إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وصلى الله على نبيه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم تعالى قرآن کتاب خود را به حمد بکد، به الحمدلله، که به معنای از این که تمام صفات و خدایی مختص است برای الله است. و یکی خو حمد به یک رب العالمین، یعنی خالق همه جهانیان است. در سورت کهف الله حمد به این میگه که کتاب خود را برای انسانها روان کردگی است. الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب. تمام صفات الوهیت از برای ذاتی است که نازل کرد به بنده خود کتاب نازل کرد. ولم یجعل له عوجا. دهی کجی و بطلان و چیزای باطل قرار ندادگی است. کلش به حق استوار است. پیش از این که ما شما در تفسیر قرآن و در خودش داخل شویم، یک چند موضوعات مهم در این باره بیان میکنیم. یک مقدمه است. وی است که وقتی که الله متعال آخرین پیامبر خود را روان کرد، خاتم النبیین را، محمد ابن عبدالله ابن عبدالمطلب ابن هاشم ابن عبدالمناف رسول الله صلی الله علیه وسلم، در کجایی را فرستاد روان کرد؟ در شهر مکه مکرمه. شهر مکه را الله متعال ام القرى میگه. و کذالک اوحینا الیک قرآنا عربیا لتنذر ام القرى و من حولها. الله میگه ما قرآن به زبان عربی نازل کردیم تا که تو اصل شهرها را بترسانی، و من حولها، و کسایی که در چهار اطراف عزیز دیگه شهرهای دنیایی که چهار اطراف ام القرى مکه است. مکه فعلا در عربستان سعودی واقع است. حاجی صاحبا که میرن بیت الله اموجه واقع است. خود رسول الله صلی الله علیه وسلم تولدش در امون پهلوی بیت الله شده، به طرف شرق بیت الله. 100-200 متر فاصله دارد. رسول الله صلی الله علیه وسلم در نسلش از به اسماعیل و ابراهیم علیه السلام میرسه. یعنی آبا و پدرای سابقش نبی بوده، پیامبر تیر شده. ابراهیم علیه السلام به فرستادن یک نبی بین عرب ها و مکه دعا کرده بود که ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک و یعلمهم الکتاب والحکمه و یزکیهم انک انت العزیز الحکیم. این دعای ابراهیم است. خودش میگه که انا دعوت و ابی ابراهیم، دعای پدرم ابراهیم علیه السلام است. رسول الله صلی الله علیه و عرب بود، زبانش عربی بود و به عربی صحبت میکرد. و کسایی هم که در چهار اطراف مکه بود عرب ها بودند. قانون الله است که در یک قومی که پیامبر روان میکند مطابق زبان خودش روان میکند. به می خاطر الله میفرماید که و ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه. ما هیچ پیامبر روان نکردیم مگر به زبان قومش. عرب ها بود، قرآن به زبان عربی آمده. انا انزلناه قرآنا عربیا. بسیار جای آیات هاست الله میگه ما قرآن عربی نازل کردیم، یعنی به زبان عربی. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و در اونجا تولد شد و بعدا در 40 سالگی به پیامبری مبعوث شد، الله برش وحی کرد. حالات سیاسی او وقت چه قسم بود؟
آیا حکومت ها وجود داشت یا نه؟ قوت ها، نیروهای نظامی کافر وجود داشت یا نداشت؟ خود اهل مکه به چه حالت بودن؟ یک کمی باید ما بفهمیم، این تصویر در ذهن ما باشد که باز قرآن که شما میبینید که اینمی توی جامعه در تصویرتان است که اسلام میکنه توسط یک فرد کامل که رسول الله صلی الله علیه و آله است. در اون وقت شبه جزیره عربستان کدام حکومت مستقل نداشت. همین مکه قریش قبایل بودن، قبایل مختلف. در رأس هر قبیله یک رئیس بود. قبیله مثل که حال ملک و ارباب میگن، این ملکی قومی، ملکی قومی، ملک فلانه قوم، اینی طور قبایل بود، رؤسای قبایل بودن. اما عرب ها به قریش بسیار احترام داشتن. قبیله قریش در بین از او بسیار خیل ها و قبایل بود. قبیله بود که متولی و متصرف بیت الله بودن. تمام عرب ها با بیت الله احترام داشتن. پیش از آمدن رسول الله صلی الله علیه و چند صد سال پیش اسماعیل علیه السلام اونجا دعوت داده بود در مکه. ابراهیم علیه السلام در خود مکه دعوت داده بود. بعد از ابراهیم و اسماعیل علیه السلام کدام پیامبر خاصی در مکه نامد. البته در بین یهودی ها پیامبران آمده، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، سلیمان علیه السلام، داوود علیه السلام و غیره انبیا آمدگی است. در مکه نامده. مردم مکه سابقه شان این بود، از نگاه عقیدتی و دینی عقیده توحید داشتن. دینشان اسلام بود، توحید، دین ابراهیمی بود. ابراهیم علیه السلام بتار شکستاندگی است، مشهور است. علیه شرک و بت پرستی مبارزه کرده، عقیده توحید بیان کردگی است. عرب ها اما دین ابراهیم علیه السلام تحریف کردند. دین ابراهیم علیه السلام چی کرده بودن؟ خوب متوجه بود، تحریف کرده بودن. تحریف چه معنا؟ تغییر داده بودن. چه قسم تغییر دادن؟ از عقیده توحید به چی تبدیلش کردن؟ به شرک. به شرک تبدیلش کردن. بت پرستی 360 بت‌ها را منیز خدا جور کرده بودن، چیزش در داخل بیت الله، حتی یک مجسمه ابراهیم علیه السلام در داخل بیت الله و چیزش هم در اطرافش جور کرده بودن. اصلا هر کدامش نام مانده بودن. این فلانه خداست، این فلانه، این فلانه مشکل حل میکنه، این چشم دردی، گوش دردی، پای مرضی، بخت میته، این پیسه میته، این میته، این تو سر هر کدامش یک نام مانده بودن و بعضی مشابه از اونا را در جیبای خودان، در خانه خودان، در هر جای میگشتاندن بطاره. از نگاه عقیدتی شرک محض، طالب بینی و فال بینی و ستاره ها و این تاثیر ستاره ها بسیار به این عقیده داشتن. قرآن میگه عقایدشانه. از نگاه اجتماعی بدماشی و زور، هر کی که زور میبود علمو حکومت میکرد. سر زنها بسیار ظلم بود. نکاح های نامشروع وجود داشت. قوم پرستی و قبیله پرستی و اینی افتخار به قوم و قبیله و به سمت و مکان، اینی گپا، داکوگری و بدماشی. نگاه اقتصادی بسیار ضعیف بودن، هیچ اقتصاد نداشتن. اکثرش چوپان بود، رمچران بود، به خاطر که عربستان 2 حصه‌اش بی آب است، آب علف نداره. 1 حصه‌اش آب علف داشت. از 6% مردمش 5%ش کوچی بود، زندگی کوچیگری. کوچی ها را میشناس، انتقالی از یک جای به دیگر جای، از یک جای به دیگر جای. بعض شبه جزیره عربستان در تحت تصرف فارس بود، مثل فارس در وقت ایرانی ها. بعضش هم در تحت تصرف روم بود. 2 ابرقدرت در وقت وجود داشت، 2 قدرت بسیار قوی که اکثریت دنیا در تحت فرمان از اونا بود. یک امپراتور روم بود، دوم فارسی ها بود. فارس امپراتوری یا حکومت قوی فارس، دولت قوی فارس مرکزش در ایران بود. این تهران ایران. مرکز روم 2 بخش داشت. یک روم شرقی بود، دوم غربی. غربیش در ایتالیا بود، شرقیش قسطنطینیه میگن، استانبول ترکیه. ولی روم غربی ضعیف شد نسبت به حملات مختلف که فارس و غیره حمله کرد. امپراتور روم حکومت خود به 2 بخش تقسیم کرده بود، یکش به یک بچه داده بود، دیگه‌ش به دیگه بچه. حکومت ها وقت شاهی و خاندانی بود. بعد روم شرقی بسیار ضعیف شد. روم شرقی بسیار چی شد؟ ضعیف شد. به می خاطر ملحق شد به روم غربی.
روم شرق خلاص روم غربی بود که مرکزش قسطنطینیه است. این کشورهای بعضی کشورهای اروپایی و اینا کلش در تحت فرمان نازی بودن. سوریه حتی، مصر در تحت قلمرو از اینا بود. بعضی بخشای شبه جزیره عربستان هم در تحت قلمرو روم بود. یمن و بعضی ساحل دیگهش مربوط فارس بود. عراق و اینجا کلش مربوط چی بود؟ فارس بود. فارس ساسانیان میگفتن، فارسی ها. فارس چی بود عقیدش؟ عقیده از اینا آتش پرستی، آتش تقدس بده، روشنی را، آفتاب، این چیزا را عبادت میکردن. خدای نور و خدای ظلمت میگفتن، دو خدا، یک روشنی یک تاریکی. یا بطال بینی و فال بینی و همین چیزا بسیار عقیده داشتن فارسی ها. نگاه تمدن، تجارت، این گپا، قالین بافی و این چیزا داشتن. صنعت قالین بافی، صنعت طلا و چیزا، پانتونا و این گپا داشتن. ولی از نگاه عقیدتی بسیار عقیده خراب. حتی مردم هم ملزم کرده بودن فارسی ها، کسی که در سایه ما زندگی میکنه باید آتش پرست باشه، زردشت باشه، دین زردشتی. در خود زردشت نظریات مختلف از حکیم بود، آدم خوب بود نبود، ولی آتش عبادت میشد. آتش عبادت میشد. آتش دوانی و آتش بازار و افغانستان هم امیتو زردشت آتش پرست بود. یا ما پاچا و جمشید پاچا و دمی ملخ و اینجا را که ببینید و اینجا هم آتش بازی و اینا میکنن. امی سال اول حمله روز جشنشان بود. این از فارسی آتش پرست هاست، مجوسی ها. در قرآن در کلمات مجوس آتش پرست با اونا با کار رفتگیست. والمجوس. کل تاریخدان ها اتفاق دارن که خود زردشت هر چیزی که بود ولی تابعدارایش آتش پرست بود. خلاص تا به الحال آتش پرست هستن. همین شب یلدا که میگن نه، میگه ای تو میشوی شب بعد میدانن بسیار میگه تاریکی از ظلمت تاسیس و باز این شب چی میکنن و یگان موسیقی مینوازن و خوراک میکنن و جشن میگیرن، چی کارا میکنن. دا بخیال اول جدی را میگن، میگه این بسیار دیگه چیز است، شب بسیار دراز است، روز کوتاست، تاریکی زیاد است، روشنی کم است، ما خفه هستیم، جگرخون باید خوشی کنیم یا کاری کنیم که این شب شوم است. میگه این شب بعد باید خوشی تیرش کنیم، این شب بعد و این جشن کارا میگیرن. خب یلدا همیال بسیار کشورها شب یلدا و چندین روز است که در 20 روز یلدا کلش تحلیل کرده رایستن. آتش باران میکنن، آتش بازی میکنن. این فرهنگ های از اوناست. روز نوروز تجلیل کردن فرهنگ چی از مجوسی ها. نیروی یک حکومت سالهای سال اونا حکومت کردن. فارس و روم دو امپراتوری، دو ابرقدرت، یکی با دیگر رقابت داشت. گاهی فارس غالب میشد، روم تا یک جای میدوان، ایتو بس گاهی روم فارس. قرآن از واقعه و جنگای از اونا یاد کرده. سوره روم الف لام میم غلبت الروم، مغلوب شد رومیا، شکست خورد رومیا. در برابر کی شکست خورد؟ در برابر فارسی ها. و هم من بعد غلبهم سیغلبون، و اینا بعد از مغلوب شدن زود است که چشان غالب شان، زورآور شان. فی بضع سنین، در چند سال. لله الامر من قبل و من بعد و یومئذ یفرح المؤمنین بنصر الله ینصر من یشاء. الله جنگای از اینا یاد کرده. تاریخ الله میگه مقارن ظهور اسلام، همزمان با ظهور اسلام، دو ابرقدرت. خب فارسی ها چیستن؟ آتش پرست، ستاره پرست، آفتاب پرست. ظلم کتابشان اوستا، کتاب زردشت، جامعه را به 3 بخش تقسیم کرده بود. روحانیون، کشاورزان، جنگیان من نیروهای نظامی. روحانی اینمی آتش پرستا و ملایشا، کشاورزا دیقانا. اینا دیقان من حیث غلام برده بود، زمینه که میفروختن که دیقانش میفروختن. پاچا، شاهی، خاندانی، پدر، پسر، اینی تو خاندان. و حتی دعوا میکردن امو امپراتور پاچای فارس که ما را خدا تعیین کرده، گپ ما گپ خداست، کسی گپ ما را رد کنه گپ خدا رد کرده اعدامش میکردن. کسی هیچ آزادی گپ بیان حق هیچ، حتی بیان عقیده
آزادی هیچ چیز وجود نداره، فقط اطاعت بکن. بسیار ظلم هم میکرد، زیاد مالیات میگرفتن از مردم بسیار بس تو آمده. خوب این گپا را متوجه باشین. خب که پسان در درس میایم که من گفتم فارسی تو باید بفهمین، یک تصویر کلی در ذهنتان باشه. مالیات در اسلام حرام از گرفتنش، اون میگرفت، حتی سر غریب هم مالیات وضع میکرد. فارس طرف جنگ از کی جمع میکردن؟ مردم مالیات زیاد وضع میکرد. مردم بسیار از حکومت سخت جگرخون بودن، پریشان بودن، خفه بودن، ناراض بودن. ناراضی زیاد بود، ناراضی های سیاسی. برادران ناراضی که میگن، نه؟ ناراضی بسیار زیاد. در بخش اقتصاد احتکار، سود میخوردن، احتکار مواد قیمت میکردن، باز میفروختن. زنها من حیث برده و غلام استفاده جنسی میشد، خلاص در زن هیچ آدم نمیگفتن. بعضش میگفت هست، بعضش میگفت نه. مردم سخت پریشان، خفه بودن، ناراض بودن، جگرخون بودن، انتظار یک انقلاب داشتن که یک حکومت بیای عدالت بخیزه ملیزی. زورشان نمیرسی، به زور سرشان حکومت میکن. و این فارس هم بسیار ایران است، عراق است، بخشای افغانستان است، بخشای کشورهای عربی است. اینی ساعت کلش مربوط. حالا ایرانی ها که زده رایستن، نه؟ در جای میگه ما امپراتوری سابقه را چی میکنیم؟ احیا میکنیم، زندهش میکنیم. پدرای ما میگه حکومت کرده. ایرانی ها حالا خدا همی حکومت ایران میخواه کنمون ظلمای کناد حالی نهید سوریه ببین کشته راییز به این اندازه و نکشته بودن یا میکشت. عمر رضی الله عنه ایران فتح کرده در خلافت خود. اینا خفه هستند که چرا عمر آمد. میگه عمر تجاوز کرد در خاک ما. چرا عمر اسلام به ما آورد؟ به می خاطر عمر بعد میبرن. یکی از دلایل دشمنی از این مردم ایران با عمر چی است؟ این سر خاک ما حمله کرد، حکومت ابرقدرت ما را شکست داد. اینی است. خب این حالت فارس. حالت روم چی است؟ روم ابرقدرت است که حتی در از قدرت روم بود، یکم دفعه فارس غلبه حاصل میکرد. روس مثل که حال امریکا و روس است. اول امریکا خالق میان رقیب نداره، روس چندان چیزی نیست. بعد روس نیست، سابقا هم 2 قطب 3 قطب بود، 2 قطب بوده. اول روس با امریکا، پس آن امریکا شد، حال امریکا بعد روس. این تو اول روم بود، باز فارس رقابت داشتن، یکی دیگر شکست دادن نمیتونست. روم چی میکرد؟ عقیده روم چی بود؟ روم هم میگفت که پادشاه را یا چند تا علمای دربار تعیین کرده بود، خدا تعیین میکنه. مولوی ها می آمدن تو را خدا تعیین کرد. گپ امپراتور فرمان بود، فرمانش قانون بود، خودش اطاعت نمیکرد، دیگرها واجب بود، فرض بود که باید اطاعت کنن. عقیده از اونا چی بود؟ نصرانیت، یا به اصطلاح خودشان میگن مسیحیت، عیسویت. یعنی عیسوی نیستن، مسیحی نیستن، خودشان میگن. عیسی و مسیح علیه السلام خو دشمن شرک بود، نه؟ علیه شرک مبارزه کرده. قرآن ما شما میخوانیم. از نگاه عقیدتی اونا میفتن خدا 3 دانه است. 1 تا 3 میگفتن، خدای پدر، خدای پسر، روح القدس. لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه. الله یکی از 3 خدا. این عقیده را داشت. دیگه با طالبینی و فالبینی و اینی حتی یکم جای میگفتن این کارا بکنیم نکنیم، فال و طالب میدیدن. اگر فال خوب میشد خوب، نمیشد نکو کارا. حتی مسائل طبی را تجویز میکردن توسط فال. این گپا اینی آدم تداویش بکنیم نکنیم، باش فالش ببینیم. فالش میدید خوب نبود، برش تداوی نمیکردش، میمرد. این تو یک عقیده مزخرف نه؟ در طب فال و طالبینی را داخل کرده بودن. و از نگاه اجتماعی و همی ظلم مثل فارس مشابه است. در بخش دستاوردهایش کشتی سازی و مرکز کشتیرانی و تجارت کشتی و این چیزا را ابریشم این کارا را میکردن از نگاه مادیات، اما معنویت سالم قطعا وجود نداشت. اونجا هم طبقه شده بود،
حتی پارچه های ابریشم هم میبافتن او را غیر از امی خانواده شاه دیگه کس پوشیدن نمیتونست. کارمندای دولتی هم مردم ابریشم پوشیدن نمیتونست. وام سود در نظام اقتصادیشان احتکار بود، زنها ارزش نداشتن پیششان، قانونیت وجود نداشت، فقط خود امپراتور خودش قانون بود. مردم از امپراتور روم هم سخت بیزار بودن، ناراض بودن، خواهان یک تغییرات بودن. خواهان چی بودن؟ یک تغییر عمومی که حکومت شکست بخوره، به خاطر که ظلم زیاد میکرد. خود دنیا چند قدرت است؟ روم، فارس، دیگه حکومت های کوچک است، قدرت های بسیار بزرگ. نیروهای روم که به لک ها نیروی نظامیش میرسید، بسیار وسایل پیشرفته جنگی داشت. عقیدهشان شرک بود. فارسی هم عقیدهشان شرک. شبه جزیره عربستان چی بودن؟ بت پرست. باز اهل مکه خود را دوستای فارس میدانستند، میفتن فارس آتش پرست است، بعضی بتا در اوجا بود. ما مین یار عبادت میکنیم، از نگاه عقیدتی فارس با همراه ما برادر است. فارس با خود نزدیک میگفتن. روم بعد میبردن، زیرا روم که بود مخالف بت پرستی، هم بتا را عبادت نمیکرد. اونا را دشمن میگفتن، فارس دوست میگفتن. کوشش داشتن که فارس سرشان حاکم باشه. اینی حالت دنیا. دو قدرت عقایدی تو ظلم حد موج میزد، عرب ها جهالت موج میزد، شرک پرستی. یک تا مسلمان صحیح وجود نداره. یگام تا بود از یهود و نصارا، بعد مسلمان ها بودن، بعضی ها به دین حق بودن ولی بزار ضعیف، چپ دانش بسته، گم میزد سرش میزدن. امر بالمعروف نهی عن المنکر هیچ چیز وجود نداشت. دینمی تو حالت خوب متوجه باشین. الله یک فرد کامل روان کرد، خاتم النبیین، و رسول الله صلی الله علیه و آله در کمترین وقت کار اول تنها شروع کرد. تانست که هر دو امپراتور دنیا را شکست بده کمترین وقت. خودش خب یک نظامی را تاسیس کرد، حکومتی را در کمترین وقت. کسایی را تربیه کرد که در ظرف 20 سال هر دو امپراتوری را شکست داد. بیرق و نظام عدل الهی در کل دنیا بلند شد و دنیا را رهبری کرد. اینا رو فکر خوب متوجه شوین که یک فرد کامل ای چی کار کرد، چی طریقه داشت که در کمترین وقت دنیا را تغییر داد. حالی که ما شما میگیم ما باید دنیا را تغییر بدیم، میگم تا خنده میکنم، میگه ای اعصابش خراب، چی میگه ای؟ سعی که ما را میگه دنیا را تغییر بدیم، دنیا را رهبری کنیم، نه؟ دنیا را از ظلم نجات بدیم. ما شما را باید خواب نبره. خب ما شما امت رسول الله هم خدا میگیریم. کسی که دنیا را شکست داد سابقه خوب نداشت، سابقه ظالم و عقیده خوب نداشت. عمر رضی الله عنه ولی اسلام که قبول کرد، هم دو چشم دو گوش داشت. ما شما در یو اخذو که در قوی استیم، اراده قوی، ایمان قوی، حرکت قوی، عمل قوی سبب شد که هر دو امپراتور شکست بده. امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله عنه پیامبر نیست، معصوم نیست، یک فرد است، یک مسلمان با همت با ایمان است. یک مسلمان نیست که شکست در برابر کافر قبول نداره. خوب متوجه باشین خب که ما شما بسیار قوت و نیرو داریم، نیروی انسانی داریم، ضعیف نیستیم. ما مسلمان ها، ما که میگیم همین چند نفر نمیگیم، ما جهان اسلام، ما شما ضعیف نیستیم، بسیار قوی هستیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم یک فرد کار شروع کرد. اولین آیاتی که نازل شد برش در غار حرا، اقرأ بسم ربک الذی خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. در خانه زیر کمپل خواب بود یا زیر چادر،
الله آیات را نازل کرد که یا ایها المدثر، ای کسی که در زیر چادر است یا غافل خواب است، قم، استاد شو، حرکت کو، بیدار شو، بیدار شو، فانذر، بترسان، دعوت بده. تا که حرکت نکنی تغییرات نمیاد. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا. این آیت نازل شد که حرکت کو. و ربک فکبر، ربط عظمتش بیان کو، قانونش، دستورش، فرمانش، قوتش، خالقیتش، مالکیتش، تصرفش در کائنات. مردم نمیشناسن الله را. پیامبر صلی الله علیه و استاد شد، دعوت شروع کرد. در اون وقتی تو یک حالات بود کسی میگه ما آیه دنیا را تغییر میتم، دیگه سرش چی میکرد؟ خنده میکرد. میگه فساد بیزی خرابه، کل دنیای قدرت ها رسه که نیروها رسه که چی میگه؟ یک نفر خیست ما تغییر میتم. رسول الله صلی الله علیه و مکلف شد که دنیا را چهرهش تغییر بده. قم فانذر و ربک فکبر و انذر عشیرتک الاقربین فاصدع بما تؤمر و عارض عن المشرکین. بخی نگنی حالی که مردم بگوی حالت چطور است؟ بسیار خراب است. راه حل چیست؟ میگه وجود نداره. اکثریت میگه وجود نداره. بعضی دیگهش میگه داره. چی است؟ غیر دعا گریان دیگه کار نیست. فقط دعا کو، میگه شو بخی گریان کو، دیگه هیچ نمیشه. این یکان فامیلایش است. خب این بسیار آدمایی است که در اسلام پوهندی داره، پروفسور است در اسلام. چی است؟ پروفسور، مافوق دکترا و چی و چی و چی. راه حل چیست؟ دکتر صاحب، پروفسور صاحب، گریان است، دعا است. خلا حالا گریان دعا. پیامبر صلی الله علیه و آله چرا قرار در غار حرا میشش گریان کده، دعا کده؟ میگه یا الله این مردم تو خودت دیگه اصلاح کن، من چیز نمیتونم. آیا پیامبر همی تو کرد؟ نه. پیامبر چی کرد؟ حرکت کرد، مبارزه کرد، دعوت کرد. اینجا راه حل هم برتان بیان میشه. بسیار راه حل قوی قرآن بیان کرده. کسی که این راه حل با قرآن میگه، خب بعد از اینکه بگویه باور می، کسی قبول نکنه ایمان نداره. الله متعال در قانونش، الله به خود قوانین داره. این نیست که آدمای تنبل، آدمای غافل، آدمای خواب برده که کار نکنه او را پیروز کنه. هیچ وقتی کار نمیکنه. حالت بدی قوم تغییر نمیده تا که خودشان چی نکنن؟ حرکت نکنن. حالت خوبشان هم تغییر نمیده تا که خودشان بد نشن. ان الله لا یغیر ما بقوم. الله تغییر نمیده حالت بدی قومی را یا خوبی قوم، حتی یغیروا، تا که خودشان تغییر ندن. حرکت کو، عمل کو، با دپالوش دعا کو، الله برات میده. حرکت تا مطابق وحی قرآن باشه، مطابق کتاب باشه، حتمی نتیجه میده. رسول الله صلی الله علیه و شما را یک براتان اجمالی گفتم، در کمترین وقت چطور تانست چهره دنیا را تغییر بده؟ رهبری دنیا را در تحت نظام عدل الهی قرار بده. چطور تانست؟ با خاطر که مطابق وحی قرآن و سنت رسول الله صلی الله علیه و حرکت کرد، عقب نشینی نکرد، خسته نشد، پریشان نشد، همت خود از دست نداد، صابر و ثابت قدم بود. این می نشانه پیروزی است. بسیار حرکت ها و دعوتگرای مسلمان ما و شما داریم. چرا ناکام است؟ زیرا مطابق قرآن حرکت نمیکنه. اگر میکنه تا یک جای میره 10 سال 14 سال 15 سال اعلام میده. چند کردی؟ 14 سال. از او زیاد نمیکنی؟ نه خلاص. 14 سال جا بس است. میگم بیخی سر ما سفید شد. ما خود تیکدار دین نیستیم، کل کار ما پیش ببریم. بان یکم تا دیگه بکنم. این تو میگن ها. این تا آدم ها را 10 سال 15 سال 14 سال 9 سال دعوت داد. چند سال؟ 9.5 سال. خسته شد؟ نه. دعوتشان ببینی نوح علیه السلام در قرآن چی میگه الله؟ انی دعوت قومی لیلا و نهارا. شبم دعوت دادم، روزم. ما شما شب روز دعوت میتیم؟ نه، روز یا چند دقیقه خلاص.
حوصله دعوت هم نداریم، دو تا گپ دیم جنگ میکنیم، تاپی خدا میکشیم، خراب تاپیش میکنیم، کافر هستیم، مشرک. حالا این کار ما شما تربیت نشدیم، باید خدا جور کنیم. خب هدف ما است که باید ما خدا چی کنیم؟ جور کنیم، مثل صحابه، مثل عمر رضی الله عنه، مثل ابو بکر ماشاءالله، مثل عثمان، مثل علی، مثل عبدالله بن مسعود، مثل خالد بن ولی. باید خدا جور کنیم. خب خسته نشیم، ناامید نشیم، پریشان نشیم، از وحی عقب نشینی نکنیم. حتمی پیروزی است، حتمی پیروزی، کامیابی حتمی است. الله در قرآن در 10 جای، 20 جای، 100 جای بیان میکنه یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصرکم. اگر الله را دینش نصرت کردین، دعوت و مبارزه میاست. ینصرکم، حتمی شما را الله نصرت میکنه و یثبت اقدامکم. اگر نصرت بکنین، کار کنین، اگر کار نکنی الله کار هم تو ذلیل، مردار، محتاج، هر طرف زده میشی، کشته میشی، برده میشی. اینمیان در عالم ببینی هزارات تا را کشتن، هزارات تا را تجاوز کردن، هزارات تا را درد دادن. چیزی در دست ما نه غیر از گریان کو خلاص، یا ایگام دعا کو خلاص. اینمی تو ذلیل هستی، میبینی. باید ما شما در زندگی خود تغییرات بیاریم. رسول الله صلی الله علیه و دعوت شروع کرد. خلاص شال برتام میگم، چند سال در مکه بود؟ 13 سال در مکه بعد از رسالت و بعد از بعثتش. 13 سال در کجا دعوت داد؟ در مکه و اطرافش، مکه و اطرافش، طائف و غیره. و 10 سال هم در کجا؟ در مدینه. زندگی رسالت پیامبر، دعوتیش، مبارزش علیه ظلم و فساد و کفر و شرک و ظالما 23 سال. 13 سال در مکه، 10 سال هم در مدینه منوره. فاصله در بین مکه و مدینه به حساب کیلومتر چقدر است؟ 450 کیلومتر. بلا تشبیه اینجا که مزار بری. از وطن خود رسول الله صلی الله علیه و به خاطر تطبیق اسلام چی کرد؟ ترک کرد. کجا رفت؟ مدینه. هجرت کرد، مهاجر شد. صحابه هم هجرت کرد و در سرزمین هجرت رسول الله صلی الله علیه و وفات کرد، دفن شد. اکثر صحابه هم اونجا شهید شدن، دفن شدن. بهترین مخلوقات رسول الله صلی الله علیه و در سرزمین، حال میگن دیار غربت، مسافرت و هجرت، اونجا دفن شد. پس در وطن خود نامد. به خاطر چی؟ دین الله، نظام الله، حکم الله. به خاطر ازی بعد 13 سال دعوتش 3 مرحله داشت. مرحله مخفی پنهانی، زیرا کل کافر مشرک بود. علنی گپ میزدی میکشتد. با حکم الله کسایی را دعوت میداد که استعداد پذیرش حق دو بود، طلبگار حق بودن. بعضی همی تو از چهرهش فهمیده میشه، ضد و عناد نداره. سر امو کار کن، سر او کسایی که ضدی و عنادی هست سر از او برای او وقت تضایی نکن. و در 3 سال دعوت مخفی یک جمعی از جوانا را تربیت کرد. 17 18 19 20 21 22 25. یکم تا پیران بود 52 ساله. عمر رضی الله عنه 26 سال یا 27. ابو بکر که مسلمان شد 36 سال بود. 36 سال هم جوانه. رسول الله هم کوچک بود. و همین قسم دیگه صحابه را، سعید بن زید 17 ساله و عثمان 21 ساله و همین تو یا 30 ساله بود. این همین تو جوانا، جمع جوانا تربیه شد. این تو تربیهش کرد کوره نمیگم دیگه، او یک باز میاید دیگم جای دیگه میگم براتون. این تو یک تربیهش کرد که اسلام من حیث خون در رگ‌هایشان جریان پیدا کرد. جانش میگرفتی آسان بود، ولی ایمانش، عقیدهش، حرکتش مانع شده نمیتونستی. این تو تربیه کرد. بعد از او دعوت به مرحله علنی رفت. در مرحله علنی نظام عقیدتیشان رد کرد، نظام خانوادگیشان، اصول و رواجهای اجتماعیشان، اقتصادیشان به شدت ردش کرد. باز میخوانیم میره. این کل سوره مکی است. اونا چی کردن؟ از 3 حربه کار گرفتن، 3 وسیله. اول تبلیغات کردن.
این جادوگر است، این ساحر است، این خارجی است، این چیزی کتاب‌های بد بود میزدن که مردم بدنام شود، کسی گپش گوش نکنه. این بیفایده شد. ولی یا پیامبر صحابه قبل نشینی نکرد. بعد از او چی کردن؟ شکنجه را شروع کردن. این را بزن، او را بزن، دست قطع و پای قطع و حتی بعضی را شهید کردن. اولین کسی که در اسلام شهید شد سمیه، بی سمیه. خانم بود، زن بود، آفرینش. اولین کسی که اسلام هم قبول کرده زن است، بی خدیجه رضی الله عنها، خانم رسول الله صلی الله علیه وسلم. و اولین کسی که قربانی هم داده در اسلام کی است؟ زن است. حال زنها را ببینی، اولین مفسد روی زمین چیزی خرابی را میکنه زن میکنه. نه؟ زنهای خوب بسیار کم است. چرا ما شما تو نبود؟ چرا زنها را دخترای خدا، خواهرای خدا، مادرای خدا تربیت کنیم؟ ما شما یاد گرفتیم باید. خانمای خدا باید تربیت کنیم. خوش هستیم که آرام باش، بخو خو شو، این زندگی نیست. سمیه را بسته کرده بود، گفت دینت بگرد، تف کرد در روی ابو جهل، کافر بیدین. شمشیر کشید زد در دلش. حالی ای زن یک سلیده بگو دیگه در اینجا درس نروید، یک سلیده اگه آمد دیگه پیدایش نمیکنه. این تو زن بود. شوهرش یاسر جان خدا از دست داد، شوهر سمیه، عمار ابن یاسر رضی الله عنه. شکنجه ها دادن، مسلمان ها مجبور شدن هجرت به حبشه کردن، تسلیم نشد. پس آمدن باز رفتن. وسیله دیگه تحریم اقتصادی، رزقشان کم کرد، از هر طرف خرید و فروش سرشان بند کرد. حالی که میکنن مسلمان ها 3 سال در شعب ابی طالب مثل که در بندی خانه باشی، نان نمیاد، ولی تسلیم نشدن. تا اینکه رسول الله هم اهل مدینه را دعوت داد و زمینه مساعد شد برای هجرت به طرف مدینه. سوره های مکی را که ببینین کلش سر مسلمان ها زجر، شکنجه و تکلیف، الله به صبر و حوصله دعوت میده. سوره های مکی پیش از هجرت تمام سوره ها را مکی میگن. سوره های مدنی کدام سوره است؟ بعد از اینکه مرحله سوم دعوت رسول الله هم مدد خواست از مسلمان ها، کسایی را تربیت کرد در مدینه. اونا را گفت که بین بر ایجاد یک نظام، یک جامعه، یک حکومت کار کنیم. اونا تسلیم شدن. خب اونا چی کردن؟ اونا اهل مدینه، انصار میگن اهل مدینه را نصرت کردن. کی را؟ مهاجرین. زیر رسول الله هم از اونا نصرت خواست، کمک. اهل مدینه را مهاجرین میگه. و قرآن یاد میکنه از هر دو گروه، و سابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعهم باحسان رضی الله عنهم. الله میگه از این انصار و مهاجرین راضی است، الله از اینا راضی است. و اعد لهم جنات، الله برای اینا جنت ها را آماده کرد. ایناله در مدینه که پیامبر صلی آمد، خوب متوجه باشین، حکومت جور شد، جامعه، حکومت، قوت، نظام، ارتش، لشکر. سیاست داخلی رسول الله صلی الله علیه و در حکومت چی بود؟ تطبیق اسلام. سیاست خارجیش دعوت و جهاد. به می خاطر وقتی که مسلمان ها در مدینه آمدن احکام نازل شده. حال ما شما سورت فاتحه را می خوانیم، بعد از این بقره. در سورت بقره ببینین عقاید است، احکام عقیدتی، احکام معاملات است، احکام سیاسی است، احکام خانوادگی است، احکام اجتماعی اقتصادی. یعنی قوانین سیاسی، قوانین اقتصادی، قوانین اجتماعی، قوانین خانوادگی است. چرا یا نازل شد؟ زیرا مسلمان ها قوت داشتن که نازل میشد تطبیقش میکرد. پیش از اون احکام نازل نشده بود، به خاطر که مسلمان ها دارای قوت و نظام نبودن. و الله به خاطر بقای حکومت و نظامی که مسلمان ها را توفیق داد ایجاد کردن، احکام روان کرد. اگر میخواین حکومتتان قوی باشه، با ثبات باشه، شکست نخوره، از این اصول پیروی کنین. اگر نکردین حکومت دست میتین. و همونطور شد تا وقتی که مسلمان ها به قرآن اسلام چنگ زدن، حکومت داشتن. حکومتی را که رسول الله صلی الله علیه و جور کرد، چند سال دوام کرد؟ 1300 سال، 13 قرن ادامه پیدا کرد. 13 قرن. اگر که در رأسش کسای آمده که ضعیف و سست و اینا بوده، ضعیف الایمان اینا. 30 سال خلفای راشدین بودن، 30 سال یا دنیا را فتح کردن. بعد از این 92 سال
اموی ها بود در خلافت چند سال؟ 92 یا 93 سال. خاندان معاویه رضی الله عنه، معاویه و اموی ها اسلام در اروپا رساندن. خلفای راشدین در آسیا بخش افریقا، اینا افریقا را هم فتح کردن، در اروپا هم رساندن اسلام، آسیا را هم فتح کردن اموی ها. این اونا خلفا نبودن ولی از خلفا که بسیار پیشروی کردن. میید تو یک حکومت ماشاءالله به به، بخوان این تاریخ که تعجب میکنید. بعد از این خاندان عباسی ها آمد. عباسی ها، اموی ها تا 132 در قدرت سیاسی مسلمان ها بود، دنیا را رهبری میکرد. بیش از 100,000 ارتش جنگی داشتن، خاص نیرو. اولین کسایی بودن نیروهای دریایی و کشتیرانی را جور کردن اموی ها. بعد از این عباسی ها، عباس کاکای رسول الله، خانواده و به نظر ما شما اهل بیت هستن و میگفتن هم که ما اهل بیت هستیم. اینا از 132 هجری تا 565 هجری 524 یا 25 سال اینا در قدرت بودن. بیش از 5 قرن اسلام تطبیق کردن. 5 قرن، 500 سال، کم گپ نیست. ای تو مسلمان ها در خلافت از اینا اقتصاد بالا، فرهنگ بالا، سیاست بالا، ای تو قوی بود. مسلمان ها حد نداشت. از کشورهای اروپایی اینجا می آمدن، در سرزمین های اسلامی تحصیل می کردن. بورس یک اروپایی آلمانی که می برآمد که می رود در مصر و عراق به درس، از خوشحالی در جان خود جای نمیشد. به ما بورس آمده. حالی که در اینجا بورس بیاد برای یکی بس امریکا، هیچ شو خوابش نمیبره. از امریکا بورس آمده، از آلمان بورس آمده، نه؟ هالند بورس آمده به ما. او وقت با اونا از این طرف بورس میرفت. حالا ما این تسهیل هستیم که از اون طرف بورس ها بیاید، نه؟ هیچ چیز. این ذلت هست. ما باید بورس بتیم به اونا، نه این که اونا به ما بتن. و بعد از او خلافت عثمانی ها، ترک ها، الله قوت به ترک ها داد. 700 سال در قدرت بودند. در سال 1924 میلادی 1924، یعنی تقریبا 100 سال پیش و خلافت شکست، سقوط کرد. نظر به عوامل گناهایی که دست خودشان شده بود. بعد از اون ما شما کدام حکومت واحد و کل سرزمین های اسلام یک کسی از این میجه که حرکت میکرد، نه؟ تا اسپانیا را کسی چیز نمیگفت. دلش پیاده میرفت، دلش در خر میرفت، دلش در اسب میرفت، دلش در قاطر میرفت. کسی گفتهش نمیتونست کجا میری. تابعیت مسلمان خلاص. های تا مسکو میرفتی، تا ساحل چین میرفت، پاکستان اینجا. حال ما شما را چی کردن؟ در قفسچه انداختن. افغانستان یک قفسچه، پاکستان دیگه قفسچه، تاجیکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان، عربستان قفسچه. از اینجا اوسوشو مرا چیتا پاسپورت بته، این بته، او بته. حال پاکستان خب پاسپورت هم در میته، چیر میکنه. کابله اچر تزه شیخه اوسو میری ایران، کم موتر تیز که ایران میرسه. ایسو میری تاجیکستان، این نمیمانه. اوسو میری ترکمنستان نمیمانه. اوسو میری ازبکستان نمیمانه. اوسو میری چاینا. عربستان خب کل اگر اجنبی میگه، غیر از خودش دیگه هیچ آدم نیست پیش از اونا، کسی اجنبی. حال ما یک قفسچه هست، نه؟ بندی خانه است افغانستان. چرا نمیتونم من آزاد بگردم؟ من در قفسچه انداختم. کل ما شما را در قفسچه انداختم. کشور اروپایی که بری بگه چی کار است افغان، او گمش که میگه بیخی پس برو. اونا خواهیچ مسلمان نمیمانید. حتی همین کسایی که اینجا هستن در این سرزمین نامش چی ماندن؟ افغان. پیش از او خراسان به افغانستان خود دوران کی شد؟ احمد شاه بابا، نه؟ این سرزمین نامش افغانستان در کدام دوران شده؟ احمد شاه بابا. افغان شد. حالا هر کی میگه افغان، کلگی میگه افغان، سرزمین افغان، افغان. یکم تا را بگوی چیستی؟ میگه من اول افغان هستم بعد مسلمان. افغانیت این قوم 5000 ساله تاریخ داره. ای تو میگه
افغان ها 5000 سال تاریخ. اگر اینمی مسلمان های سرزمین که افغان میگن، ایران چی است؟ دری زبان، فارسی زبان. این چی دیگه در مذهب چی؟ شیعه تشیع. اینمی شیعه ما افغان ها که اونجا میرن قبولش نداره. چیستی؟ افغانی کثیف برای میگن. نشد تا 4 منزله زیر میپرتش. دیدین شما 4 منزل کارگر زیر انداخت. امیال هر روز میزنه میکنه. من چون 300-400 نفر میکشم. آن در اینترنت اینجا ببینیم پشتایشان سیاه گشتگی چنان میزنن. یا اگه گفت که ما شیعه هستم میگه برو در سوریه جنگ کو، مسلمان بکش. نمیکشی برو گم کو خدا. اگه پشتونای ما میگه ما پشتو زبان هستم، کجا میری؟ پاکستان. پاکستانی ها را میگه خیبر پختونخوا نه، حالا شما پشتون نه، تا کابلی میگه، کابلی اوزه. هرچی میگه زد پختانه ام پختون نیمانم میگه زد پختونیم نه، تا افغانیه و افغان هم مقنم میشناسن کابلی میگه، کابلی زد کابلیه پل ملک تازه. دیدین که چنان زدن دادن مهاجرین 40 ساله را کشیدن، 40 سال اونجا بود زده کشیدن، بندی کده امیال بسیاریش بندی است. کارت مهاجر کارت 40 ساله پیش است، او را هیچ کرد میگه بیار پاسپورت. مردم امیال میاین بیچاره، امیال آمده را ایستن در زمستان جایی نداره. روسا اینجا حمله کرد، اگر این مردم سرزمین جهاد نمیکرد پاکستان حال اینجا روس شده بود. روس حال اینمی مردم همی برادرایشان مدینه رسای که انصار مدینه را باید میخوانین صفتایشان که مهاجرین زمین های خدا را برش دادن. حکومت پیش مهاجرین بود، دعوا نکردن. بعد از رسول الله سر قدرت کی رسید؟ انصاری رسید یا مهاجر؟ مهاجر. ابوبکر مهاجر بود، عمر مهاجر بود، عثمان مهاجر بود، علی مهاجر بود، معاویه مهاجر بود و همین قسم اموی ها کلشان مهاجرین است. عباسی ها کلشان. انصاری نخیست که بگه حکومت با ما بتی. او چی بود؟ ایمان بود. اوجا قوم نبود. هر کس اسلام تطبیق میکنه خلاص. این حکومت های فعلی را ببینی توبه، اسلام را ببینی و یا را ببینی خندت میاد. گپ از اسلام باشه خیست میزنن ما مسلمان است. قوی ترین مسلمان های جهان میگه ماستیم. همی افغان هم یا میگه. بقره گفته بودن که دنیا چقدر؟ در یک چا بود. گفت کل دنیا اینمی است، هوا است. گفتن نه تو در چاستی. از چا بکشیم زمین است که خوش کرد کلان جایه. ولی افغان هم چیزی رو ندیدن. خب میگن از ما کده قوی، از ما کده این نیست. تو برای بیرون توی چیزی رو ندیدی، از دنیا خبر نیستی. چی هستی تو؟ این خدا تعریف میکنن، خدا بزرگ نمایی میکنن، چیق میزنه از خوردش گرفته تا کلانش. خب هستیم ما چی داریم؟ امیاله این چیز نیست. نه اقتصاد داریم، نه حکومت قوی داریم، یک نظام قوی داریم، نه عدالت داریم، نه اسلام صحیح تطبیق میکنیم. هیچ چیز نیست. نه علم قوی داریم. نه گپ ما او در کجاست؟ تا ما خود نشناختیم ما کیستیم، در کدام درجه هستیم. نه که باز کار کنیم. ما اگر تاجکای ما بعض اینی قوم دمی سرزمین است، تاجک است از نگاه ملیت و نژاد، در تاجیکستان بره قبولش نداره، میگه افغان هستی برای. ازبکای ما در ازبکستان میره قبولش داره؟ نه، ازبک هستم میگه برو. میگه ترکمن داریم، ترکمن تبارای ما در ترکمنستان میره قبولش نداره. او تاجکا اینجا میره قبولش نداریم، او پشتونای اونجا اینجا میره ما قبولش نداریم. این ما شما را زدن اینطور کردن، توتا و پرچه کردن. تا که ما شمایی توتا و پرچه های خود از بین نبریم، یک وجود واحد نشیم، یک پیکر واحد نشیم، رسول الله هم اینمی گپا را از بین برد که دنیا را رهبری کرد. همین گپا را از بین برد. خب شما اینا لفهمیدین که قرآن وقتی نازل شد، پیامبر وقتی آمد که در دنیا چند امپراتوری است؟ 2 دانه، بسیار کلام. عرب ها وضعیتش چی است؟ فارسی ها در چی وضعیت است؟ رومی ها در چی وضعیت است؟
خب شما اینا رو فهمیدین که قرآن وقتی نازل شد، پیامبر وقتی آمد که در دنیا چند امپراتوری است؟ 2 دانه، بسیار کلام. عرب ها وضعیتش چی است؟ فارسی ها در چی وضعیت است؟ رومی ها در چی وضعیت؟ و پیامبر صلی الله علیه و آله چطور کاری کرد که دنیا را تغییر داد؟ قرآن که ببینین ترتیبش به نزولی نیست که اول اقرا و بعد امیتو، او تو نیست. قرآن از الف لام میم ذالک الکتاب شروع میکند، از آیات مدنی شروع میکند. چرا؟ به خاطر که دور مکی میگه رفت، مدنی که آمد مکه خلاص شد، باید مسلمان ها به دور چی زندگی کنن؟ مدنی، نه به دور مکی. به خاطر یکی از حکمت های ترتیب نزولیش که نیست، اینی ترتیب قرآنیش اینمیست که دیگه به زندگی مکی بازگشت نکنن. بعضی از قرآن تفسیر میکنن با دوره مکی. خب اقرا بسم ربک الذی خلق و بازمی تو آهسته آهسته و مخفی و پنهانی و این قسمی او تو تفسیر کرده میه، اون تو نیست. این بدعت میشه، این مخالف ترتیب قرآن. صحابه تو نکردن. حتی بعضی مفسرین میگه که در اصل قرآن در لوح محفوظ میتو بود. سورت فاتحه الف لام میم میتون مدنی بود، مسلمان باید ایتو زندگی کنه. خود نگاه ضرورت بود مکی که تو صبر کنین، نی کنین، او کنین، نه خود اون یک ضرورت بود، یک مشکلات بود. و حالت استقرار بود دیگه. در او حالت میگه شما خدا قرار ندین. باید حالت مسلمان ها باید قوی باشه، دنیا را رهبری کنن، به دنیا بتن، نه که بگیرن، گدایگر نباشن، سوالگر نباشن، محتاج نباشن، قوی باشن از هر نگاه، از نگاه سیاست، نگاه اقتصاد، نگاه علم، نگاه نظام خانوادگی، نظام اجتماعی، باید در نهایت قوی اول قدرت باشه. زیرا ما و شما اهل الله هستیم، نه با الله نزدیک، بنده خاص الله. یکم تو انتقاد هم میکنه، میگه شما که بنده خاص الله هستین، چرا شما را خدا ذلیل کرده؟ اینو میگن نه؟ چرا شما را خدا ایتو ضعیف و ذلیل کرده، کافرها سرتان مثلا؟ ولی ما و شما بفهمیم که ما مطابق این کتاب حرکت نمیکنیم. پس شما اینا لی حالت فهمیدین. سوره های مکی را باید بفهمید. سوره های مدنی دینی تو حالت پیامبر سلام کار خدا آغاز کرد مطابق چی؟ قرآن شروع کرد، الله را پیروز ساخت. پس قرآن واقعا یک کتاب انقلابی است. انقلاب ای که از حالت بد به حالت مثبت میبره انسان، به حالت خراب نمیبره، به حالت مثبت، به حالت خوب، به نجات مسلمان ها و نجات غیر مسلمان ها. حتی اسلام برای نجات غیر مسلمان ها. وقتی که مسلمان ها روم و فارس شکست داد، همین یهودی ها و نصرانی ها بسیار در سایه امن زندگی میکنن در سرزمین های اسلام، خوشحال بودن. بسیار دین رحمت است. و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین. قرآن رحمت است، پیامبر رحمت است، اسلام رحمت است، برای کل دنیا رحمت است. ولی امی دنیا ناقت ما شما دشمنی میکنن، جاهل هستن، ضد عناد دارن. یعنی قرآن برای ما است، برای کل دنیا رحمت. اینال یکی از حالات بود، یک مقدمه. حالا در ارتباط تفسیر براتون میگیم. خب اینال یک موضوع دیگر هم میگیم که قرآن، تفسیر قرآن که میشنی، معنای قرآن چطور فهمیده شد؟ بهترین تفسیر که مطلب یک آیت واضح کنه کدام است؟ این هم بسیار یک مقدمه مهم است که باید بفهمید. خب که معنای قرآن خوب واضح بسازه و متیقن قوی تفسیر. قوی ترین تفسیر کدام تفسیر است؟ اینجا ابن کثیر آوردیم. ابن کثیر در جمله مفسرین بسیار ماشاءالله علم بالا داره، اتفاق است و تفسیر قرآن به نقلم کردگی است و بسیار یک مفسر قوی است. کل دنیای جهان اسلام میره قبول داره، زیرا علم کل مفسرین گرفت ماشاءالله. و یک مسئله اتفاقی را بیان میکنه. به این خاطر به این حواله دادم که اگم تو میگه ازش کم خود گفتی حواله میتی، نه حواله میتم. حواله میتم میگه خودش سوال میکنه فإن قال قائل فما احسن التفسیر. اگر یک کسی سوال کنه که بهترین تفسیر چی است؟ بهترین تفسیر باز میگه که فل جوابی است که ان اصح الطریق فی ذلک، میگه بهترین طریق روش در می تفسیر قرآن است که ان یفسر القرآن
بالقرآن، که تفسیر قرآن به چی شود؟ به قرآن شود. این ما شما میکنیم. در سورت بقره ما تفسیر قرآن به قرآن براتون میکنم. شروع میکنیم از سورت بقره نه تا سورت فاتحه، سورت حمد، سورت الحمدلله. در سر سورت الحمدلله براتون تفسیر قرآن به قرآن شروع میشه ان شاء الله العزیز. که اینجا تفسیر قرآن به قرآن بسیاری جای الله یک موضوع را تو میمونه، در دیگه جای توضیح داده. ولی تفسیر قرآن به قرآن کی میتونه کده که خوب در قرآن چی داشته باشه؟ مهارت داشته باشه. ماشاءالله علما بسیار خدمت کردن، استادای ما از اونها یاد گرفتیم، ما از دیگه میتون، ما هم امور برای شما بیان میکنیم. تفسیر قرآن به قرآن زیاد تلاش میکنیم. این دیگه به خاطر قرآن دیگه قطعی و ثبوت است، نه ثبوتش قطعی از جانب الله آمدگی است. این را باید بیان میکنیم یک وقت ثبوتش قطعی است. زیرا خودش میگه فما اجمل فی مکان، در یک مکان اگر مجمل باشد فانه قد بسط فی موضع آخر، در دیگه جایی را خوب واضح کرد. باز میگه فین آیا کذالک، اگر تو را مانده کرد تفسیر قرآن به قرآن باید بسیار بگردی. فعلیک بسنتی، پس اول تفسیر چیز؟ قرآن به قرآن. دوم چی است؟ تفسیر قرآن به سنت، به احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. تفسیر قرآن به حدیث این بهترین تفسیر، بسیار درجه بالا داره. این دوم است. جایی که حدیث توضیح داد دیگه گپ نمیزنی، مخالف از او گپ نمیزنی. جایی که حدیث است خلاص دیگه. چرا؟ زیرا حدیث میگه فانها شارحه للقرآن و موضحه له. حدیث چی میکند؟ قرآن شرح میکنه، قرآن وضاحت میده. اینجا یک سوال پیدا میشه که کی میگه که حدیث قرآن وضاحت میده؟ الله خودش در قرآن میگه. باز اینجا میگه که قال الامام ابو عبدالله محمد ابن ادریس الشافعی، محمد ابن ادریس الشافعی رحمه الله میگه کل ما حکم به رسول الله صلی الله علیه و سلم، هر آنچه که رسول الله فیصله کرده و حکم کرده، فهو مما فهمه من القرآن، او چیزی است که از قرآنی را فهمیده. هر آنچه که رسول الله میگه از کجا میگه؟ فهمش از قرآن است و اونمو هم وحی است که الله برش کرده. در قرآن که بخوانین الله سعی کنین یک چند آیت براتون بگویم. در سورت نساء می فرماید ان انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله، بدون شک ما نازل کردیم به تو پیامبر قرآن را تا که فیصله بکنی در بین مردم بما اراک الله، با آنچه که الله برات نشان داده، الله برات تعلیم داده. بما اراک الله ولا تکن للخائنین خصیما. این در سورت چی است؟ سورت نساء. از برای خائنا وکیل مدافع نشی. و در آیت دیگه الله می فرماید و ما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لهم الذي اختلفوا فيه و هدى و رحمة لقوم یؤمنون. ما نازل نکردیم به توی پیامبر کتاب را، قرآن را، الا مگر نازل کردیم لتبین، تا اینکه وضاحت بدی، وضاحت بدی، بیان بکنی. چی را؟ لهم، از برای انسان ها، الذي اختلفوا فيه، آن چیزایی که اینا اختلاف کردن، شرک و توحیدی. یعنی قرآن ما به این خاطر نازل کردیم که تو چی کنی؟ تبیین و توضیحش تو بدی. زیر رسول الله صلی الله علیه و سلم مفسر قرآن در انسان ها اول مفسر خود رسول الله صلی الله علیه و سلم. جایی که تفسیر از سنت باشد، متاسفانه که در بسیار جایا تفسیر قرآن به سنت نمیشه. زیادتر ازش کم از این گپا و گپای چی نه؟ قصه های اسرائیلی نی چیزا، قصه های یهود و نصارا، از این قصه زیاد بیان میشه. تفسیر قرآن به حدیث. این یک آیت. دوم آیت دلیلش چی است؟ و انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم. ما این سورت انبیاء روان کردیم، ما نازل کردیم به توی پیامبر ذکر قرآن را لتبین، تا که وضاحت بدی، للناس، برای مردم، ما نزل الیهم، آنچه که به اینا نازل شده. قرآن برای کی نازل شده؟ به انسان ها. این کی وضاحت بده؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم. ولعلهم یتفکرون، و اینا خودشان فکر کنند. به می خاطر رسول الله میگه الا خبردار انی اوتیت القرآن و مثله معه، بدون شک به ما قرآن داده شده مثل ازی قرآن معه، به امرایش که سنت است.
حتی الله در قرآن میگه وانزلنا علیک الکتاب والحکمه، ما به تو کتاب هم نازل کردیم، حکمت چی؟ سنت، وحی سوام. و ما ینطق عن الهوا، پیامبر صلی از خواهشات خود گپ نمیزد. و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا، آنچه که به شما رسول الله صلی میته بگیرین، آنچه که منم میکنم من نشد. پیامبر صلی خودش قرآن توضیح میته. و امام شافعی و دیگه ائمه بسیار دلایل آورده که دومین منبع تفسیر قرآن چی است؟ سنت رسول الله از این کده نیست. و یک حدیث هم آوردن در سندش اختلاف است که وقتی که میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم معاذ ابن جبل روان کرد در یمن، نه گفت فبما تحکم، به چی فیصله میکنی؟ قال گفت بکتاب الله. یا قضا و یک جنجال شد نه در محکمه، به چی فیصله میکنی؟ به کتاب الله. در محکمه که باید میری باید به قرآن آواز کنه برات. حالا میم قرآن هیچ نیست، اونجا دیگه قوانین هم میکشه. به خاطر که قاضی قرآن فهم قرآن بفهمه پیدا نمیشه. قاضی قرآن فهم پیدا نمیشه. خب قرآن است بسیار کم است، یکم تا اگه است او هم در قصهش نیست، هست یکم تا شاید باشه. حالا قاضی ها قار نشن که ما چطور نمیفهمیم، میفهمیم یکم تا. گفت فیلم تجد، گفت اگر در کتاب الله پیدا نکردی، یعنی وجود داره اجمالی، باز چی میکنی؟ قال گفت به سنت رسول الله، به سنت پیامبر. باز پیامبر سلام گفت فیلم تجد، اگر نکردی قال گفت اجتهد برای، باز فکر میکنم دمی آیات ها و سنت. باز فزار بر رسول الله فی صدری، پیامبر در سینه زد و قال گفت الحمدلله الذی وفق رسول الله، هم به او ذاته که توفیق داد بر رسولش لما یرضا رسول الله، با آنچه که خوشحال شده رسول الله. با رسولش یعنی نماینده من در یمن میره، والی است، ایقا ماشاءالله با کتاب الله با سنت رسول الله صلی. باز اجتهاد میکنه. ما را میگن اجتهاد قبول نداره. چرا نداریم؟ اول قرآن حدیث اگه این نبود اجتهاد است، کی میگه نداره؟ حیران میمونی با این معنی. اجتهاد قبول داریم، قیاس قبول داری یعنی یا قیاس چی معنا؟ قیاس بله قیاس اگه اجتهاد است، قیاسی که در برابر قرآن و سنت باشه نه هیچ کس قبول نداشت. اگر نباشه اجتهاد باشه چرا قبول نداریم؟ داریم. قیاس چی معنا؟ قیاس شما از عقل خود گپ زدن میرین، میگیم قرآن این تو میگه، تو میگی نه عقل من تو میگه. باز عقل تو را اوس میپرتیم. عقل تو چیست؟ نامش ماندی قیاس. قیاس یک موضوع در قرآن سنت نیست، مشابه از او پیدا شد، بله ما پیدا اجتهاد میکنیم، موضوع را بیرون میکنیم. ما خودم اگر بگم مجتهد میکنیم، مجتهد هستیم، ما میگیم خواه اگر نیستیم دیگه کسا مجتهد کرد اون تحقیق میکنیم اجتهادشان. تفکیک خود کده میتونیم نه؟ یکم تایشان میگه که ولی یا خودم مجتهد معرفی میکنن. باز میگه هذا الحدیث فی المسند و سنن، در سنن هم هست حدیث، در مسند هم بسناد جید، اسناد جید به درجه حسن میرسه. خب اینال اول تفسیر قرآن به چی بوده؟ به قرآن. اگه این نبود سنت رسول الله. این بسیار مهم است. بعد از این چطور است؟ سومین درجه تفسیر چی است؟ تفسیر قرآن با اقوال صحابه. صحابه کسایی بود که رسول الله صلی الله علیه و تربیت کرد، قرآن معناش از دهن رسول الله صلی الله علیه و گرفتن، حفظ میکنن، یاد میگرفتن، اونا خوب میفهمن قرآن. صحابه ماشاءالله، صحابه را کلش احترام داریم، کلش قبول داریم، کلش انسانای نیک بودن ولی گناه میکنن، معصوم نبودن. معصوم چی که گناه نکنن نیتو نبودن، گناه میکند، گناه از پیش کلش سر زده، گناه و اشتباه و خطا. یکی گناه کبیره از یک صغیره، بعضش کبیره بعضش صغیره، یعنی مختلف گناه کوچک گپا سر زده. معصوم از گناه نبودن. کل صحابه یک قسم نبود، کلش تو نبود قرآن سنت بفهمه. در بینش علما بود، در بینش مجتهدین بود، در بین صحابه مفسرین بود، قرآن تفسیرش هم میفهمیدن. متوجه هستین؟ در بین صحابه چی بود؟ مفسرین قرآن بود. کل صحابه یک قسم نبودن خب که کلش عالم، کلش حدیث بفهمه، نه اینطور نبود. حتی یک نفرش کل احادیث هم نمیفهمید. احادیث در بینشان تقسیم شد، یک سی حدیث او، یک سی حدیث او، یک سی حدیث اینطور. باز کلی احادیث از دهنشان خب پس آن جمع شد. ما و شما خوشبخت هستیم کل احادیث جمع شده با ما،
حال ما شما همه قیمت نداریم که بخوانیمش، نه؟ این چقدر جای تاسفه. کل و حدیث مسلمان ها علمای پسان آمدن جمع کردن، ما شما همه قیمت نداریم که کل این حدیث چی کنیم؟ یک دفعه بخوانیم بشنویم چی میگه پیامبر صلی الله علیه و چقدر به همتی است، نه؟ همین شما کامرایتان رو باید محکم کنین، بگو نامش کتاب حدیث است، یک بار نشنوم نمیمانم. خب یک بار خب بشنویم، فهمیدین یا نه؟ مرگتان میرین خلاص، با چی جواب میدین؟ به علم، نه؟ با چه آرمان میکنین کاش که گپای رسول الله صلی میشنیدم چی میگم. به می خاطر ما پروگرام جور کردیم اگه الله بخواد در این زمستان بخاری، در دیگهش مسلم، اگه شد ترمذی یارم میگم، در دیگهش دیگه کلم کتابا یک بار چی شد خلاص شد ان شاء الله العزیز. خب شما هر جایی که برین علم طلب کنین، حدیث رسول الله صلی الله علیه و وحی، حدیث هم از آسمان است. خب این را باید بشنوی که چی است. سابق نبود مولای ما فارغ میشد هیچ مولوی شدی یا حدیث خواندی؟ نه. هیچ چه قسم مولوی شدی؟ دستار بندی کردی یا دستار مسینه کلا و با عقبایش بسار کتا. حالا حدیث خواندی مولای صاحب؟ نه. چی خواندی؟ مستخلص، قدوری، شرح وقایه و آخرش هدایه. از این حالا نخواندیم. این مسابق این ملا که بود هدایه خان شاه بود، شاه ملا. ایرا دا ملا اومد چون مولوی و 20 ملا میگفتن. خب دا ملا، یک ملای پایینه که دا ملا، دا دانه ملا، یعنی دا ملا نمیفهم، دا میگن چی نمیفهم. خب اینی طور بود. اینا اگر در قرآن نیافتیم، در سنت نبود، رجوع میکنیم به چی؟ اقوال صحابه. صحابه یا خوب میفهمیدن و خوب علم الله برشان داده بود، لا سیما خصوصا علمایشان کبرا و بزرگایشان مثل ائمه اربعه. ائمه اربعه کدام است؟ اول ائمه اربعه ابو بکر، عمر، عثمان، علی. امامای چارگانه که ما شما میگیم عاجل امام اعظم مالک، شافعی، حنبلی. نه، ائمه اربعه اولش ابو بکر، عمر، عثمان، علی. اینی 4 دانه. ابو بکر تفسیر، عمر باشد، عثمان. از یا روایت های زیاد نیست، به خاطر که یا زیاد در کارهای چی مصروف بودن، سیاست و اینا هست، کم است. خب حکومت داری. علی هم مگنه بسیار قرآن هم میفهم، ولی اگه حدیث ضعیف در بارش آمده که انا مدینه العلم و علی بابها، ما مدینه شهر علم هستم، علی دروازه است. یعنی اگه میخوای در شهر داخل شوی باید در دروازهش علی است. این حدیث ضعیف است، این طور نیست. خو علی ولی بسیار علم داشت، مفسر بود. جایی که روایت صحیح از علی باشه علی راس ولی قبول داریم، به شرط ثابت باشه. خو یگام تو میگه ابوبکر این تو گفت در حال منقول است، منقول در روایت در منقول است، نه در این باره هفته کل و یه پاک آمده منقول است، در روایت است. از کجا منقول شده؟ در کدام روایت است؟ ولی می واضح باشه ما قبول داریم، چرا نداریم؟ تفسیر قرآن از ابوبکر رسید، از عمر، عثمان، علی رسید، قبول داریم. اینا و بعد از این کیا؟ و عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. عبدالله بعد از اینا عبدالله ابن مسعود است. در عبدالله ابن مسعود کلان بزرگ بود. خب این در سال 32 هجری وفات کرد. عبدالله ابن عباس 36 سال بعد از این زندگی کرد. عبدالله ابن عباس خرد بود، در مدینه کوچک بود. خب عبدالله ابن مسعود یک روایت از در عبارت ابن جریر طبری میگه از مسروق تابعی روایت میکنه، قال عبدالله ابن میگه عبدالله گفت والله لا اله غیره، قسم به ذاتی که غیر از او دیگه معبود بر حق نیست، ما نزلت من آیت من کتاب الله، نازل نشده یک آیت از کتاب الله. عبدالله ابن مسعود میگه الا و انا اعلم، مگری که من میفهمم فی من نزلت، درباره کی نازل شده و عین نزلت و در کجا نازل شده. سبحان الله، هیچ آیت نیست. عبدالله ابن مسعود میگه من میفهم درباره کیست، در کجا نازل شده. سبحان الله، این قدر علم داشت عبدالله ابن مسعود. باز چی میگه؟ ولو اعلم احدا اعلم بکتاب الله منی تناله المطایا لاتیته. خوب متوجه باش، اگر ما بفهمم یک کسی را میگه بشناسم که عالم است به کتاب الله، خوب فهمیده است، منی از ما کرده، تناله المطایا که شطرا در اونجا میرسه، لاتیتو میگه
اگر ما بفهم که مکه در عالم کلان است، این خودش در مکه در سوریه است، میگه من میرم پیشش علم یاد میکنم. ای تو علم هم میتور بود، از خود که در عالم میفهمیدن میامدن. ما و شما علم نداریم، میج خب عالمای کلان هم میشناسیم، میج نزدیکش نمیریم. یک کسی که با مولای مسجد شد او دیگه شرمش میاد که من چطور پیشی برم درس بخوانم. ما خواهم امام هستم، هم خطیب هستم، هم قاری هستم، هم مکاره. ما برم پیشی مولوی مسجد دیگه بخوانم، میام یک مولای مسجد مام، میام یک خطیب مام. چی هنوز ما درجیم بالاست، مقتدی هم بسیار مرا احترام میکنن، ما شما زیاد است. عبدالله بن مسعود میگه اگر از مکه عالمتر به قرآن پیدا شم میرم. ما میتور هستم، یقین کنین. دم بیرون که ما درس خواندیم، هر جایی که میفهمیدیم اینجا یک شیخ فهمیده است میرفتم. الحمدلله. الله شما را میتو بسازه. هر زمستان رمضان میرفتم دیگه دمی دیگر دو رکوع سال دو مرتبه 8 سال قرآن سال دو مرتبه با تفسیر خواندیم. 8 سال میفهمیدم که اینجا میگفت یک عالم است ولی در بخش ساینسی قرآنی خوب مهارت داره، میرفتم میشستم الهش نمیکردم چی میگه. اینی شیخ بسیار فهمیده است، شیخ عبدالسلام رفتیم، شیخ طیف فهمیده است رفتیم، عنایت گوهر رحمان عنایت الله میرفتم. افضل ما چون یک مولای صاحب دیگه بود جای دور بود، بسیار شیخ القرآن است فهمیده است میرفتم. این فلانی هر جایی که میفهمیدم فهمیده است همونجا میرفتم گوش میکردم چی میگه. حالی هم بفهمم مست میرم میشینم. چرا؟ علم خود چی نداره دور نیست. رسول الله صلی الله علیه و آله عبدالله بن مسعود گفت که بخوان قرآن. عبدالله بن مسعود گفت یا رسول الله قرآن به تو نازل شده، من چطور بخوانم؟ گفت نه من میخوایم بشنوم. سورت چیرا که خوان برش نساره، سورت نساء در این آیت رسید که فکیف اذا جئنا من کل امه بشهید و جئنا بک علی هؤلاء شهیدا. رسول الله صلی الله علیه و آله چشمش اشک جاری شد، گفت بس کن. خود رسول الله صلی الله علیه و آله دیگه کس شنیده. تکبر در علم نکنین. هر کسی خود کلان شمارید او محروم میشه. خب او محروم است از علم. همیشه کوشش کنین، حریص باشین تا که زنده هستیم کل ما شما باید علم بخوانیم. انشاءالله که الله این دوره را پیروز کنه. خو اولین بار است. ما صبح گفتم خو 10 نفر اینجا علما آمدن، کسای طالب العلم که مولوی صنفای 13 و 14 دارالعلوم. گفت خبر شدیم تفسیر قرآن است، خوش شدیم از ولایت آمدیم، جای لیلی است، لیلیه با ما بتین درس بخوانیم. ما گفتم نیست. چقدر ما و شما شرم است، نه؟ چقدر بی همت هستیم ما. اینجا باید ما و شما 100 نفر لیلیه جور کنیم. حاجت این است. حالا هیچ که جای نباشه میاد گرم 400 نفر اینجا جای میشه. فقط چیش زغالش پرت و نانش حواله کن. چرا یک کسی میاد قرآن یاد میگیره ما و شما نمیتونیم زمینه رو برش مساعد کنیم؟ در روز جمعه 1000 نفر زیاد است. من گفتم 500 رو پرتو ظالم خدا در اسلام میزنه. 500 پرتی ضرب 1000 دی 5 لک روپیه میشه. 5 لک روپیه 100 نفر 200 نفر ای تو نان میتک نمیته دمیسه ما 1000 روپیه پرت. حالا چرا 10,000 روپیه میپرتیم؟ 10,000 میپرتیم. در پاکستان در دوره تفسیرش 10,000 نفر 6 تا مردم منطقه نانش میته، ترانسپورتش هم میته، کرایهش هم میته. الله چرا مملکت هم میتونه نگاه کرده؟ این برکت قرآن است. یعنی بسیار حکومت ظلم میکنه. یک حکومت ظالم است. پس ما و شما انشاءالله العزیز الله بخواد بسال دیگه این تو نشه که یک طالب العلم میایه به خاطر قرآن میایه ما برش زمینه مساعد نیست، میگیم جای برات نداریم. توبه. پس بعد از خلفای راشدین کی بود؟ عبدالله ابن مسعود. همش از عبدالله ابن مسعود روایت میکنه کان الرجل منا اذا تسایکو چی میگه؟ میگه عبدالله ابن مسعود میفرماید خب کان الرجل منا بود یک مرد از ما اذا تعلم 10 آیات وقتی که یاد میکرد 10 آیت را لم یجاوزهن 10 آیت میگه تیر نمیشد. 10 آیت که حفظ میکرد حافظا گوش کنین تیر نمیشد حتی یعرف معانیهن تا که معنایش هم میفهمید. حالا حافظای پلاستیکی فارغ شده رئیس هیچ چیزی رو نمیفهمه.
قرآن هم میفهمونی، همون لفظش هم یادش رفته. من قاری قرآن هستم. الله، قاری قرآن، ای فی قاری که سر تو نام مانده شد. میگه تیر نمیشد تا که معنایش هم میفهمید. 10 آیت معنای ازی چیست. والعمل بهن، دیگه عمل کردن به 10 آیت. سبحان الله، عمل بسیار مهم. شما اینجا میشنوید نشوه که عمل نکنین، کل ما شما. خب میگه 10 آیت که یاد میگرفت تا که معنایش یاد نمیگرفت، عمل نمیکرد، تیر نمیشد. ما شما میشنویم فقط دیوال واری، هیچ عمل نیست. دیواله که هر قدر بگویی بگو همون چیزه، شور نمیخوره. باید انقلاب بیا، دگرگونی بیا، روز به روز در این فکر کنیم. تشویش باید باشه، این کار اساسی بدانیم. خب که چرا عمل باید بکنیم. خبر میشه محافظ قرآن معنای قرآن هم میفهمه، کاری میکنه که بیخی رسوا و شرمندگی. حافظ قرآن چی کرد؟ ای تو کرد. مولوی صاحب چی کرد؟ ای طور کرد. چرا؟ قرآن میفهمه، عمل نمیکنه. میگه 10 آیت که میگه یاد میکرد، یکی از ما تیر نمیشه. صحابه را کلش میگه حتی یعرف معانیهن، یعنی معنا را باید بشناسی. والعمل بهن، اونا عرب هم بودن، معنا را باید بفهمی. زیرا قرآن اگه عرب هم هستی، عرب معنا شاید دیگه است، معنا را باید بفهمه. وقال ابو عبد الرحمن السلمي حدثنا الذين، میگه حدیث روایت کرد کسایی که یقرؤوننا انهم كانوا یستقرؤون من النبی، کسایی که قرآن به ما بیان میکرد که قرائت از نبی میگرفتن. و كانوا اذا تعلموا 10 آیات، 10 آیات که میخوان لم یخلفوها، میگه ازی تیر نمیشدن حتی یعملوا بها بما فيها من العمل، تا که عمل میکردن دانچه که دی عمله. فتعلمنا القرآن والعمل جميعا، صحیح کن. فتعلمنا القرآن، قرآن هم یاد گرفتیم، عمل هم یاد گرفتیم، جمیعا کلش. قرآن و عمل هر دویش میگه یاد گرفتیم. هم قرآن و هم عمل، هم علم هم عمل. اگر ما شما علم حاصل کردیم عمل نکردیم، بسیار باز ما شما خراب است. خب ما بسیار از این بگه الله پناه میخوایم. خب علم یاد کردی عمل نکردی، نه این خوب بسیار بدترین انسان است. اینه میادم هر کی که باشه دیگه الله ما شما رو نجات بده. علم باشه و عمل نباشه. اکثر ما شما میتور هستیم. خب علم است عمل نیست، این بیخی دیگه. خب بعد از خلفای راشدین کی بود؟ عبدالله ابن مسعود. و روایتش بسیار شاست. بعد از کیس و می خاطر عبدالله ابن مسعود امی آیتی که و من الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله، در سورة لقمان آمده. بعد از مردم انتخاب میکنن لهو الحدیث، سخن بیهوده را. میگه که والله الذی لا اله الا هو، قسم به الله که غیر از او دیگر نیست، هو الغنا، والله هو الغنا. میگه این همی ترانه و موسیقی همی خواندن است. خب همی خواندنایی است، این همی خواندن است. والله هو الغنا. 3 بار میگه که این موسیقی است. خب یکم تا میگن در حدیث این آمده. خب این قسم میخوره که از رسول الله هم یاد گرفته. عبدالله بن مسعود از کجا یاد گرفت؟ موسیقی رقم میگفت ان غنا ینبت النفاق فی القلب، میگفت غنا و موسیقی در قلب نفاق پیدا میکنه. این موسیقی را نفرت پیدا کنین، گم کنین از خانه و تلویزیون و اینایتان. تلویزیونی که موسیقی میخوانه تو بترسین از الله، بخاطر الله اله کنین. موسیقی نه، موسیقی چی است؟ واقعا آده کسایی که موسیقی خوان است هیچ قرآن نمیخوانه. میخوانه کسایی که موسیقی میشنوه قرآن میشنوه، نفاق در قلب پیدا می، منافق میشی. منافق نفاق چی است؟ قلبا ایمان تا میبره، بسیار خطرناک. این موسیقی خانه‌ای بدینه ستاره افغانی چیزا را جور کردن و انا ببینی 24 سال مردم خواندن کردن میره، اکثر جوانا میره خواندن کردن، میره خواندن کردن. به میره جای ببینی خواندن زمزمه کردن میره. این بدینه هم جور کردن ستاره افغان، میگه یک زمزمه بکو، در رادیو هم زمزمه، در هر جای. یک آهنگ فرمایشی دارم، زنگ میزنم. اوه بسیار خوب، آواز کی باشه؟ کلش هم میشناسم، فلانی او خو ندارم، فلانیش او خو ندارم، فلانیش. باز میگه تو یک زمزمه بکو، میگه نه ولی زمزمه خب آوازم خوبش نیست. باز جور میکنه، شروع میکنه. کلی ملت میخوان موسیقی خوان بسازن. خب کلی ملت میخوان منافق بسازن. خب این بیدینا
نمیگه که آیات قرآن پرتا بگویا کدام قاری را برات بانم، کدام مفسره، بگویا اینی بگویا خدمه که قرآنه. نه خواهش که تو بگویا جمعیت اصلاح الله خیر بده، دمی رادیوشان هم گپا را داره، قاری ها را میمانه، باید میگه زمزمه بکن، باید میخوانه. خوب است همین، بسیار این کارشان بسیار خوب است. و بعد از عبدالله ابن مسعود الحبر البحر، حبر عالم بسیار، البحر بحر بود علم. عبدالله ابن عباس، عبدالله ابن عباس ابن عم رسول الله صلی الله علیه و عبدالله ابن عباس کی است؟ بچه کاکای پیامبر صلی الله علیه و عباس کاکایش است، بچه کاکای پیامبر صلی الله علیه و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و پیش ما عباس اهل بیت است. خب این تو نیست که ابو طالب که مشرک تیر شده اهل بیت، عباس که مؤمن موحد تیر شده اهل بیت نباشه. یه عقل یا کسی که عقل داشته باشه این گپ نمیگه. بعضی هستن میگه عبدالله ابو طالب میگه اهل بیت است، جعفر عقیل عباس میگه اهل بیت نیست، یا هم کاکای پیامبر. آل جعفر آل عقیل در حدیث صحیح میاد یا اهل بیت است، خانواده ازی. و ترجمان القرآن، یک این به نام رئیس المفسرین یک لقب داره عبدالله ابن عباس، دیگه لقبش ترجمان القرآن، دیگهش حبر عالم بسیار جید. این چرا فهمیده شد؟ به برکت دعای رسول الله صلی الله علیه و رسول الله بر ازی دعا کرد، حدیث صحیح است. چی گفت؟ اللهم فقهه فی الدین و علمه التأویل. یا الله خوب فهم عمیق در دین نصیب کو با عبدالله ابن عباس. فقاهت چی میگه؟ فهم عمیق. یکی فهم سرسری است، یکی عمیق. و علمه التأویل و برازی تفسیر یاد بده، تفسیر برش دعا کرده. ای تو ماشاءالله فهمیده بود. در کل صحابه دیگه در فهم قرآن دست بالا داشت، ولی خود بود پسان چی شده گیست. عبدالله میگه یعنی ابن مسعود، سعی کنین از خود عبدالله ابن مسعود روایت شده که پرسانش کردن که عبدالله ابن عباس چیز گفت؟ نعم ترجمان القرآن ابن عباس. عبدالله ابن مسعود گفت که ابن عباس ترجمان القرآن، قرآن ترجمانش میگه امی است. در بین صحابه ترجمان القرآن بود. خب از مسروق روایت شده که از عبدالله ابن مسعود آمد گفت که نعم الترجمان للقرآن ابن عباس، یا نعم الترجمان، بهترین ترجمان قرآن میگه ابن عباس است، بهترین. خب نعم الترجمان ابن عباس. باز این هم سندش صحیح است. و عبدالله ابن مسعود می وفات کرد در سال 32 هجری، 32 سال از هجرت رسول الله هم تیر شد. عبدالله ابن عباس وفات کرد و بعد از این عبدالله ابن عباس 36 سال دیگه زندگی کرده. 36 سال دیگه، این چقدر علم باقی ماند بخود. و حتی عبدالله ابن عباس مدرسه هم داشت. عبدالله ابن عباس در مکه مدرسه داشت، مدرسه قرآن یاد میداد به مردم. باز از عبدالله ابن مسعود روایت شده است، اعمش از ابی وائل روایت میکنه، میگه استخلف علی عبدالله ابن، میگه جانشین تعیین کرد علی عبدالله ابن عباس علی الموسم در مراسم حج، علی در خلافتش. فخطب الناس، میگه به مردم خطبه گفت. کی خطبه گفت؟ عبدالله ابن عباس. بعد میگه فقرأ فی خطبتی سوره البقره، در خطبهش میگه سوره بقره را بیان کرد، تفسیرش که بیان کرد. در یک روایت میگه سوره نور را بیان کرد، میگه ففسر تفسیرا، ایت یک تفسیر کرد عبدالله ابن عباس. لو سمعت روم، اگر روم میگه کلش میشنید، و ترک و ترکان میشنید، و دیلم یک گروه های غیر مسلمان هست، لا اسلمو حتمی مسلمان میشدن. میگه اگر رومی ها میشنیدن مسلمان میشدن، اگر ترک ها میشنیدن مسلمان میشدن. ایت تو میگه یک تفسیر کرد قرآن. این عبدالله ابن عباس، ما میگیم که عبدالله ابن عباس می اکثر تفسیرهای ما به می خاطر اکثر روایت هایی که در تفسیر آمده، تفسیر سودی کبیر و امی تفسیرهای بر روایت زیاد از عبدالله ابن عباس نقل میکنن، ولی اینا بعضی وقت از عبدالله ابن عباس اینا روایت های اسرائیلی را میارن. خب اسرائیلیات چی است؟ خب سه قسم است. اسرائیلی چی میگه؟ از یهودیا که نقل هستند، از یهودیا.
همین مفسرین از یهودیان میارن و عبدالله ابن عباس خودش هم نقل میکنه. خود عبدالله ابن مسعود از یهودیان نقل میکنه. از کدام یهودی؟ از علمای یهود از کجا میگن؟ از کتاب خدا. اونا هم علم داشتن. اما رسول الله صلی الله علیه و روایت های اسرائیلی از یهود که نقل میشه 3 قسم است. یکی چیز که ما صحتش میفهمیم که قرآن تاییدش کرده یا سنت رسول الله صلی الله علیه و اگر قرآن سنت تایید کرده بود قبول است. حالا این صحیح است. دوم است که ما علمنا کذب و بما عندنا، آنچه که پیش ما قرآن سنت است میبینیم که ردش کرده قرآن، او را ما چی میکنیم؟ قبولش نداریم. سومش مسکوت عنه است، نه قرآن تایید کرده نه قرآن چی کرده نه ردش کرده. اسرائیلیات روایت هایی که از یهود است. پس در اینجا فلا نؤمن به، نه ایمان میاریم، ولا نکذب و تکذیب نمیکنیم دیگه، علمشان با الله. و حکایتش جایز است. رسول الله صلی الله علیه و میفرماید که بلغوا عنی ولو آیه، حدیث این مسلم است، برسانید از من یک آیت که یاد گرفتین به دیگران برسانید. شما بسیار یاد میگیرین. و حدثوا عن بنی اسرائیل، بیان بکنین از بنی اسرائیل، از اولاد یعقوب اخبار، ولا حرج، میگه کدام بحث و گناهی نداره، بیان کنین. اینا سعی کنین. به می خاطر علمای اهل کتاب میگه اختلاف کردگیستن و یکم دفعه میبینین در بین مفسرین در موضوع اختلافات میان به خاطر روایتش اسرائیلی. نامای اصحاب کهف چی بود؟ در یک روایت یک چیز آمده، در دیگه چیز آمده. سگ اصحاب کهف چی رنگ داشت؟ شمارشان چند تا بود؟ اینی چیزا. عصای موسی از کدام درخت بود؟ نام پرنده هایی که الله او را زنده کرد بر ابراهیم علیه السلام، 4 تا پرنده در قرآن میاد. کدام بود نامش؟ خروس بود، طاووس بود، چی بود؟ کفتر بود، باز بود، باشه بود، چی چیز بود؟ ایران میگن. یا امو گوی که زده شد و نفر زنده شد، نه در صورت بقره میاد گب زد. این چه قسم گو بود؟ و درختی که الله به امرای موسی علیه السلام در نزدیکی از او گب زده، به امرای موسی سخن گفته، این چه قسم درخت بود؟ چی رنگ داشت؟ اینی را میگن. خب چیزایی از قرآن بیان نکرده ولی دینی روایت ها میاد بیان میکنن. اینا سعی کنین. بعضی وقت قرآن خودش هم از اسرائیلیات از مردم روایت کرده. مثلا در سورت کهف ببینید از واقعی کهف که بیان میکنه، در شمارش میگه الله نقل میکنه سیقولون ثلاثه رابعهم کلبهم، زون از اینا بگوین که 3 نفر بود اصحاب کهف، 4مشان سگشان بود. و یقولون خمسه، و بعضی دیگران میگوین 5 نفر بود، و سادسهم کلبهم رجما بالغیب، 6مشان سگشان بود. این رجما بالغیب می اتکل گپ زدن، گمانی گپ زدن، صحیح نیست. و یقولون 7، بعضی دیگران میگن 7 نفر بود، و ثامنهم کلبهم، 8مشان سگشان بود. این را الله رد نکرده، اقوال آورد که رد نکرد تایید است. قل ربی اعلم بعدتهم، بگو رب ما خوب میفهمد به شمار از اینا، ما یعلمهم الا قلیل فلا تماری فیهم الا مران، بحث نکن با امرایشان مگر بحث ظاهری، ولا تستفتی فیهم منهم احدا، درباره اصحاب کهف از اینا زیاد سوال نکن، چیزی قرآن گفت خلاص. اینا لذی چی فهمیده میشه که الله باید وقت نقل میکنه. اگر یک کسی در موضوع اختلافی فود بیارد خوب است و نظر راجع را بیان کن. اگر نه که تو هم میاری سردرگم میمانی، مردم در شک میفته. یکم دفعه که از خو ما و شما یکم چیزی که پیدا نمیکنیم، اختلافات موضوع اختلافی بیان میکنیم، باز کدام جایی که روایت صحیح قوی باشه اون رو ترجمه میدیم. این قرآن هم اینطور است، نظریات بیان کرد، یکش تایید کرد، سوم قول چی کرده تایید کرده. یکم تاس اقوال میاره، امام صاحبی تو میگه امام اعظم، امام مالک صاحبی تو شافعی احمد، کدامش عمل کنیم؟ مولوی صاحب من نمیفهمم دیگه، من اقوال براتون گفتم، او به خیش شک و شبهه برش پیدا میشه، کدام صحیح است مولوی صاحب؟ موش دیگه از من پرسان نکن، برو. او بیچاره میخید سردرگمی میره. نه باید بگوی که نظر با اینی دلیل اینی قوی است نسبت به دیگه‌اش کرد، یا این راجح است یا این صحیح است، این ضعیف است. روایت ها را با تحقیق کنه آدم. خب اینال اگر ما قرآن تفسیرشان در قرآن هم نیافتیم، در حدیث هم نبود، اقوال صحابه هم نبود، دیگه چیز هم قبول است. بله تابعین کی را میگه؟ شاگردای صحابه را، کسایی که علم از صحابه گرفتن. یام بله یام قبول شدگی است، اهل سنت و جماعت قبول کرده. بسیاری ائمه با اقوال تابعین رفتن
مثل کی؟ مجاهد ابن جبر، فإنه كان آية في التفسير. این علامه بود در تفسیر. مجاهد ابن جبر تابعی است. خب این میگه، ابن اسحاق میگه که مجاهد میگه خودش عرضت المصحف علی ابن عباس 3 عرضات، میگه من قرآن پیش کردم به عبدالله ابن عباس 3 مرتبه از فاتحه تا خاتمش. اوقف عند كل آیت من وس، در هر آیت میگه توقف میکنم سوال میکنم چی معنا، هدفش چیست. 3 بار میگه قرآن به عبدالله ابن عباس، میگه هر آیت پرسان کرده تیر شده. خودم میگه خواندم پرسان میکنم، او میگه اینطور این توی خواندن بسیار وقت میگیره. 3 بار قرآن پیش عبدالله ابن عباس خوانده. ما شما را میگیم 3 بار بخوانین یاد میگیرین، یعنی تا یک جای بسیار زیاد حد یاد میگیرین. این بسیار. و ابن ملیکه میگه که مجاهد دیدم از عبدالله ابن عباس از تفسیر قرآن سوال میکرد و معه الواح، می تختایش پیشش بود. سفیان ثوری میگه اذا جاءك التفسیر عن مجاهد فحسبک، تفسیر که از مجاهد آمد که کافی است برات، دیگه جای نرو. شیخ البانی هم میگه که تفسیر مجاهد به سر چشم قبوله، او هم بسیار محدث هم است. خب تفسیر مجاهد. و بعد از این دیگه کسام است، ولی بسیار قوی ترین شانه در تابعی. سفیان ثوری. خو دیگه کی است؟ سعید بن جبیر، یا شاگرد عبدالله بن اکرمه مولا ابن عباس، عطا ابن ابی رباح، حسن بصری، مسروق، سعید بن مسیب، ابی العالیه، ربیع ابن انس، قتاده، ضحاک، اینا هم هستند. اینا هم در تفسیر ماشاءالله بسیار. اگر اتفاق کردن در یک موضوع تفسیر قبوله، اگر اختلاف کردن با ما حق داریم کدامش بگیریم. با دیده میشه نظر به روایات، ترجیحات داده میشه، کدامش ترجیح بتیم کدامش نتیم. ولی یک گپ بفهمین، اگر تفسیر قرآن به قرآن نبود، حدیث نبود، صحابه هم نبود، طبیعت می اگر نبود، باز از رأی خودت، نظریات خودت، خصوصا مخالف لغت با لغت عربی مراجعه میکنیم. لغت عربی چی میگه؟ ولی برای با نظریات خودت قرآن تفسیر کرده نمیتونی. اگر کردی جای داتش است. در این باره حدیث است به درجه حسن آمدگی است. از عبدالله ابن عباس از رسول الله روایت میکنه من قال فی القرآن برأیه، کسی به قرآن نظر خود گفت تفسیر کرد، او بما لا یعلم، یا به چیزی که نمیفهمد، فلیتبوأ مقعده من النار، جای خود داتش جور کنه. امروز بسیاریا قرآن از کم خود تفسیر میکنه. فهمیدین؟ از کم خود میگه و سارق و سارقه فقطعوا ایدیهما، دزدش قطع کنین. میگه نه، این دمون وقت بود مردم ها فقیر بودن، حالا ما سرمایه دار شدیم، با ما ضرورت نیست. اگر فقیر میگه دزدی کرد غرضش نه، یا سرمایه دار دزدی کرد با دوشم قطع نکو، یک دفعه تنبیش اسمش خود. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، ای مؤمنین یهود نصارا را اولیاء نگیرید. این چی میگه؟ الف لامش حدیث هدف از یهود نصارا او نمو یهود است که در دوران رسول الله صلی الله علیه و بود، او نمو نصارایی که در دوران پیامبر صلی الله علیه و زندگی میکرد، در زمانه پیامبر زندگی میکرد. اموار دوست نگیرین دشمنا. این یهودیا میگه آدمای خوب هستن، این نصرانیا بسیار آدمای خوب است که از اینا دوستی کنه. ای بیدین فلیتبوأ مقعده من النار، جای تداتش جور کردی. کی گفته ای گپا؟ کدام صحابی؟ در کدام حدیث است که او یهود دشمن تاند؟ اینه این یهودیا از او یهودیا کده بدتر است. یقین کنین یه از اونا کده بدتر است. سیونیزم است، سیونیزم. سعی کامیال چی ظلم کده رایستم. پس گپ ما تمام شد تا اینجا. خب که بهترین تفسیر قرآن به قرآن، باز چیست؟ قرآن به حدیث، بعد از او اقوال صحابه، ولی ثابت باشد. یکم دفعه ثابت نیست. صحابه خلفای راشدین، عبدالله بن مسعود، عبدالله بن عباس و دیگرش کم است روایتشون. عبدالله بن عباس بسیار و شاگردای از اینا، مجاهد، سعید ابن مسیب، قتاده و غیره و غیره. غیر از اون نیست، به لغت عربی مراجعه میکنیم. لغت عربی واضح است، از روح کل قرآن فهمیده میشه. به می خاطر صحابه بعضشون عبدالله ابن مسعود عمر رضی الله عنه رو پرساند که وفاکهتن و عبا، گفت نمیفهم. عبا چی معنی؟ در صورت چی که می عبس و تولا. وفاکهتن و عبا، گفت نمیفهم. جای از رای خود گپ نمیزنن، سکوت میکنن، بسیار میترسیدن قرآن ازش کم خود گپ دیدن. میگفت در لغت چی معنی است؟
از عبدالله ابن عباس سوال شد که الله در قرآن میگه که 1000 سنه مما تعدون، 1000 سالی که شما زندگی میکنین. گفت کدام است؟ گفت این روزی است که الله میفهمه. گفت 1000 سال چی معنی؟ گفت نمیفهمم. بعضی جاها باز توضیح میدم. بسیار میترسید که از نظر خود گپ دی. حال ما شما از اشکام خودی تو تفسیر کردن میره، بسیار بترسین. خب از اشکام خود تفسیر نکنین قرآن. خب این بود یک مقدمه دیگه. اینال بخیر داخل میشیم در چی؟ در سورت فاتحه. ولی این دو گپ بسیار ضرور است. خب که در کل قرآن باز پسان دور میخوره و دور میخوره. در چند ما انشاءالله العزیز ما شما میگیم انشاءالله اینال داخل میشیم در سورت فاتحه. سورت فاتحه فضایلش چیست؟ این چه قسم سورت است؟ نامایش هم میگیم، فضایلش یک تفسیرش. بعد از این بخیر اگر الله خواسته بود در سورت بقره داخل میشه. اگر انشاءالله که بسیار گپا را خواندیم، شما نگوین که قرآن تابال نخوان، کلش قرآن است. خب اینم کلش و این بسیار مهمه. یک معلومات عمومی است کسایی که میشنون الله با ما الوهیت و تمام صفات خدایی لله، لام بر تخصیص است، مختص است از برای الله. مختص چه معنا؟ یعنی از برای غیرش نیست. غیر الله ملائکه است، جبرائیل میکائیل هر کی است، انبیا است، اولیاء است، پادشاه است، پیرا است، هر کسی که است غیر از الله حمد بر از اونا ثابت نیست و اونا مستحق حمد نیستند. زیرا مستحق حمد کسی است که دو صفات الوهیت دو وجود داشته باشد. اگر صفات الوهیت دو نبود باز اون مستحق حمد شده نمیتونه. الله که صفات الوهیت دایی است، رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. اینجا خب صفات است و این صفات عمومی است. تماما همین چند صفات کل صفات های الله را شامل میشن. پس هم تمام صفات خدایی و الوهیت چی بود؟ خالقیت، آفریدن، از نیستی به هستی آوردن یک چیز. هیچ کسی کار کردن نمیتونه. انسان نمیتونه که حتی یک موبایل از نیستی به هستی بیاره، یک مگس خلق کنه، نمیتونه. الله در قرآن میفرماید ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. در سورت حج کسایی را که شما عبادت میکنین، فریاد میکنین به غیر از الله، لن يخلقوا ذبابا، هرگز خلق کرده نمیتونن یک مگس هم خلق کرده نمیتونن. ولو اجتمعوا له، اگر که تماما خدا جمع شوند یک مگس غیر از الله، معبودایی که مردم جور کرده، خدایی که جور کردن غیر از الله، یک مگس نمیتونن خلق کنن. چرا نمیتونن؟ به خاطر خلقی را میگه که از نیستی به هستی آوردن. این کار هیچ کس نمیتونه. اگر شما بگوین که این موترها و طیارها را جور کردن و خلق کردن، این چی است؟ خانه ها را، موبایل این چیزها را میبینیم. سوال جوابش است که این خلق نیست، این شکل است، شکل دادن است. این فقط شکل برش جور کرده. خلق از نیستی به هستی که ماده شیم اصل شیم پیدا کنی، این را خلق میگه. این همیال مثلا ما تماما انجینرهای ژاپن، امریکا، اروپا را اینجا بیاریم در این مسجد، اما فامیداش یک 50-100 نفرش بگویم بر ما یک دانه موتر 40 سال پیش مدل جور کن، هیچ مدل جدید هم نه، میگی جور کن. ولی برش آهن پرزباب نتیم، بگویم امی آهن پرزباب هم خودت چی کو؟ خلق کو، پیدا کو و باز جور کو. میتونه؟ نه، امکانش نیست. یک میزه بگویم با ما جور کو، چوب هم خودت پیدا کو، چوب برش نتیم. این چوبای کسی را الله فریده، خودت چوب خلق کو. میتونه؟ نه. یک موبایل هم این پرزش خودت پیدا کو. از این پرزایی که در زمین هستی خو از الله است، از این نگی این خوی را خو الله فریده. نمیتونه. پس انسان در توانش خلق نیست. پس خالق
خالق همه کائنات، رب در قرآن من. دیگه مالک متصرف در کائنات، رازق که روزی میته، پس اون معنای رب میخوانیم. دیگه این که حیات دهنده و مرگ دهنده، ایره رب میگن. رب کسی است که آسمان ها و زمین و آفتاب پیدا کرده، روشنی را میاره، تاریکی را، نعمت ها را میته به انسان، مرض ها را میاره به بالا انسان. اینی را رب میگه. پس الحمدلله تماما صفات خدایی مختص به الله است، معبود بر حق الله است. خالقیت، رازقیت، مالکیت و هر صفت زیبا، ما قبلا گفتیم هر صفت زیبایی که انسان داره او را کی داده؟ الله دادگی است. هر صفت زیبایی است، صحت است، قوت است، نیرو است، هر چی که است. و ما بکم من نعمت فمن الله. اگر ما میگیم این انسان زیباست، زیبایی را کی داده؟ این الله دادگی است. همین صفت هم به الله است. پس تماما صفات الوهیت مختص است برای الله، نه برای غیرش. این کلمه توحید است و دعوا شد. اینا دلیل چیست؟ در این صورت هم گفتیم اثبات عقیده توحید است. دعوا شد، پس دلایلش رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. این استدلال به اسماء و صفات میگه که رب العالمین است، رب کل جهانیان است، خالق، رازق، متصرف، نعمت دهنده و عذاب دهنده همگی. الرحمن دیگه صفتش چیست که رحمان است، یعنی رحمان از رحمت گرفته شده، در این مبالغه است، بسیار رحم کننده. رحمان در دنیا و آخرت، رحمان دنیا و آخرت، نعمتهای دنیا را میته، آخرت هم میته. رحیم خاص رحمت کننده، در آخرت فقط به مؤمنین نعمت میته، نه به کافران. یا رحمان نعمت دنیا را میته، رحیم مصیبت ها را دفع میکنه. الله یعنی رحمان رحیم است. دیگه معبود که این نعمت داده میتونه؟ دیگه کسایی که خدا جور کردن سنگ و چوب برچ، خدا نان دادن میتونن، از خود عذاب دفع کردن میتونن. این مخلوق کلش میتونه. حالا چقدر کسا رو مردم عبادت میکنه؟ اگر پادشاه رئیس جمهور از خودش خدا نان دادن میتونه. الله نان میته، و ان الله هو الرزاق و هو یطعم ولا یطعم. الله طعام میته، غذا میته. الله نخواه هیچ کس نمیتونه. الله اگر نخواه باران نکنه، آب خلاص شد میموری، خلاص هیچ نبات و چیزی پیدا نمیشه. باران است که رزق است. و رزقکم فی السماء. الله میگه رزقتان در آسمان است. اگر باران بود نباتات الله نرویانه، سبزش نکنه، هیچ کس نمیتونه. الله در قرآن میگه فرایتم ما تحرثون انتم تزرعون و ام نحن الزارعون. از کشت و زراعت خبر بتین، شما خدانه را میپرتین. انتم تزرعون، آیا شما زارش میکنین؟ شما بلند سبزش میکنین؟ شما کلانش میکنین؟ در این میوه. ام نحن الزارعون، یا ما. الله میگه این کار ما میکنیم، شما نمیتونین. شما دانه را میپرتین، قرصای لسین چی میشه؟ اگر دانه را ما که خود ما میتونستیم بلند کنیم، سبز کنیم، از یک سیر گندم 1000 سیر میگرفتیم. 1,00,000 سیر میگرفتیم. یک سیر میگرفتیم، 1,00,000 سیر سبز کو، ولی نمیتونیم. بعضی وقت میپرتیم، مرض میزنه، هیچ چیک شد، هیچ چیز نشد. میگه چند سیر انداختی؟ 100 سیر میگه گندم انداختم یا برنج انداختم، کلش هیچ شد. این به اختیار ما نیست. پس رزق کی میته؟ الله. این رحمان است، رحیمه. نعمت ها را، هر نعمت میوه ها است. مالک یوم الدین پادشاه و اختیارمند روز قیامت است. در روز قیامت روز جزا، اشاره به سوی عزیز که دیگر روز حساب است، روز عدل است، روز انصاف است. کل شما پس زنده میشین، اثبات قیامت است در اینجا. الله در اونجا اختیار مطلق پیش الله است، هیچ کس دیگه اختیار نداره. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ لله. ایاک نعبد و ایاک نستعین. این نتیجه میشه و تفریح میشه. هر وقت که الله رب العالمین است، رحمان است، رحیم است، مالک یوم الدین است، اینال ما و شما باید چی بگیم؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. فقط تو را عبادت میکنیم یا الله، استعانت و مدد فقط از تو میخوایم، نه دیگه کس. این سر القرآن میگه. خو ایاک نعبد و ایاک نستعین بسیار کلمه جامع. کل قرآن اسلام دمی دو کلمه میچرخه، ایاک نعبد و ایاک نستعین. مغز قرآن است. مفهوم بسیار قوی دی داخل شده. ایاک نعبد و ایاک نستعین. در تاجیکستان اون مولوی صاحب متوکل گفت که من در حج عمره که رفتم، گفت تاجیکا را دیدم. گفتم چطور است؟
گفت مرا دیدن بسیار گریان کردنی تو. گفت مجتا را سر ما بند کرده به سر اطفال ما که نخوانن. گفت آل بگه قرآن تفسیر کنین ایاک نعبدو در سورت فاتحه. گفت ایره منع کرده، ایره ترجمه نکنین، ایاک نعبدو و ایاک نستعین نخوان، دیگه چه بخوان. فکر کن از این چی فهمیده میشه که معنای ایاک نعبدو و ایاک نستعین کافر خوب میفهمه که چی معنا، ولی مسلمان نمیفهمه که ایاک نعبدو میگه میدوا پشت کافر، ایاک نعبدو میگه سجده میکنه به مخلوق، ایاک نعبدو میگه رکوع میکنه به مخلوق، ایاک نعبدو میگه قانون غیر از قرآن شعار میته، ایاک نعبدو میگه پشت کسایی که در ضد قانون قرآن است زنده باد و مرده باد میگه، زنده باد مرده باد، زنده باد فلانی خان، مرگ به فلانی خان. ایاک نعبدو هم میگه، ادامه میکنه که ایاک نعبدو، ایاک نعبدو، ایاک مفعول مقدم است مفید حصر اختصاص، فقط تو را عبادت میکنیم. نعبدو که ولا نعبدو غیرک، عبادت به معنای رکوع سجده، عبادت های خاص، نماز روزه زکات حج اینا. دیگه عبادت به معنای عام هم است، اطاعت و فرمان برداری. فقط تو را عبادت و بندگی میکنیم نه غیرته، فقط اطاعت از قانون دستور تو میکنیم یا الله، عاجزی برای تو میکنیم، نهایت خود ذلیل میسازیم پیش تو، محبت با تو داریم، میترسیم در ما فوق اسباب است تو، توکل ما به تو است. عبادت همیست فعبده و توکل علیه، بسیار قرآن آمده فعبده و توکل علیه. توکل اعتماد ما فقط به تو است، رازق تو را میدانیم، نافع ما، نفع رساننده خیر و شر فقط تو هستی، نفع به ما تو میرسانی، مصیبت تو میاری، دورش هم خودت میکنی. ایاک نعبدو، مدد فقط از تو میخواهیم، حاجت روا مشکل کشا خودت هستی یا الله، در تحت اسباب، در مافوق اسباب، در کلش مشکلات الله حل میکنه. امی دوا را که ما میخوریم بسیار وقت مریض میشیم، یک دوا را میخوری فایده نمیکنه، پیشکاری میکنی فایده نمیکنه. چرا؟ لخاطر که الله نخواست. دوا یک سبب است ولی سبب ظاهری است، اگر الله بخواد در سبب تاثیر میپرته، اگر ننداخت نه تا امریکا میره تداویش نمیشه. کسایی که عقیدهش خراب است با در کجا میرن؟ با میرن پشت زیارت ها رو میگیرن مرداره. بازو هم که خلاص شد با میاد در مسجد زانو میزنن در آخر. یا یگان مولا رو میگه دعا کو به من مولوی سه نشد میگه. ایاک نعبدو، عبادت نعبدو جمع است، یعنی ما جمعا کل ما یا الله عبادت تو را میکنیم، چون که این صورت در جماعت خوانده میشه. نماز باید با جماعت باشه، عبادت جمعی باشد، اگر دعوت است باید جمعی باشد، اگر مبارزه علیه کفر شرک است باید چی باشه؟ جمعی باشه، فردی نمیشه، فردی نمیشه، تنها نمیشه. به خاطر نعبدو، فقط تو را عبادت میکنیم نه غیرت، رکوع میکنیم سجده میکنیم، از قانون تو فقط اطاعت. دیگه قانون بین المللی است، هر چی که از قبولش نداریم. این معنای ایاک نعبدو را اگر اینجا بخوایم که با آیاتای دیگه بیاریم، باید که 50-100 آیت دیگه بیاریم که عبادت چی باز میاد انشاءالله در جایش میاد. عالم اجمالی براتون گفتم، باز اونجا میاد فساد. و ایاک نستعین، و فقط از تو مدد میخوایم، در عبادت از تو مدد میخوایم. اگر تو ما را کمک نکنی، توفیق نتی، عبادت تا نمیتونیم. در هر کار از تو مدد میخوایم، در همه مشکلات، در همه احوال از غیرت مدد نمیخوایم. خصوصا در مافوق اسباب مریض شدیم، تداوی دوا فایده نکرد، یا الله حالا تداوی فایده نمیکنه، یا غوث الاعظم یا پیر صاحب یا سخی صاحب یا فلانی، پشت مخلوق میدوا. این شرک است، شرک. قبر میره، از موضوع قبر مدد میخواه، از مرده بیچاره چی کردن میتونه؟ او در زندگی خود مریض میشد، یا الله میگفت، از الله مدد میخواست، میگفت یا الله تو شفا بده، حالی که مرده او بیخور خدا جور کردی. الله در قرآن میگه و من اضل ممن یدعو من دون الله، کس کلان گمراه از کسی که آواز میکنه غیر الله را، غیر الله را آواز کردی، از این که در گمراه کلان نیست. باز یکم تا چی میگه؟ خواهی فقط از الله کمک میخوایی، از مخلوق نمیخوایی؟ نه، اینجا اینطور نیست. از مخلوق در ما تحت سبب کمک میخواییم جایی که مشروع باشد.
و مشروع باشه. اگر سبب نباشد از مخلوق نمیخوایم. مریض شدیم پیش دکتر میریم، الله اجازه داده، رسول الله میگه تداوی کنین، فإن لكل داء دواء، هر مرض دوایی داره. دکتر میگیم کمک کنه دوا و تشخیص کو دوا بده. این سببه. اگر در آب غرق شدیم، دریا و بحر بود، دیگه کس آب بازا است، میگیم نجات بده، اسباب است. گرسنه شدیم بین خانه تق میزنیم مرا نان بده، این خود تحت سبب است، کمک میخوایم. سبب اگر نیست در دشت هستیم، اینجا چی میکنیم؟ اینجا مهم است، در هیچ انسان نیست. اینجا چی میگیم؟ یا الله تو به من نان، تو نجات بده، تو رزق بده به من. اگر اینجا مخلوق صدا کردی، هر مخلوقی که هست، یکی خود موبایل هم چیز نیست. اگر گفتی او پیر صاحب، پیرت بچم در اینجاست، خودت در حیرتان هستی، از حیرتان پیر کابل صدا کردی، اینی دلالت و گمراهی است. خب و این عقیده را داشتی که پیر صاحب بیجا آواز من میشنوه، این می شرک است. یا اگر مردای قبر صدا کردی که او غوث العظم، شاید و شمشیره، عاشقان و عارفان، به دردم برد، سخی صاحب، فلانی صاحب، بابا صاحب، بابا فلانی صاحب، این می شرک است. شرک اینجا ایمان تا دست میتی. ما در اینجا میگیم که فقط از الله مدد بخواه. بعضی ها مردم گمراه میکنن. خب میگه یا کنستعین، پیش دکتر که میریم چطور میشه؟ این گمراهی بدبخت. مردم گمراه نکن. ملای گمراه، این تو ملا زیاد است، همین تو میگن. خب یا کنستعین، در موتروانه که میگیم ما را کمک کو تا اینجا برسان، چه معنا؟ مشرک شدیم. بازی آدم چی میگه؟ والا بسیار خوب سوال کردی، من هم شکی شدم. آن تو شکی شدی و بدبخت پرسان که اینجا بفهم که یا کنستعین، فقط از تو مدد میخواهیم در ما فوق اسباب، در ما تحت اسباب هم مؤثر سبب نمیدانیم، تو را میدانیم یا الله. اینی را ایمان میگن. اگر مریض شدیم پیش دکتر که میریم، نمیگیم دکتر شفا میده، نمیگیم که دوا شفا میده، چی میگیم؟ الله شفا میده. دوا و دکتر سبب ظاهری است. متوجه شدیم؟ اگر سبب حقیقی اسباب باشه دوا، باید دوا نخورید، باید جور شوید. چرا نمیشی؟ نیست. اینجا اسباب مؤثر شفا دهنده کیست؟ الله است. اهدنا الصراط المستقیم. هر وقت که الله را عبادت میکنیم استعانت میخوایم، اینا برای مستقیم به می راه عبادت استعانت رفتن، این توفیق الله میخواد. اینجا از الله ما میخوایم که یا الله اهدی، هدایت کو تو یا الله ما را الصراط المستقیم، برابر که ما را به هدف برساند. تو ما را هدایت بکن. یعنی ما همیشه محتاج هستیم، همیشه از الله دعا میکنیم که ما را برای مستقیم هدایت کو، روان بکن. اینجا یک سوال است که اهدنا، ما هدایت شدیم، اسلام قبول کردیم، نماز میخوانیم، پابند به اسلام هستیم، حرام نمیخوریم، فرایض انجام میتیم، از حرام ممنوعات اجتناب میکنیم، پس اینجا چطور اهدنا؟ این خود تحصیل حاصل شد. یک بار هدایت با ما حاصل شده، باز میگیم هدایت، باز میگیم. کل مفسرین از جمله ابن کثیر اینا میگن اهدنا چی معنا؟ دوام هدایت، استمرار هدایت، ثبات به هدایت، اینی معناست. اهدنا ثابت بساز ما را برای مستقیم، به صورت دائم تا مرگ روان بکن ما را برای مستقیم. توفیق بده ما را یا الله برای مستقیم. برای مستقیم. راه مستقیم چی است؟ راه مستقیم اسلام، بسیار اصحابه رو، راه مستقیم قرآن، راه مستقیم پیامبر، راه مستقیم مخالفت شیطان. اهدنا الصراط المستقیم، ثبتنا علی، ما را ثابت بساز به قرآن، ثابت بساز به اسلام، ثابت بساز تا مرگ بچی به تابعداری پیامبر صلی الله علیه و آله. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. تو برای مستقیم روان هستی پیامبر.
الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان و ان اعبدونی هذا صراط مستقیم و ان هذا صراط مستقیما فاتبعوه، این راه مستقیم است، تابعداری از این کنید. پس اهدنا ثابت بساز ما را به راه مستقیم به قرآن تا مرگ، که چند دیم یاد بگیریم عمل کنیم. حالا میره که میگیم باید امی تو باشه، درس قرآن باید اعلان نتید، خصوصا شما که عالم نیستین، بار تا که حسب بخوانید تا مرگ بخوانید، بسیار درجه داره. غیر از این که در هر آیتش رسول الله میگه یک شتر سرخ به دست آوردن و این ثواب داره. خب یک شتر سرخ بیاری صدقه کنی، از او که ثوابش بالاست. خب ایمان به کار است دیگه. ثابت بساز ما را به قرآن، ثابت بساز ما را به اسلام، ثابت بساز ما را به سنت رسول الله، ثابت بساز ما را به مخالفت شیطان، شیطانای انسی باشه یا جنی باشه، که از اردوش مخالفت کنیم. خوی راه مستقیم سوال پیدا میشه، کس دیگه هم در راه رفته یا نه؟ بله، صراط الذین انعمت علیهم، راه او کسایی که تو انعام احسان کردی به بالایشان، تو نعمت کردی. یعنی در راه بسیار مردم رفته. اونا کی هستند که الله انعام کرده احسان کرده؟ سورت نساء را سعی کنین، آیت 69 سپاره 5: و من یطع الله و الرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین و حسن اولئک رفیقا. هر کسی که اطاعت کرد از الله، فرمان برداری کرد. اطاعت از الله چیست؟ حکم الله در کجاست؟ در قرآن است. و الرسول از پیامبر، پیامبر هدایتش در کجاست؟ در احادیث صحیح است. از این اطاعت کنه. فاولئک، اینمی کسایی که اطاعت از الله و رسول میکنن. مع الذین، با امرای کسایی هستند در روز قیامت در جنت انعم الله علیهم، که الله انعام کرده به بالای از اونا کیستند؟ منعم علیهم، کسایی که سرشان نام شد. من النبیین، از جمله انبیاء علیه السلام. اینا با امرای انبیاء می باشند، شرطش اطاعت الله و رسول. سبحان الله. ما و شما با قرآن و سنت پابند حرکت کنیم، در روز قیامت با کی هستیم؟ با انبیاء. چقدر درجه بالاست. مع النبیین، با امرای نبی می باشیم. سبحان الله. و صدیقین، با امرای صدیقین، راستگویا و راستکارا، کسایی که راست میگن، راستکار، عقیدهشان راست، غیر از انبیاء. یا کس اولیاء الله که میگن، انسان ابوبکر صدیق، عمر، عثمان. و شهدا، با امرای شهدا هستند، کسایی که در راه الله شهید شدن، جانای خدا را فدا با امرای زدن. و صالحین، با امرای نیکوکارا هستند. الله با بالای از اینا انعام کرده. و حسن اولئک رفیقا، بسیار زیباست این کسات روی رفاقت، بسیار رفیقای خوب است، بسیار دوستای خوب است. انبیاء، صدیقین، شهدا، صالحین، بسیار رفقای خوب است. و با امرای ازی بودن، ذالک الفضل من الله، این فضل الله. یا الله، اللهم انا نسألک من فضلک، از همین فضلت سوال میکنیم که ما را با امرای انبیاء یک جای حشر کنی، در جمع از اونا قرار بده. و این چطور میشه؟ شرطش چیست؟ و من یطع الله و الرسول، اطاعت از الله و رسول، عمل مطابق عقیده پیامبر، عمل پیامبر، شهدا حرکت کن. نظامی که انبیاء اطاعت کردن، کتاب عزیز اطاعت کن. انبیاء دشمنای کافرها و بیدینا بودن، در برابر کافر شدید باش، با امرای مومنین چی باش؟ قوی دوست باش، نزدیک باش. اینجاست که با امرای زینا میگی. اگر عقیده از اینا را نداری، اعمالشان را نداری، با جمع زینا نیستی، با جای تو دیگه کت فاسقا است. پس یا الله ما را برای کسانی که تو انعام کردی به بالشان. چه نعمت کرده الله؟ نعمت اطاعت. نعمت ای کرده که الله توفیق داده که اینا اطاعت میکنن، بندگی الله را میکنن، نافرمانی الله را نمیکنن. نعمت اطاعت است. به امرای ازی به این راه ما را روان کن، به راه انبیاء، به راه شهدا، به راه صالحین، به راه صدیقین. ثابت ما را محکم داشته باش. چقدر این مهمه. این دعا را میکنیم. نه اکثر ما شما نماز میخوانم الحمدلله رب العالمین در صراط المستقیم، باید ببینی که کافر روان است، زنده باد کافر خان میگه. خب پشت یک کافر یا نظام یک کفری را شعار داده رای. حالا تو اینجا چی معنا؟
همین کسی که علم نداره نه یک ویروس سرطانی جامعه است. قرآن نمیفهمه ویروس است، والله سرطان است. بزرگترین عیب یک انسان، بدی یک انسان جهل است. همین که نفهمیدی اسلام از این کد آدم بد، از این کد آدم پلیت یافت نمیشه. تماما جرم جنایت اینمی میکنه. کسی که از قرآن خبر نیست، قرآن قبول نکده، با پابند به این نیست، ببینی که ظلمی کی میکنه والله کافر به او درجه ظلم نمیکنه. یکم دفعه از کافر کده بالا میره. بعضی وقت مساوی با کافر میشه، یکم دفعه از کافر کده بالا میره. دعوای اسلام هم میکنه. مثلا در سوریه ببینی هم رئیس جمهورش ظلمی که کرد در حلب نه 10,000 نفر کشت تجاوز کرده، لچ لباسایشان انداختگی سموجه، مرد و زن. این چی بود؟ این دعوای اسلام هم میکن. اینی تو ویروس سرطان شد، هیچ علاج نداره. می تو دانای سرطانی بسیار در امت زیاد است. چی بود که از قرآن دور شد؟ کسی اهل قرآن است، حتی الله رسول الله هم که مجاهدین صحابه را در جهاد روان میکرد میگه لا تقتلوا ولیدا، طفل نکشین، خبردار یک شهر فتح میکنی حق کشتن طفل نداری، طفل نکشین، ولا شیوخا، پیرا را نکشین، مردای پیر در جنگ نامده کافر است نکشیش، حق نداری. ولا نسان، زنا را نکشین، زن در جنگ شرکت نکده. این تو نیست که گرفتی کلا گیره کشته برو، این بیدینا کلا گیره کشته میرن، نه سر زن رحم میکنن، نه سر اطفال رحم میکنن، نه سر پیر رحم میکنن. میفهمه این میجه ساین ملکی است، هیچ کس جنگ نظامی نیست، میاره بم خدا اون موجه میپرد. میفهمه اینجا شفاخانه است، میاره بم دم موجه میپرد. بمام کیمیاوی و هیدروژنی و چی بما. در اسلام این قضیه جایزه نیست. حتی یک کسی که عابد در معبد خود 6 تا کافر است، یهودی مسیحی، حق کشتنش نداری. ولا راهبا فی صومعه، در یک صومعه است. رسول الله صلی الله علیه و ایره میگن اخلاق جنگ. همون کسایی که با شما می جنگن، قاتل الذین یقاتلونکم، که در جنگ بر آمده سلاح گرفته تو را می کشه که تو نموا می جنگی. رسول الله صلی الله علیه و میگفت این ظالمای بیدیناره والله ایمان نداشتی هر جرم جنایت میکنی، هر جرم جنایت. بعد بعضی مسلمان ها میگن زنده باد فلانی خان، از امو آدم دفاع میکنه. وای به تو آدم ها، از امی تو آدم ظالم تا بال 3-4 لگ نفر کشته، 3-4 لگ به خاطر قدرتش که من رئیس جمهور باشم. خبیث پلید آمده بعض دیگرها چی که با میلیون ها نفر از او دفاع میکنه. کافر هم از او دفاع میکنه و بیازو که کافر است نه؟ روسی اینا کسایی که داد از اسلام میزنن اینا هم از او دفاع میکنه. ایران میمانی هر جرم جنایتی که او کرده کسی از او دفاع کرد او آتش میره، ای به امرایش است از مجرم دفاع کردن. ولا تکونن ظهیرا للمجرمین، الله میگه مددگار مجرم نشوی. ولا تکن للخائنین خصیما، از برای خیانتکارا وکیل مدافع نشو، کسی که خائن از دفاعش نکنی. آدم بد کسی رد کرد تو خوشحال شو، نگو که برادرم از پدرم است. چه کنم من پدرم هر جرم جنایت کرده کسی ردش میکنه میگم آفرینت، تقبیحش میکنه میگم بکنش تدبیح، برادرم از تقبیحش کن. چی کنم که وظیفه ما هم است که باید تقبیحش کنم. کسی عملش بد است، عقیدهش بد است، باید رد شود. عالم است بد شد باید رد شود به خاطر اصلاحش. اصلاح نمیشه باید که بگویی که این کارش گناه، این گپش گناه است، این عملش ظالمانه است، که نگویی خو خطرناک میشه. بعضی ها از قوم و پدر و اینا دفاع میکنن، قومش رد کو بیادرش رد کو خفه میشه. اسلام خوی طور نیست. اسلام فهمیدن شمی. رسول الله صلی الله علیه و کاکایش الله تقبیح کرد،
ابو لهب گفت تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنى عنه ماله و ما کسب. رسول الله صلی الله علیه و نگفت که یا الله چطور میشه. نوح علیه السلام و فرزندش الله تقبیح کرد، گفت یا نوح انه لیس من اهلک انه عمل غیر صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. نوح علیه السلام دعا کرد، گفت یا الله و الا تغفر لي وترحمني اكون من مرا ببخش. گفت که من چرا از این دفاع کردم؟ مغفرت خواست از الله. نوح علیه السلام گفت که یا رب ان ابنی من اهلی، فرزند معلوم است، و این وعدک الحق و وعده تو حق بود و انت احکم الحاکمین، تو بهترین فیصله کننده هستی. بچه‌م غرق شد چطور میشه؟ الله برش گفت یا نوح ان ابنک لیس من اهلی، این اهلت نبود. اهلی را میگه تابعدار باشه، کسی که به قرآن سنت عقیده نداره، باور نداره، عمل نداره، این اهل ما نیست، این جز ما نیست، جز خانواده ما نیست. را بفهمین. انه عمل غیر صالح، چرا اهلت نیست؟ تو پیامبر هستی، تو با وحی الله پابند هستی، زیرا عمل ازی غیر صالح، عملش ناصالح است، ناشایسته است، نادرست است، عملش مطابق وحی نیست. فلا تسألنی ما لیس لک بعلم، سوال نکن با آنچه که علم نداری. این بیدین بود، الله میگه غرق شد. انی اعظک ان تکون من الجاهلین، سیک پیامبرم میگه منم میکنم تو را که از جمله جاهلا شوی. واسه چرا منم؟ دوباره این گپ نگویی، این جهالت است، یعنی از مجرم دفاع کردن جهالت است. نوح علیه السلام در بدنش لرزه آمد. ابراهیم علیه السلام الله پدرشه میگه داتش میاره، حدیث صحیح است. ابراهیم علیه السلام میگه پدرم، بعد از والله شکلش قبیح میسازه، میگه این مجرمه. باز ابراهیم علیه السلام میگه این نفرت پرتش داتش، میپرتش داتش. مشکل باشین. یکم تا اینجا ما حق بیان میکنیم، بیادرایش یا قومش یا دیگهش میایه و قار میشه. ایمان نیست. قار شدی. برادر ما بعد از هر کی ردش کنه خوشحال میشه. آفرین میگم، شابه. گفتیش تقبیحش کردی، آفرین، شابه. برش جایزه میتم. حالا چی میگه؟ هر چی که از قوم ما است، نکو گمش که قوم ما را بد نگو. این قوم پرست خو یهود است. قوم ما میگه بد نگو، این خو یهود است. به خاطر قوم پرستی به رسول الله ایمان نآورد. این خو یهود است. یهود قوم پرستی در یهود است. حالا پسان میاد که میخوانین. خب پس این را بفهمین که راه منعم علیهم راه انبیا چی است. خب اسلام بفهم بعد از وال افسوس که مسلمان ها تذکره ایست. خب مسلمان هستی؟ کو میکشه تذکره را. اینجا نوشته دین اسلام. هی افسوس به این مسلمان ها، حیران میمانی. عقیده را نفهمیده. این مسئله عقیده است. خب تا بال عقیدهش صحیح نیست. اینی هم گپ عقیده است که از مجرم دفاع نکنی. اینی هم گپ عقیده است. خب قوم تاس هر کی که است. بسیار مولوی ها را دیدیم وقتی که قوم مجرمش رد کردیم رنگش تغییر خورده. قوم ما یا یک گپ آوردیم ما اینطور گفتی. بسیار کسا یکم دفعه کسا که جرم میکرد پشتو زبان میبود. من یکم به زبان پشتو میگفتم، با مرا میگفتم مولایش هم گپای بعد کلش پشتو میگی، خوبه کلش فارسی میگی، فکر میکنیم که تو این پشتوان را بد میبری. من گفتم استغفر الله، عالمی بدا در بینشانه نه ولای تو نگو قوم ما را بد گفتی. چطور میشه؟ قوم تو را بد نگویم، قوم ازور نگویم، قوم ازور حقیقی مانده. من قوم خود رد میکنم، میگم برادر ما شما رد کنین، این دیگه چی بگویم برتا؟ یک برادر دارم یک یاغی و باقی از ردش کنه، هر کی خوش میشم. هر کی که ردش کنه من خوش شدیم. آفرین. برادر تا میگه دیدیم همین تو راست. مرا گفت خودت آدم خوب بودی برادر. من گفتم ماست بله. بسیار گپ بعد گفتم تو ایتو گفتم خوب گفتی بگویش. خب حیران من که چطور قار نشم. من قار نمیشم. این وظیفه ماست. من میگم تو هم بگو. کل این وظیفه شه. وقتی که برادر می تو باشه. افسوس که بعضی گپا رو اینجا گفتن نمیتونیم. مرضی ها اینجا هستن. خب میگم تو مرضی. وقتی که قوم کلان شنامش بگیرم باز فرار میکنه. خب
این تو میگه که ایمان، والله که تو ایمان نداره. خب یک دفعه یک کسی را رد کردیم، اون کنایتی ولی می قوم ما بود، ما را گفتی دیگه ما در درس نمی. من گفتم برو در درس نمی، تو که ایمانت صحیح نشانی. پدر خالد ابن ولید می فهمید. در سورت مدثر بسیار مثال هست، کل آیات قرآن. الله تقبیحش کرد، محکوم به آتش جهنم کردش. ولید ابن مغیره رئیس قبیله بنی مخزوم بود. خالد ابن ولید، خالد رسول الله صلی الله علیه و سیف من سیوف الله، شمشیر از شمشیر الله. چرا من خالد دوست دارم؟ پدرش بد میبرم، زیرا الله او را محکوم کرد به آتش. یعنی او فرزندی پدر. وقتی که آمد قرآن شنید قبول نکرد، باز رفت بر مردم گفت قرآن سحر است. با وجود که شناخت الله چی میگه دربارش؟ اینی میاد درباره از اوست. روایت های صحیح است که درباره ولید ابن مغیره است. آیت 11 سورت مدثر سپاره 29. ذرنی و من خلقت وحیدا، الله میبان مرا و کسی را که پیدا کردم تنها. تنها کل ما شما که پیدا میشیم یک نفر است، هیچ چیز نداریم، نه مال داریم نه سرمایه هیچ. و جعلت له مالا ممدودا، و دادم از برای شخص مال زیاد. ولید این پدر خالد است، خب مال زیاد. و بنین شهودا، اولادهای که حاضر ناظر بودن. میگه بانی را که تزی آدم کار دارم. و مهدت له تمهیدا، اسباب زندگی را برش آماده کردم، بسیار سرمایه دار بود. ثم یطمع ان ازید، باز امید داره که من زیاد کنم برش نعمتها را. کلا، هرگز دیگه زیاد نمیشه. چرا؟ انه کان لآیاتنا عنیدا، بدون شکی بود در برابر آیاتهای ما عنید، انادگر. اناد چی را میگه؟ حق شناخت قبول نکرد. سأرهقه صعودا، زود است که را داخل بکنیم در عذاب پرمشقت، سختترین عذاب. چرا؟ انه فکر، زیرا ای ظالم فکر کرد، و قدر، قضاوت کرد. فقتل، کشته شو، هلاک شو. کیف قدر، چگونه قضاوت کرد. ثم قتل، باز کشته و هلاک شو. کیف قدر، چگونه فیصله کرد و قضاوت کرد. ثم نظر، بعد نظر کرد امی ولید. ثم عبس و بصر، باز پیشانی خود ترش کرد، بسیار ترشش کرد. ثم ادبر، پشت گردانید. و استکبر، استکبار کرد، خدا کلان شمارید. فقال، گفت ان هذا الا سحر یؤثر، نیست قرآن مگر جادویی است که نقل شده. قرآن جادو. ان هذا الا، هیچ چیز نیست مگر جادو است. این را ولید گفت. خب قرآن ان هذا الا قول البشر، نیست قرآن مگر سخن کیست؟ بشر است. در حال قرآن حتی یسمع کلام الله، کلام الله است، گفت از بشر است. این بشر، این تو آدم بی سواد چیزی را نمیفهمه. مردم از دین مانع شد به این گپ خود. الله چی میفرماید؟ سأصلیه سقر، زود از داخلش کنیم در سقر، زود است که میره. و ما ادراک ما سقر، چی چیز تو را فهمانده سقر چیست؟ لا تبقی ولا تذر، نه انسان میمانه نه پوستشه، کلش در میته. الله نجات بده. لواحة للبشر، بریان کننده بشر است، بریانش میکنه، میسوزانش. علیها 19 19 ملائکه به مقرره، در آتش داخلش میکنیم. نو خالد ابن ولید مسلمان شد. خب که مسلمان شد بعد صلح حدیبیه بود بخیالم که آمد ایمان آورد. صحابی برش آیت کشید، گفت بخوانی را. گفت درباره کیست؟ پدرت است. گفت ایرک شروع کرد، چنان گریان کرد، گریان میخواندم میره گریان ایرک کرد که چرا پدرم ایمان ناورد. و گفت که اینمی آیت هایی که پدر ما تقبیح کرده، الله در دنیا محکوم به آتش جهنم کرد پدرش. در دنیا گفت جای آتش است. گفت من امی آیت ها را ایمان دارم، قبول دارم، امیر در چشمای خود مالی. گفت تو پدری که مخالفت کرده، گفت برو در آتش را قصیش نیست. اگر این پدری بسیار، پدری که بسیار خدمت کرد. یه اون بچه شاهزاده و رئیس بود، کاکای ابو جهل است، ولید ابن مغیره کاکایش است. خب رئیس قبیله است، معاون بود در دارالندوه. رئیس ابو جهل بود، این معاون بود. اش کده باشین که از مجرم گناهگار، حتی هر گناهگار به اندازش
قلباً به امرای او نفرت داشته باشی، محبت نداشته باشی. اگر نه ایمانت میره. خب الحب لله والبغض لله. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. یهود نصارا رو دوست نگیرین. و من یتولهم منکم فانه منهم. هر کی با اینا دوستی کرد با این کافرا، این از جمله از اینا است. یک خطرناک از امو جمله میشه. خب با مجرم بسیار خطرناک است. خب این گپ رفع یدین داره و خلاص. این تو بسیار است. من حاد الله و رسوله ولو كانوا آباهم. پیدا نمیکنی قومی را که ایمان داره با الله و روز قیامت که دوستی کنه با کسی که دشمنی داره با الله و رسولش، ولو كانوا آباهم، اگر که پدرش باشه. اگر که دشمن الله و رسول پدرش باشه، این میگه با امرو از دوستی نمیکنه. او اخوانم برادرش باشه، او عشیرتهم، یا اینکه قومش باشه. اولئک کتب الله فی قلوبهم الایمان. الله در قلب از اینا ایمان ثبت کرده و نوشته کرده. ایمان در قلب از اینا و ایده بروح منه، به قرآن اینا را محکم کرده و اعد لهم جنات، جنات بیت المؤمنین تیار کرده. حالا چه قوم پرستیست در افغانستان. هر چی که هست از خود ماست، قوم ماست، گمش کن. ایمان نداری. خب لا تجد قوما یؤمنون بالله والیوم الاخر یوادون من حاد الله. یعنی ایمان محبت با کسی که دشمن الله و رسوله، این دو جمع نمیشه. یا ایمان داری یا نداری. داری با امرای مجرم دوستی نمیکنی، پدرت هست، برادرت هست، قوم و قبیلت هست. این تو آیت هست. خب قرآن یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، در کل اسلام داخل شد، کلش قبول کنید. این تو نمیشه بس قبول دارم بشری در نماز خوب امی تو میکنی آمین بلند چیق میزنی. این تو نمیشه، کلش قبول کن. سلفی های آمین آمین چیق میزنن، رفع یدین میکنن، پایا را خوب کلان میکنن. فقط بگوین که ایمان عجیب بخید آسمانا بینش یک شرمیتی چیزی نیست، فقط آمین داره و رفع یدین داره و خلاص. این تو بسیار است، پر است تو مردم. بسیار شدیده من میتون الله از تو نجات بده. اسلام خودتن آمین نیست، خود مستحب است. گفتی نگفتی هیچ آمین نگوی نماز میشه، هیچ رفع یدین نکن نماز میشه. کل اسلام این گپای عقیده را محکم کو، بازواره. خب در کلش میتون در مستحبات پابند است، در فرایض نه. حرام مرتکب میشه، شرک مرتکب میشه، از مکروهات اجتناب میکنه. این کار چرا نمیکنی؟ مکروه است، علما میگن مکروه است. حالا حرام چرا میخوری؟ خب دیگه حرام میخوریم، مکروه رو نمیکنیم. حرام نمیخوریم، مکروه رو نمیکنیم. این تو مردم ها هست. الله ما شما رو نجات بتازید. این تو ایمان باشه. خب ایمان ما، ایمان در وقت ایمان میره. خب قوم پرستی بعد رسید ایمان خود مردم رفت. یک تا آمده بود اینجا گفتم تو چرا از این مجرم بین المللی دفاع کردی؟ مجرم بین المللی، کافران برا مجرم میگه. اینجا کلان است در افغانستان. چی میگه؟ او بی سواد است. گفتم از بی سواد جاهل چرا دفاع کردی؟ در شبکه دیدم از او دفاع کرده بودی. هر چی که باشه قوم ماست. گفتم اون جای داتش است، او پیش تو از پشتش میری. یک مجرم دیگه مجرم دفاع میکنه. همین شبکه ها را ببینین. خب همین شبکه ها را سعی کنین ات تو دفاع میکنن، یک مجرم دیگه مجرم، او را جلالت مآب میگه و دیگه خودم میگه. وای آلونا خب بلا در پسش میلیونا نفر دیگه این تو طرف از اون، فقط به نامش خوش است. این تو کسایی را دیم نه کار داره نه وظیفه. خب بیکار افتیده. امی آدم چطور دمی حکومت بیکارام شدیم، خیر از گمش که به نامش قوم ما خواهد خوش هستیم والا امی باشه گمش کن. امی میگه باشه، غیر قومم بیا سر کار زندگی شوم کارش ندارم، بیکار باشم امی قومم سر قدرت باشه. این تو میگه صراط الذین انعمت علیهم، راه او کسایی که تو انعام کردی با بالایشان، انبیا و شهدا. به این راه از این تو را بود. خب
غیر المغضوب علیهم، نه راه آن کسانانی که غضب شده به بالایشان. غضب شده به بالایشان کیست؟ یا الله در قرآن میگه اینجا پسان میاد کسایی که غضب شده به بالایشان اینی کافرها هستند که مثلا شما اینجا آیت چی را سعی کنین 89 سورت بقره را و 90 را سعی کنین. غضب شده به بالایشان کافرایی است که عالمانه کافر شدن، خوب شناختن. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا ولما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. هر وقتی که آمد به اینا کتاب از جانب الله، به کی آمد؟ یهود بی دینار کتابم دیگه. کتاب چی؟ قرآن آمد. مصدق لما معهم، تصدیق کننده بود از برای کتابی که به امرش بود. مضامین از این مطابق تورات بود. و کانوا من قبل یستفتحون، بودن پیش از آمدن قرآن و پیامبر یستفتحون، چی میکردن؟ طلب مدد میخواستن علی الذین کفروا، در برابر کافرها به بعثت نبی کریم صلی الله علیه و حتی روایت های صحیح داریم. خب مشرکین کتش جنگ میکرد، چی میگفت؟ نبی آخر زمان بیایه ما با او ایمان میاریم، در لشکرش میریم، باز کت شما کار داریم، صبر کو که نبی آخر زمان. یا الله ما را نصرت کو به بعثت نبیت، نبی را روان کو در بین ما کتی کافرها بجنگه. حتی اونا را میفید تو جزایتان میتیم که لاقتلنکم قتل عاد و ثمود، مثل عاد و ثمود شما را میکشیم. خب مردم هم میترسان که اگر پیامبر آخر زمان آمد ایتو میکنیم. فلما جاءهم ما عرفوا، هر وقتی که آمد او کسی را شناختن، ولی او از قومشان نبود، نسلش یهود نبود، عرب بود، بنی اسماعیل بود، اولاد اسماعیل بود. کفروا به، کفر کردن. خوب شناختن، کفر کردن. این یهود است، یهود. فلعنت الله علی الکافرین، لعنت الله به ایتو کافرات، رحمت محروم باد که حق شناخت قبول نکرد. این یهود است، یهود. خب مخاطر قومیت ایمان ناورد. آیت بعدی چی میگه؟ بئس ما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل الله بغیا ان ينزل الله من فضله علی من یشاء من عباده. بئس، بعد از آنچه که اینا خریدن، انتخاب کردن با اون نفسای خدا، فروختن نفسای خدا نه. او چی بود؟ ان یکفروا بما انزل الله، اینکه کفر کردن با آنچه که الله نازل کرده. به خاطر چی کفر کردن؟ بغیا، به خاطر ضد و عناد. چرا ضد کرد؟ اينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، این که الله نازل میکنه از فضل خود به کسایی که میخواد بندایش. چرا الله گفت وحی را به این پیامبر داد، با محمد ابن عبدالله یا عرب است؟ چرا به ما نداد، به قوم یهود بنی اسرائیل؟ اینه به خاطر عزیزت کردن که از قوم ما نیست. فباءوا بغضب علی غضب، گرفتار شدن به غضب، با بالای دیگه غضب. این یهود است. خب و غضب الله علیهم ولعن وللکافرین عذاب مهین، از برای کافر عذاب رسوا کننده است. یعنی این مرض یهود است. توبه کنین. خب توبه بکار است. توبه. قوم ما آدم خوب بود. قوم اسلام، قوم ما کیست؟ مسلمان است. یعنی شما که اینجا هستین یقین کنین بسیار قوم کده به من نزدیک هستین، به شرطی که عقیده عملتان صحیح باشه. بسیار از برادر کده شما را دوست دارم، از ماما و کاکا کده. ماما و کاکا الهی هستند. خب شما را بسیار دوست دارم. از قوم کده. قوم ما کیست؟ قومنا الاسلام. الاسلام و ابی و امی. اسلام پدر و مادرم است. هر کسی که اسلام است، قرآن در وجودش است، عقیده اسلام است، اونم همین خواهرایی که هستن عقیده توحید قرآن دارن، از خواهرای اسلام کده به من نزدیک هستن. همین خواهرای دینی ایمانی بسیار پیش است به ما. والله که میتور است. این قسم خوردم. سخت نفرت دارم با قوم پرستی و الحمدلله الله مرا میتو فطرتن هم میتو بودم. قوم بازی بسیار بدم میاد. به می خاطر قومای مرا که پرسان میکنن میگه ای چطور؟ بسیاری مرا نمیشناسن از جایی که من هستم. میگن چطور است؟ میگه ای از جمله ما نیست. خودشان میگن. میگه ای در بین قوم مقدر نیست. میگه در بین قوم که میشینی چتیات میگه چی کنیم؟ قوم ما اینی مردم است.
در بین قوم میگه نیست. در بین قوم یا در مجلس بدعت شده، در مجلس فسق شده، در مجلس شرک. چی کنم ما مجلس ها را؟ در این مجلس خوب قوم نمیشینه که بریم ما. میگه از جامعه دور است. تو میگه از جامعه دور است. نه، در مغز جامعه هستم، جامعه قرآن. چرا جامعه دور باشه؟ باز یکم تاش میگه تو در ولایت ها هستی، در مرکز مرده تا میگه کی دفن میکنه؟ همین قوم تا. گفتم برو پشتی قوم نگرد. گفتم من کسایی دارم مرده مرا بسه. هیچ که دفن نکنه پیش الله معتبر. هیچ که دفن چه کنم من؟ بخاطر مردیم برم اونجا بیدینا را تایید کنم؟ نه؟ قوم ما از بیچاره دیگه یک مشکلات دارن. میرم میگم دو برشان گپ میزنم. هیچ بوت برنجی واری ششتگی سر چی برش بگو هیچ. بس که گپ دید تو بد شدن. تو وضعیتشان خراب. بسیاری گپا را برش گفتم نمیتونی. برداشت شنیدن حق ندارن. گپ دید تاپیت میکنه خراب. یک تاپایا که میزنه به ایجای ارتباطت میتن. هرچی بگوی نیستم نمیگه هستی. کل ما و شما به می خاطر ما میگیم که چی است؟ اینمی کسایی که عقیده است. مهاجرین که از مکه آمدن در مدینه آمدن به امرای کی ازدواج کردن؟ به امرای مشرک ازدواج کرد قومش؟ نه. الله گفت ولا تنکحوا المشرکات، نکاح نکنین با زنای مشرک حتی یؤمنن، تا که ایمان بیارن. او قوم خود ازدواج نکرد، انصار ازدواج کردن. انصاری که قومش نبود ولی مؤمن موحد. حتی ما و شما باید تو یک جامعه باشیم، همین کسایی که ازدواج در بین ما و شما باشه. یکم تا این مرض داره، یک کسی عقیده صحیح میره، از کجا هستی؟ از فلان، از ویژه نیستی؟ نه برو میگم چیه؟ از قوم خودش یک آدم بد میاد بر از او میته، پیسه دار سرمایه دار. نه، قوم بازی نکو. کسی که عقیده صحیح با نمو بته و نمو قومت است، و نمو برادرت است، همون نزدیکت است، همون خویشاوندت است، همون تربورت است، او درزاده هرچی که میگی همی است، نزدیکت میگی همی است. توجه شدین؟ تو نگوین که تو است. خب خیلی تکلیف میاد باید انسان برداشت کنه. باید میگه یکم تا میگه اینا سختگیره. سختگیری چیه؟ مخالف اسلام کار نمیکنه. اگه کردم جاهل به یکم تا باشه خیره. دیگه ما و شما یک وجود و یک چی هستیم. خب کوشش کنیم این مرضا را در وجود خود اجازه ندیم. خب این قوم هستیم. میاله یکی تا یک ولد من دیگه، ولی کل ما و شما یک قوم هستیم. خب کل ما و شما یک قوم، نزدیکترین اشخاص ما و شما هستیم. چی کنیم قوم؟ و می خاطر ما میخوایم که اینمی تو شما کت ما رفت آمد در خیشی در مرن در جنازه تان دیگه ما باید در جنازه شما بیم، در عروسی شما بیم، شما می تو باید. خب در خیر خوشی باید تمی هم عقیده. اینطوره که آدم های لیل جمع کرده میاری. بازو چتیات میگه قوم ما. چه کنم تو قوم ما؟ همیطور باید باشه. صحابه همیطور بود. صحابه همیطور بود. اگر میخوایی به منهج صحابه بری، سلف صالح، این نمیست. ما شما نام سلفی سر ما باشه خوش هستیم، ولی ما سلفیستیم. آسان شد. سلفی شدن در کل اعمالت باید عقیده صحابه، اعمال صحابه، فرهنگ صحابه، فکر صحابه باشه. باید از اون میشی، در غیر از اون نه. غیر المغضوب علیهم، نه آن کسانانی که غضب شده به بالایشان. این کل مفسرین میگه یهود. قاعده کلیش چیست؟ هر کسی که عالمانه کافر است. ادرای از اینا ما را نجات. این تو کافران زیاد داریم غیر از یهود عالمانه کافر. ولا الضالین، و نه راه گمراه. گمراه چی؟ جاهلانه کافر شد. بعضیا جاهلانه کفر قبول کرده. از راه از ایام نجات بدی. نصارا مصداقش است. کسایی که میگن خدا فرزند الله است، عیسی را، یا یکی از خدا است، مریم خدا میگن. این از راه از اینا نجات بدی. از فکر از اینا، دوستی از اینا، همه چیزشان نجات بدی. آمین در آخرش چی میگیم؟ آمین. آمین گفتن حکمش چی است؟ بعضی میگه واجب است، بعضی میگه، اکثر میگه مستحب. اکثریت کسایی که میگن واجب دلایل دارن، ولی اکثرش میگن مستحب است. ما در این باره آمین چی بگویم؟ خب آمین خب کلی قبول داره. بلند بگویم یا چی؟ چه قسم بگویم؟ آمین با قصر معنیش اللهم استجب. آمین چه معنی؟ اللهم استجب، یا الله قبول کو دعای ما را. چرا میگم یا الله آمین چه معنی؟ قبول کو دعای ما را. به خاطر که اینمی دعاست، اهدنا الصراط المستقیم. همین دعاست.
و در دعا میگیم که یا الله دعای ما را قبول کو، دعای ما را قبول کو. در نماز میگیم، بعضی مخفی میگه، خفیه میگه، بعضی بلند میگه، هر دوش صحیح است. یعنی صحیح که با ثواب در کدامش هست؟ حالا میگم دلایل ثواب در است که بلند بگویی، بلند بگویی ثوابش بالاست. خب این دلایلش دمی است. حتی در خفیهش اختلاف است، روایت صحیح وجود نداره. اللهم استجب دلیل به استحباب تامین. امام احمد، ابو داود، ترمذی از وائل بن حجر روایت میکنه. وائل بن حجر صحابی چی میگه؟ سمعت النبی صلی الله علیه وسلم قرأ غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، وقتی که قرائت کرد غیر المغضوب علیهم ولا الضالین فقال آمین. آمین به مد هم گفته میشه، آمین آمین هم گفته میشه. مد بها می آواز خدا بلند کرد. مد بها صوته، صوت آواز خدا بلند کرد. این لفظ حدیث. ابو داود چی میگه؟ رفع بها صوته، آواز خدا بلند کرد. حتی در نماز بود آواز خدا بلند کرد، گفت آمین، بلند گفت. وقال الترمذي هذا حديث حسن. ترمذی میگه حدیث حسنه. از علی، عبدالله بن مسعود و غیرش امیر روایت شده است که آواز بلند بگو. ابی هریره میگه قال کان رسول الله صلی الله علیه و آله اذا تلا، رسول الله صلی بود وقتی که تلاوت میکرد غیر المغضوب علیهم ولا الضالین چی میگفت؟ قال آمین حتی یسمع من یلیه من الصف الاول، کسایی که در صف اول بود آوازش میشنی، یعنی کمی پخشترم، بسیار چیق نمیزد. این حدیث هم ابو داود ابن ماجه روایت کرده است و ابن ماجه زیاد میکنه فیرتج به المسجد، مسجد میگه شور میخورد. و مسجد یه ذره خود بود که میگفتم مسجد آمین که میگفت مسجد شور میخورد، یعنی بسیار یک آواز بلند میامد. و دارالقطنی این روایت کرده ابن ماجه ابو داود و قال هذا اسناد حسن، سندش حسن است. و عن بلال انه قال، خب یک حدیث دیگه است که باز خب این خو احادیث دیگه هم براتون میگم، بخاری مسلمه. مذهب شافعی حنبلی امی است، حتی مالکی که آمین بلند گفته شد. در مالکی ها دو قولت، بعض میگه بلند، بعض میگه آهسته. خصوصا شافعی و حنبلی میگه که در حق مصلی بسیار تاکید شده، کسی که در داخل نماز آمد آمین بگوید بلند، در بیرون نماز قرآن هر وقت که میخوانیم مثل که مال گفتم نه میسوان کان منفردن او اماما او مامون، امام است، مقتدی است، تنها است. چرا؟ دلیلش چیست؟ در صحیحین بخاری مسلم. این ترمذی میگه که ابن کثیر است. خب ان ابی هریره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه و آله، ابی هریره رضی الله عنه میگه که رسول الله صلی الله علیه و آله قال، رسول الله گفت اذا امن الامام فامنوا، وقتی که امام آمین گفت شما آمین بگوین. این حدیث چی است؟ بخاری مسلم. امام که آمین گفت شما بگوین. خود تا که امام بلند نگوید ما چی میفهم؟ مگه امام در دل خود بگوید یا تو آمین نمیفهم؟ از این فهمیده میشه که امام بلند بگوید. و دیگه از این چی فهمیده میشه؟ اذا امن الامام، تا اول امام بگوید با متصل شما بگوین. این تو نیک از امام پیش شوید، بعض جا از امام پیش میشه. امام هنوز شروع نکنه وقتی شروع میکنه یا پیش از پیش میگه. این مخالف حدیث است. اذا امن الامام، وقتی که امام آمین شروع کرد فامنوا، شما شروع کنین. بعد از او چرا؟ فإنه من وافق تأمین و تأمین الملائکه، هر کسی موافق شد آمینش با آمین ملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله. سعی کنین هر کسی آمینش با امرای آمین ملائکه یک جای شد، بازی گناه گذشتهش الله چی میکنه؟ میبخشه. غفر له ما تقدم من ذنبه، کل گناه گذشتهش الله میبخشه. موافقت در چی میاد؟ مفسرین میگه که موافقت در زمان که در یک زمان بیه، بعضی میگه در اجابت قبول شدن، بعضی میگه در اخلاص، به اخلاص بگوی. سعی کنین آمین گفتن که بلند بگوی و با ملائکه یک جای شود. از این فهمیده میشه ملائکه هم آمین میگه. دوباره ما میکنیم اهدنا الصراط المستقیم با خود، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین شکی میگه، ملائکه هم میگه. ملائکه هم میگه یا الله دعای از اینا رو قبول کن. این حال ملائکه هم میگه هر وقت آمین ما با امرای آمین ملائکه یک جای شد الله گناه ما را میبخشه. این چقدر درجه.
حالا بعضی ها دشمنی با آمین دارن. آمین که گفتی طرف تا پی وابیت وابی شد میگه. حالا تو میگی یعنی من میگم آیستا میگم. حالا آیستا بلند خون بلندش خو این قاعدیسه. اگر میگی در مذهب نیست، این مذهب شافعی، حنبلی و بسیار مذاهب دیگه آمد. چند مذهب حق است؟ 4. این خب میگن. یکسی میگی 4 مذهب حق است. چند مذهب قبول داری؟ 4 تا را. و اینا 3 تاش میگه. بلند میگه. خب حالا باش مولوی صاحب چی میگه؟ اگر بگوی در مذهب هم است، رسول الله صلی هم میگه، حدیث بعد از قرآن صحیح ترین کتاب بخاری دهی آمد، باش ببینیم مولوی صاحب چی میگه. تو بیا بریم پیش مولوی. پیش مولوی که میری مولوی صاحب اینا میگه این در مذهب هم است. شاید در مذهب باشه، نمیگه که هست. خب شاید باشه ولی در مذهب ما نیست. در مذهب تو نیست، در مذهب رسول الله صلی الله علیه و آله میگه بگوین. امام شافعی دیگه میگه بگوین. چی میشه که ما بگوین؟ نه در این مسجد نگوین که خبرتان کردیم. حالا چند مذهب حق است مولوی صاحب؟ 4 تا. حالا چرا نمیمانی؟ 4 مذهب هم میگه بیا نماز بخونه مطابق مذهب خود. چرا نمیمانی؟ مذهب شما حدیث صحیح است. اگر نه شما یقین کنین که همین گپ آمین در مذهب خود امام ابو حنیفه رحمه الله هم است. افسوس که مولویای ما نمیفهمن. کتاب بزرگ مذهب حنفی، کلانترین کتاب چی است؟ رد المحتار. میفهم یعنی رد المحتار. کسی که مفتی میشه اینا باید بخونه. تا که اینا نخونه مفتی نمیشه در مذهب حنفی. یک نام دیگهش فتاوای شامی، دیگه نامش فتاوای ابن عابدین. او میگه که اگر یک کسی با مذهب شافعی نماز خوان مثلا آمین گفت یا یک کار دیگه، یا مالک حدیث صحیح بود میگه ای از مذهب امام بیرون نمیشه، در مذهب است. چرا نمیشه؟ میگه و صح عن الامام، به خاطر که به صورت صحیح از امام ابو حنیفه رحمه الله ثابت است اذا صح الحدیث فهو مذهبی. حدیث که صحیح بود این مذهب است. هر کی میگه به هر مذهب عمل کرد در عبادت و حدیث صحیح باشه از مذهب امام بیرون نمیشه. این خود از او امام مذهب و نمو است. خب او میگه این در مقدمه ابن عابدین که سعی کنین مقدمه صفحه 67 75 دینمی بعضی تبا فرق میکنه. از 60 تا 75 این اینجا است. یک ملا بخونه. این ملایی که میخواد مذهبی میگن که آمین بالجهر گفتی از مذهب چت میکشید خلاص. حالا چی شدم ما؟ آمین گفت یا تو وابی شدی میگه. وابی چی معنی؟ یعنی دیگه مذهب نیستی. چطور نیستم؟ من خب ما بعدی صحیح عمل کردیم. نه تو از مذهب بر آمدی. هر قدر بگوی هستم در مذهب نکش مرا. نه ما کشیدیمت میگه. برو. اگر که از مذهب کشیدن گپی نداره. خب از مذهب کشیدی، از مذهب امام، از مذهب رسول الله هم کشیده میتونی؟ نه. خلاص دیگه ما در مذهب رسول الله هم هستیم. این مردم ها را ببینی کامل مست بیچاره. خب از این می گپ خبر نداره. در یک مجلس رفتیم چند تا ملا بود، امی جای ابن عابدین برش کشیدیم رنگشون پک پریده بود. خب که ولی تو گپ در کتاب ماست ما خبر نیستیم. خب کسی بعدی صحیح عمل کنه از مذهب نمیبره ما هیچ خبر نی. ما واخیر از مذهب میکشیم، از لیست میکشیمش. مرا قومای میگه که خبر شدیم که یک قوم داریم و ما از مذهب بر آمده. دیروز چند تا سفید آمده. چطور بر آمدیم؟ من گفتم من ابر آمدیم. گفت نه آمین گفتی بر آمدیم. دیگه دیده میتی تو یک دفعه هیچ چیزی تو میکنی. بعد از فرض ذکر میکنیم چی میگه؟ کتیکلکای خود ساتیری داره. کتیکلکای خود یعنی رسول الله سلام 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 34 بار الله اکبر بعد از فرض میگفت. بعد می کسی را بگوید گناهش به اندازه کف بحر باشه الله او را میبخشه. سفیدا چه میگه؟ امی بعد از فرض امی ملا دعا نمیکنه که کلکای خود ساتیری داره. چی میکنه این؟ چرا دعا نمیکنه؟ گفته مال امی دعا خو اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غیر المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. امی نماز خود دعا پر است. در آخرش باز دعا میکنیم که اللهم ربی نعوذ بک من عذاب جهنم، اللهم ربنا آتنا فی الدنیا. امی کلش دعا نیست. نه میگه و دعا نیست. دعا میگه ایست که این تو دستای بالا کنی خلاصی قرضدارا و مردا و جنازا اینا را برش دعا کن. اینطور میگه دعا کن. این مردم نافهمن. این چرا این مردمی تو مانده؟ یقین کنین از دست ملای کاملم یا ترسو
ملا دست ملا مردم خراب است. خب و ملا که خبرم میشه قبول نمیکنه. امام مذهب میگه کسی به حدیث صحیح عمل کرد از مذهب نمیبرایه. این ملایی که پسان آمدن دوڑای خورا نان خورا یا میگن برآمد میکشد از مذهب. دعوتشان میتیم بین در مجلس ما نمیان، میگه اینا از مذهب نیستن. ما اونا را میگیم شما ما را دعوت بتین ما میایم، بشرط مجلس دان گناه نباشه. هر جای میگیم هم میایم. گپ میگی گپ میزنم، نمیگم تو میشینم گپای تا گوش میزنم، خراب گفتی برات میگم میرم. حالا میگه نه میگه یارو نخواین در مجلس ما. خب نمیمانه، خودش هم نمیایه. ما دمی افتتاح قرآن 35 مولوی را خبر کردیم. 2 دانه شاگرد امام است. یکیش 2 سال پیشم درس خوانده اینجا امام است، یک تاش دو کارته 4 6 ماه درس خوانده. کلام مولا است. 6 ماه یکیش درس خوانده، 2 سال دیگهش اینجا نامد. خب بیا اینجا افتتاح میشه، گپ میزنی بگو گپایتا چی میگی، بیا گپ دی چی گپ داری. نمیاد بیچاره، دور میگرده. هر قدر من میگم من در مذهب هست و مینه اینطور است، حدیث ای هم میگنی تو از مذهب برآمد، ما را از مذهب کشیدن. چی کنیم دیگر؟ عالما آمین رسول الله صلی میگه کسی بگوید گناهش الله میبخشه، تو میگی نگو، دشمنی میکنی با آمین. حدیث بخاری که این نفر اول میگه که بعد از حدیث صحیح ترین کتاب چی است؟ بخاری است. و هم قبول داره. این نفر اول هم بخاری را قبول داره، شما قبول نداره. رئیس جمهور بخاری را قبول کرده، میگه بعد از حدیث صحیح ترین کتاب بخاری است. خب تو میگی ما قبول ندارم، اون قبول داره. اینال سعی کنین دیگه حدیثه. ولی مسلم این خود روایت بخاری بود. مسلم چی میگه؟ ان رسول الله صلی الله علیه و قال، رسول الله گفت اذا قال احدكم في الصلاه آمین، یکی از شما در نماز آمین بگوید، و الملائکه فی السماء آمین، ملائکه در آسمان آمین بگوید، فوافقت احداهما الاخرى، یکیش با دیگهش موافق شود، غفر له ما تقدم من ذنبه، گناه گذشتهش الله میبخشد. در حدیث صحیح مسلم از ابو موسی اشعری روایت شده اذا قال یعنی امام آمین ولا الضالین فقولوا آمین یحببکم الله، الله به امرایتان محبت میکنه. چقدر خوب، گناه ما را میبخشه. یه حدیث صحیح مسلمه، محبت میکنه ما را، نمیمانه که گناه ما بخشیده شوی. این مردم ها به نام مذهب در زنجیرهای مذهب بسته ما کده، در حالی که در مذهب هست میگه بگو با حدیث صحیح عمل کن. از این فهمیده میشه که سر مذهب تهمت کردن. نه، مذهب میگه با حدیث صحیح عمل کن، میگه نکو که وابی میشی. وابی امام احمد ابن حنبل وابی بود، خب مذهب شافعی میگه وابی بود. وابی کی پیدا شده؟ در حالی که در دنیا هیچ وابی وجود نداره. پس از اینجا فهمیده شد که آمین گفتن بسیار چی دارد؟ بسیار درجه داره، خب بسیار ثواب داره، گناه را الله میبخشه. دیگه چی؟ جهر بگویی. و دیگه ای که بسیار چیق نزنین. خب کم میذارم تو اصل روایت ها همی است که در روایت ها که کنی ذره کم همی 1-2 صف بشنوه. خب یکم تایی تو چیق میزنه، کل زور خدا از سر ناف خود صدای خدا میکشه. خب دامین میگه بان که مردم قار شوه. خب نه به خاطر الله بگوین، به خاطر قار مردم نگوین. خب در این مسجد بالا ما در می رمضان خب که می خواندیم نماز آمین بلند بود دل اسپیکر بود، ولی دالیم که میشد آمین میگفتن. با اینجا ما یک سفید گفته بود امی آمین گویا کیستن؟ گفته بود اینا وهابی است. خب گفته بود مردم دست بالا کنین، بلند بگوین آمین که خدا میاره گم کنه. بلند. ما گفتم با یک تا گفته بود باز تو خب بلند آمین گفتی. گفت والا نه فکرم رفت. آمین بلند بگوین. حالا آدم آمین بلند گفت و بدوایش میکنی میگه بلند بگوین. از این فهمیده میشه خدا بدوا کردی. بلند بگوین آمین که همین مردم خدای تو کنه، گمشان کنه، خدا گمشان کنه. با یک صفحه دیگه گفته بود تو خب بلند نگو، نه آهسته بگو. تو اینجا میگی که یا آمین بلند گو بیای بدواش کنیم، باز میگی بلند آمین بگو. راستی هم همینطور است. نه در بسیاری جاها شما میبینین دعا که میکنن حالا خب غیر المغضوب علیهم ولا همین دعاست. نه نمیگن که آمین، نمیگن آمین خب بلند میگن. بعد می خیر ببینی مولوی صاحب
حتی دمی چیز مثلا دمی نکاح که دوا خدای عروس و دختر کمپیر بسازد، زندگی خوشی را بده، آمین آمین، کلش بلند میگن. اونجا نه وابی شد نه پنجپیری شد نه هیچ. در اینجا در مسجد که گفتی وابی شدی. نه کاش که سر عقل بیایی مردم، نه یک کم این گپا را بشنو سرش فکر کنم. اما لجام گسیخته خیز میزنن. اگر که اینجا بعضی حادث دیگه هم هست خب که میگه آمین گفتن یهود بد میبره، یهود خب اینیش خطرناک است. حال برتان یک حدیث بیان میکنم. عایشه رضی الله عنها میگه خب ان رسول الله سلام، امام احمد روایت کرده، ذکرت عنده الیهود، یهود پیشش یاد شد. فقال پیامبر گفت انهم لا یحسدوننا، یهود هرگز به امرای ما کینه و حسد نمیکنه، علی شیء، به هیچ چیز که ما یحسدوننا، مثل که به امرای ما کینه میکنه دشمنی میکنه، علی الجمعه، به نماز جمعه، دهی بسیار بد میبره. التي هدانا الله لها، آن جمعه که الله ما را به این هدایت کرد، نماز جمعه، اونا شنبه را رخصت کردن، ما را الله توفیق داد. و ضلوا عنها، اینا گمراه شدن. و علی القبلة التي هدانا الله لها و ضلوا عنها، با قبله الله ما را هدایت کرد که با بیت الله روی ما را دور دادیم، اونا گمراه شدن. و علی قولنا خلف الامام آمین، سخن ما که در پشت امام آمین میگیم، به این خاطر اونا ما را بد میبره. اینا لقولنا خلف الامام آمین چی است؟ اگه آمین آهسته بگیم چی میفهمه؟ همین بلند که میگیم بسیار قار میشه، یهود بد میبره. وای به اون مسلمانایی که توبه چقدر خطرناکه. کسی آمین بد ببره، مشابهت با کی کرد؟ با یهود کرد، مشابهت کرد. اگر که یهود نشده خب مگر اینکه حق برش برسه، رسید فهمید بازم قبول نکرد، خطرناک است. خب در دیگر روایت ابن ماجه میاد ما حسدتکم الیهود، حسد نمیکنه به هیچ شی یهود. ما حسدتکم علی السلام و التأمین، السلام علیکم و رحمت الله میگیم بسیار قارش میشه. یکی دیگه آمین که میگین. خب ولو عن ابن عباس، از عبدالله ابن عباس، ان رسول الله صلی الله علیه و قال ما حسدتکم الیهود علی شیء، به هیچ چیز یهود حسد نمیکنه. ما حسدتکم علی قول آمین فاکثروا قول آمین، زیاد میگه آمین بگوین. خب به خاطر که یهودی ها بد میبره. اگر که فاکثروا که در اسنادش طلحه ابن عمر ضعیفه، دیگه صحیح بود، دیگه حدیثش. خب پس از این چی فهمیده میشه؟ که آمین گفتن در اسلام است، آمین گفتن در احادیث است. رسول الله هم گفته، صحابه گفته، ائمه گفته، مذاهب امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل کلشان گفتن. حتی امام ابو حنیفه رحمه الله میگه کسی آمین بگویه، ما امام ابو حنیفه رحمه الله که دیگه مذاهب مخالفت نداشت، دشمنی نداشت، میگه حدیث صحیح باشه قبولش دارم. خو امام ابو حنیفه رحمه الله قبول داره، کلی قبول داره. این چند تا ملا پیدا شده به نام مذهب میگه قبول نداره. از این فهمیده میشه که در بین مذهب چی کردن؟ دیگه مذهب جور کردن. خب خود مذهب نه. امام ابو حنیفه رحمه الله بسیار عالم بود، دوستش داریم، مجتهد بود، امام بود، برش دعا میکنیم، دعای خیر، زحمت خدا کشیده، گردن خودم خلاص کرد که حدیث صحیح بود. دیگه جنجال نکنین، کسکت دشمنی نکنین. اینی پسان خرد ضابطا پیدا شد خرابی کرد، نه خرد ضابطا نیمچه ملا، نه الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یدعون الی کتاب الله لیحکم بینهم، نصیبا من الکتاب، نیمچه ملا خرد ضابط، اینمیا پیدا شد خرابی کردن. اگر نه یقین کنین ما پیش شیخای کلان خواندیم در پاکستان حنفی، شیخ ادریس، شیخ حسن جان، پخته حنفی هستند، مولانا عبدالحق سمیع الحق، کل میای که در حقانیه اینا میگن که ما از ترس مردم میگفت در مسجد نمیگیم که تاپا میکنه. خودش گفت ما مزمی تاپا میترسیم، این مردم ما را هم تاپا میکنه. بازگمش که موقف خدا دست میتیم، ولی اگر در خانه بریم تنها باشیم بلند بخوانیم میگه. شیخ ادریس میگفت در خانه رفع یدین میکنم در نمازهای نفل و سنت، آمین هم میگم، ولی در مسجد گفتن نمیتونم، به خاطر که اینجا بگویم این مردم جاهل است، ملام کلگی اینه ما شیخ هستم، گفت من که آمین بگم مرا تاپه وابیت میزنن، هیچ کسی گفت من نمشنوم. اگر نیم خواهی یک ترس بی جای است، نه؟
گپ تا نشنوید دیگه کسا میشنوه، بیا قبول کن. سابق ما میتو بودم، کسی که آمین میگفت بعد میبردم، خب وابی میگفت تا پیش میکردم ما. پس آن دیدم که میتا پگکا صحیح نبود، غلط بوده، توبه کردم. یقین کنین من بعد میبردم، همین کسی که زیر ناف سر ناف دستش میبود میگفتم کلی زیر بپرانم، به خاطر که ما را گفته بودن این وابی است. وابی یعنی چه؟ گمش که میپرسانش نکن، از یهود هم کده بدتر است، در حالی که به حدیث عمل میکنه. خب از این فهمیده شد که در این صورت صفات الله بود، رب العالمین، رحمان، رحیم. دیگه عبادت و استعانت از الله، دعا خواستن، مردمان را تقسیم کرد که منعم علیهم است انبیا و شهدا، مغضوب علیهم ضالین است. ما باید به همراه انسانای نیک باشیم، نه کسایی که غضب الله به بالایشان نازل شده و گمراه شدند. بسیار مسائل است. یکم تا را ببینید سورت امی فاتحه را چند روز درس میته، بس از موضوعاتش. داخل میشیم در سورت بقره. سورت البقره مدنیتون، مدنی سورت است. مدنی چی معنا؟ در مدینه نازل شدگی است، در مدینه منوره. ما شما قبلا خواندیم که رسول الله صلی الله علیه و چند مرحله زندگی کرد؟ 2 مرحله، مکی و مدنی. در مکه چند سال بود؟ 13 سال. در مدینه چند سال بود؟ 10 سال. با پیامبری در چند سالگی مبعوث شد، فرستاده شد؟ 40 سال. 40 و 23 چند میشه؟ 63. در 63 سالگی از دنیا رفتگی است. سوره هایی که بعد از هجرت رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده او را چی میگن؟ مدنی، یعنی در مدینه نازل شده. به اتفاق همه مفسرین این سورت مدنی است، در مدینه نازل شده. بعد از این نازل شد که مسلمان ها صاحب جامعه قوی، حکومت قوی و نظام قوی شدن. بسیار یک نظام قوی داشتن، قوی که میتونستن احکام تطبیق کنن. در موسی قوت داشتن، اگر که در اول در برابر روم قوت نداشت که روم نمیتونستن بجنگن، ولی یک قوت در سرزمین جزیره عرب پیدا کردن که در خاک خودان اسلام تطبیق کنن، در بیرون هم دعوت جهاد کنن. این قوت پیدا کردن، اینقدر قوت پیدا کردن، الله که قوت پیدا کرد احکام روان کرد. این سوره نامهای زیادی داره. یک نامش سورت بقره. چرا بقره میگه؟ به خاطر که ذبح بقره در اینجا یاد شده. بقره معبود بنی اسرائیل بود، گوساله نوع بقره را عبادت کرده بودن، الله به خاطر توهین معبودشان گفت ذبحش کنین. ریشه شرک کنده شده، به این خاطر این سورت البقره نمیگه، سورت یذکر فیها واقعه البقره. این سوره که واقعی بقره در یاد شده است. میگم تا بیدینا چی میگن؟ سورت البقره یعنی سوره گاو، یعنی ای سورت به نام گاو است. یا نه اینطور نمیگیم ما. سورت یذکر فیها البقره، مضاف الیه همینطور است. خب غلام زید که میگیم نه، غلام زیدین یعنی غلامی که از برای زید است. و دوم نامش چیست؟ دوم نامش سورت الزهرا. در حدیث صحیح میاد رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماد اقرأ الزهراوین، 2 سوره هایی که روشنی میتن این را بخوانین، روشنی میتن. و در حدیث صحیح مسلم بخاری میاد که کسی این سوره را میخواند الشیطان یفر من البیت الذی یقرأ فیها سورة البقره، شیطان فرار میکند از او خانه‌ای که سورت بقره در او خوانده شود، سورت بقره احکامش عملی شود، در او خانه نمی باشه. یعنی شیطان تسلط حاصل کرده نمیتونه. دیگه نام از این چی است؟ سورت فسطاط القرآن. این را مفسرین گفتگی تابعین اینا. فسطاط خیمه کلان میگه که مردم در زیرش بسیار مردم جای میشه. این هم یک سوره است، بزرگترین سورت، طویلترین سورت. از این که در سوره دراز نیست که آیاتش این 287 آیت است، بسیار آیات
زیاد داره که آخرش سعی کنیم که چقدر آیاتش فکر میکنم که 287 286 اینه 286 آیت از اینکه در صورت طویل نیست. و دیگه ای که یکی که طویل فستاد، دیگه ای که در این چیز مضامین تماما موضوعات ارزش های نظام عقیدتی در این است، عبادات در این وجود داره، نماز روزه زکات حج کلش، معاملات در این وجود داره، معاملات مدنی، معاملات تجارتی، معاملات سیاسی، قوانین سیاسی، قوانین اقتصادی، قوانین خانوادگی، 18 احکام قوانین خانوادگی داره و قوانین نظامی، دستورات نظامی عسکری در وجود داره. پس در همه ابعاد زندگی ما در این صورت قانونگذاری شده، در همه ابعاد ما، چه قانون مدنی بگو، اجتماعی، سیاسی، اقتصادی، فردی، فرهنگی، همه عبادت همه وجود داره. بسیار یک صورت جامع است. به این خاطر است که این فستات القرآن، یک نام دیگه سنام القرآن، سنام اعلای شی بلند چیزا گفته میشه، مثل شطور که هست همون کوپانش سنام میگه. این هم اعلاترین صورت، بالاترین صورت هاست. این قید درجه داره که حتی رسول الله صلی الله علیه و یک کسی را گفت که یا خلافاست یا پیامبرم گفت سورت بقره را یاد داره، گفت امیر تعیینش کرد. خب که سورت بقره را حفظ داشت، امیر تعیینش کرد. در جنگ یمامه در برابر مسیلمه کذاب صحابه شکست خورد. خالد بن ولید صدا کرد که یا اهل البقره، یا اهل آل عمران، کسایی که سورت بقره و آل عمران یاد داره بدوین. اینا پس دویدن، جهاد کردن، در جنگ کافر شکست داد، مسیلمه را مردار ساختن، دعوای پیامبری کرده بود. حفظ ازی که این کسی حفظ میکنه بسیار درجه داره، این را یاد میکند، عمل میکنه. در فضیلت از این صورت بسیار احادیث است که یک حدیث ای است که نزل ما کل آیت منها 80، در آیتش 80 ملائکه آمدگی است. اگر که این منفرد است یعنی حدیث غریب است. امام احمد روایت کردگی است که رسول الله می فرماید که اقرأوها، این سوره را بخوانین، زیرا در خانه ای که این سوره خوانده شود در اونجا شیطان داخل شده نمی و بزرگترین آیت سید آیت الکرسی در این وجود داره. آیت الکرسی رسول الله صلی آیت الکرسی را بسیار تعریف کرده است و حدیث صحیح مسلم است، خود ترمذی مسلم صحیح ان ابی هریره ان رسول الله صلی الله علیه و قال، پیامبر صلی گفت که لا تجعلوا، نگردانین بیوتکم قبورا، خانه‌تان قبر جور نکنین. چی معنا؟ در قبر عبادت نیست، قرآن خواندن نیست، شما خانه‌تان قبر جور نکنین. فإن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقره لا يدخل الشیطان، خانه‌ای که در سورة بقره خوانده میشه شیطان در داخل نمیشه. امام ترمذی میگه حسن صحیح، خود در صحیح مسلم هم است. دیگه حدیث است روایت میکند ایرا انس بن مالک قال رسول الله صلی الله علیه و آله ان الشیطان، میگه پیامبر صلی الله علیه و گفت شیطان یخرج من البیت، بیرون میشه از خانه‌ای که اذا سمع سورة البقره تقرأ فيه، سورة بقره دو خوانده شود شیطان میگریزه، شیطان نمیتونه در اون باشد. پیشتر هم گفتم که عبدالله ابن مسعود میگه ان شیطان یفر من البیت الذي یسمع فی سورة البقره، شنویده میشه سورة بقره از اونجا شیطان فرار میکند. حاکم میگه این حدیث صحیح الاسناد است. در دیگه حدیث عبدالله ابن مسعود میگه قال رسول الله صلی الله علیه و آله، پیامبر صلی گفت لا الفین احدکم، یکی از شما تکیه نکند یضع احدی رجلیه علی اخرى، یک پای خود سر دیگه پای دور میته، یتغنا قرا بیغم است و یده سورة البقره، سورة بقره را ترک میکند که یقرأها، که قرائت کند. چرا شیطان یفر من البیت الذي تقرأ فيه سورة البقره و ان اصغر البیوت الجوف صفر من کتاب الله، میگه ذلیل ترین خانه اموش کمی که دو کتاب الله حفظ نباشه، کتاب الله را حفظ نباشد دوش کم. این میگه بسیار یک بیت خراب است، یک جای خراب است.
در دیگه عبدالله بن مسعود میگه ما من بیت یقرأ فی سوره البقره، هیچ خانه نیست که سوره البقره دو خوانده میشه الا خرج منه شیطان ولو ذرات، شیطان بیرون میشه و بسیار بادش میره، تو باداش میره گریز میکنه شیطانا گریز میکنه، ولی با معنا با مفهوم دیگه ای تو نه که فقط لفظش خوانده برو. خب معنا و مفهومش بسیار مهمه. و امی قسم دیگه بسیار احادیث زیاد است که در ارتباط ازی است. یکی از احادیث که بسیار جالب است که اینجا سعی کنین یه حدیث هم صحیح است و اسید بن حضیر میگه قال البخاری، حدیث امام بخاری آورده. خب گوش کنین. خب یا آخری درجه زیرا میگم بینما یقرأ هو یقرأ من الليل سوره البقره. اسید بن حضیر از جمله کلانای اهل مدینه است، کلانای انصار است. این از جمله اولین هاست که ایمان آورده، صحابی است. این میگه که یقرأ من الليل سوره البقره، میگه قرائت میکرد سوره بقره را اسید بن حضیر. و فرس مربوطه عنده، اسبش پایش بسته بود در معولیش، در نزدیکی ازی اسبش بسته بود. اجالت الفرس، این که سوره بقره را خوان، اسب یک دفعه تکان خود خیز زد، چند تا خیز زد. فسکت، اسید بن حضیر سکوت کرد. فسکنت، اسب آرام شد. باز فقره قرائت کرد، باز اسب خیز زد، قرائت میکرد خیز میزد. وقتی که چوب میکرد اسید بن حضیر خاموش میشد. فسکت فسکنت، باز سکوت میکرد آرامش. ثم قرأ، باز قرائت کرد. فجالت الفرس، این حدیث است. باز اسب خود شور میداد، حرکت میداد. فانصرف، این منصرف شد دیگه قرائت نکرد. و کان ابن یحیی قریبا منها، یحیی میگه نزدیکش بود فرزندش. فاشفق ان تصیبه، ترسید که اسب نبیا حال طفلش زیر پای نکنه، اون نزدیک بود خیز میزد، اسب نبیا طفل زیر پای نکنه. فلما اخذه، هر وقتی که طفل گرفت، رفع راسه الى السماء، می سر خود با آسمان بالا کرد، حتی ما یراها، تا اینکه دیده نشد. فلما اصبح، هر وقتی که صبح شد، حدث النبی صلی الله علیه و حدث النبی، پیش پیامبر صلی الله علیه و امی واقعه را گفت که من میخواندم اینطور شو اینطور اسب خیز میزد، چی حالت؟ میگه فقال پیامبر صلی الله علیه و گفت اقرا یا ابن حذیر، بخوان ای ابن حذیر. قال، میگه قد اشفقت یا رسول الله، ما ترسیدم. جن است، چی بود؟ چی بود؟ یکم دفعه کسی میگه که در شو سورت ملک یارو نخوان که جنیات میان، نه جن من بان بالا در پس جن نمیان میگریزه و دیگه چیز میباشه. خب گفت ترسیدم ان تأتی یحیی، میگه ترسیدم که می یحیی زیر پای اسب نشه. و کان منها قریبا، نزدیک اسب بود. فرفعت راسی، می سرم بالا کردم. و انصرفت الی، متوجه ازی شدم، باز بالا کردم سرم. فایزا مثل الظلة فی امثال مصابیح، می آسمان دیدم که مثل امی ابرواری پایین شده و دایی چراغ ها است. خب امی تو روشنی میته، در ابر چراغ هاست. فخرجت، میگه بیرون شدم، حتی لا ارا، که بیرون شدم که ببینمش، ندیدمش. میگه قال، گفت و تدری ما ذاک، رسول الله هم گفت میفهمی چی بود؟ امو که ابر واری روشنی میداد، چراغ ها پایین شده بود، چی بود؟ قال، این میگه الله من نمیفهم. قال، گفت تلک الملائکه، اون ملائکه بود. سعی کنیم دنت لصوتک، نزدیک شد به خاطر آواز. تو که سورت بقره را خواندی، ملائکه برات نزدیک شدن. ولو قرأت، اگر تو میخواندی ادامه میدادی، لاسبحت، صبح میکردی، ینظر الناس الیه، کل مردم به طرفش میدی، کونه معظم و روشنی. لا تتوارا منهم، هیچ میگه از اینا پت نمیشد. اگر تو تا صبح میخواندی، همون تو میبود. تو که نخواندی، رفتن ملائکه بودن. این حدیث هم امام بخاری و غیره آوردگی است. پس سعی کنید که چقدر درجه داره. مردم ما و شما فکر میکنه که سورت البقره مسائل نکاح و طلاق نخواد چیز داشته باشه. بسیار یک سورت معظم است. خب سنام القرآن است. این بود فضایلش. خب موضوع دیگه چیز ارتباط از این سورت با سورت قبلی. امیرام میگیم بعد از او دعوای از این سورت و خلاصه اجمالیشه. در هر صورت ارتباطش با سوره ما قبل، دعوا یعنی موضوع اصلیش، هدف بزرگش
چی است و خلاصه اجمالیش تفصیلیش باید در ضمن میاد. ارتباط صورت با ما قبل است که صورت فاتحه اجمال بود، در تفصیل است. در اون صورت الله گفت الحمدلله، تمام صفات الوهیت لله مختص است برای الله. در این صورت الله اسماء و صفات الله را بیان میکنه، صفات الوهیت را بیان کرده میره. اینی صفات، این صفات، این صفات بیان میشه در آیات های مختلف، در آیات های 21 22 23 هم تو. در اون صورت گفت رب العالمین، الله رب جهانیان است. اینجا رب معنا میکنه. رب چی معنا؟ یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء. یعنی تعریف رب میکنه تفصیلی. در این صورت گفت الرحمن، رحمان است الله. در اینجا نمونه رحمانیتش با بالای بنی اسرائیل که نعمت‌ها را کرده، بسیار نعمت‌ها که شما تعجب میکنین. در این صورت گفت رحیم است الله. در اینجا نمونه رحیمیتش با بالای مؤمنین که الله مؤمنین بسیار نعمت‌های خاص، جنت‌ها و غیره. مالک یوم الدین، پادشاه روز جزاست. در اینجا قیامت تفصیل میته که یوم الدین چیست و چی کارا میشود، تفصیل ازیره. مالک تصرف الله روز جزا را بیان میکنه. ایاک نعبد در این صورت بیان شد. در اینجا تفصیلی عبادت امر میکند که عبادت الله را کنین. ایاک نستعین، مدد از تو میخوایم. در اینجا الله را بیان میکنه که چه قسم مدد بخواین. استعینوا بالصبر و صلاه، نماز بخواین، صبر بکنین، عبادات انجام بدین. اهدنا الصراط المستقیم، در سورت فاتحه گفته شد که ما را برای مستقیم ثابت بساز. در اینجا الله میگه راه مستقیم چیست؟ ذالک الکتاب لا ریب فیه، قرآن است که در شک نیست، به این چنگ دین. صراط الذین انعمت علیهم، منعم علیهم بیان کرد. در اینجا الله انبیا علیه السلام یاد میکنه، کسایی که سرشان انعام شده بود، انبیا و تابعدارایش. غیر المغضوب علیهم، مغضوب علیهم بیان کرد. در اینجا الله میگه یهود است و اسباب غضب بیان میکنه که از اینی اعمال دور شوین تا که در غضب الله گرفتار نشین. ولا ضالین، گمراه ها را گفته بود. در اینجا الله میگه که از اسباب ضلالت دور شوین. چی چیز است که انسان به ضلالت و گمراهی میبره؟ این بود ارتباطش. پس چی شد؟ سورت فاتحه اجمال است، در این سورت تفصیل است. بزرگترین هدف از این چیز اثبات عقیده توحید و نظام توحید. این موضوع را با دلایل مختلف عقلی و نقلی بیان میکند الله. با رد شرک، انواع و اقسام شرک، این موضوع را که شما با عقیده و نظام و قوانین توحید استوار باشید. و مقاصد بسیار بزرگ اثبات عقیده توحید، نظامش اثبات رسالت، اثبات جهاد در برابر کسایی که با مؤمنین می جنگن، تجاوز میکنن، اثبات انفاق، مالتان در راه الله مصرف کنید. خب خلاصه اجمالیش به 4 اساس، آیت 1 تا آیت 96 است، اثبات عقیده توحید و بعضی احکام است. سه دومش تا آیت 176، سه سومش تا آیت 253، سه چهارمش در سه اول اثبات عقیده و نظام توحید، دوم رسالت پیامبر سم تابعداری از او، سه سوم جهاد، سه چهارم انفاق فی سبیل الله. سه اولش باز با بابها تقسیم است. باب اولش 20 آیت است. در اول آیات قرآن کمال صفاتش بیان میکند، باز تأثیرات قرآن به 3 گروه مردم است. یکی متقیاست، دوم کافرات قبول ندارن، سوم منافقین. صفات از اینا را بیان میکند و مثالایشان، حکم دنیویشان، حکم اخرویشان تا آیت 20. بعد از او هدف و مقصدی کتاب بیان میکند که اعبدوا ربکم، عبادت ربتان کنین و برای تطبیق اسلام و قرآن موضوع خلافت بیان میکند. خلافت یک حکومت قوی بکاره که قوانین از سوره را تطبیق کنه. اینال داخل میشیم در خود سورت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحیم، خاص به استعانت و مدد الله الرحمن که هم رحمت کننده است، رحیم خاص رحمت کننده است. شروع میکنیم. الف لام میم،
به 4 تقسیم بود. سی اولش تا آیت 96 است تا آیت 20 الله قرآن تعریف میکنه و تاثیرات قرآن به بالای مردم هاست. 3 قسم مردم است. یک کسایی است که قرآن کاملا قبول دارن، عمل میکنن که متقی هستند. دوم کسایی که کاملا رد میکنن، آشکارا کافر هستند. و سوم کسایی هستند که قلبا قبول ندارن ولی در ظاهر میگن که قبول داریم. اینا منافقین است. نسبت به می کافر ضرر منافق زیاد است. الله 13 اوصاف منافقین یا 15 اوصافش بیان میکنه. الف لام میم. الف لام میم ایرا متقدمین علما میگفتن که کلمه مقطعات است، کلمات است، حروف کلمه میگفتن. دیگران میگن حروف مقطعات، یعنی جدا جدا، الف جدا، لام جدا، میم جدا. جمهور علما مفسرین میگوین الف لام میم معنای زیر الله میفهمد، معنایی که اراده شده، هدف از این چیست. ولی بعضی ها معنا کردگیستن، نظریات مختلف دادن. بعضی میگن که الف لام میم اسم اسمای سورت است، یعنی نام اینمی سورت است. سورت الف لام میم یک نام دیگه شد. بعضی ها میگن الف لام میم نام الله است. و خود ابن کثیر و شیخ الاسلام تیمیه و غیره میگوین محققین که الف لام میم اشاره به سوی اعجاز قرآن کریم است، تنبیه به اعجاز. الف لام میم یعنی قرآن کتاب معجزه است. چی معنا؟ قرآن از اینمی حروف جور شده، الف لام میم. امی تو باز پسام می الف لام میم صاد، قاف، نون، الف لام را، الف ها میم تا سین. این از اینمی حروف جور شده، ولی در نهایت فصاحت و بلاغت است که کسی مثل ازی را آورده نمیتانه، مثل ازی قرآن جور کرده نمیتانه، نوشته کرده نمیتانه. چی معنا؟ یعنی شما عرب ها هم بسیار فامیده استین، در فصاحت و بلاغت و شعر و شاعری فامیده استین و حتی پروفیسور استین. این خاتم النبیین رسول الله صلی الله علیه و سلم محمد صلی الله علیه و سلم این خوی جای را نخوانده. وقتی که تو یک کتاب آورده، اگر شما میگین که این کلام الله نیست، بیارین مثل از قرآن یک کتاب دیگر. پس اینی یک قاعده کلی است. ولی هیچ چیزی را الله به فایده روان نمی کند. این با یک حکمت نازل شده است. مشرکین هم انتقاد نکردن، یهودیان هم اعتراض نکردن. می فهمیدن که اشاره بسیار اعجاز قرآن کریم است، که قرآن معجزه است، مثل ازی بیارین. این از این حروف حجاب 28 حرف جور شده، بیارین مثل ازی. ذالک الکتاب لا ریب فیه. اگر که بعضی آیتو میگن که دی اشارات است، الف به معنای الله، لام به معنای جبرائیل، میم به معنای محمد، این تو چیزا میگن ولی یک یقینی معنا نیست. ما ایره نمیگیم، به بعض جاها میگن. ذالک الکتاب لا ریب فیه. ذالک اینمی آیاتی که نازل شده و نازل می شود. الکتاب و کتاب است، لا ریب فیه که نیست شک داری که از جانب الله است. هدی للمتقین، کامل هدایت است برای متقیا. ذالک، بعض مفسرین ذالک نگاه عربی اشاره به سوی چیزی می شود که دور باشه. ذالک اون و آمد، نزدیک باشه میگه هذا رجل، اینی مرد است. حالا قرآن خود نزدیک است، چرا ذالک را استعمال کرده؟ در اینجا اشاره به سوی یک فصاحت و بلاغت است که بود حسی را الله، چون که قرآن از نگاه مرتبه بعید است، بسیار مرتبهش بالاست، او را الله نازل کردگیست در بعد حسی که محسوس ما چیزی که دور باشد از نگاه محسوس به او اشاره میشه. دیگه یک چیزی که مرتبهش بلند باشد به او اشاره میشه. اینجا همی بعد چیزی که قرآن که از نگاه مرتبه بعید است، او را در منزله بعد حسی را که محسوس است در منزله بعد رتبی نازل کرده که رتبهش بسیار بالا است. پس به ذالک اشاره کرده. ذالک اشاره به سوی چی است؟ ذالک امی آیات هایی که نازل شده قبلا، این صورت مدنی است، در مکه، و ینزلو نازل می شود در آینده. الکتاب کتاب است. کتاب در لغت به معنای جمع و جامع می آید.
اینجا کتاب یعنی یک کتابی است که جامع کل خیر است. تماما خیر منافع انسان ها در این افته شده مانده شده، خیر دنیا و خیر آخرتشان. پس در ذالک الکتاب الله تعریف کرد که قرآن یک کتاب کامل است و شامل است. همه ابعاد زندگی ما را، همه بخش های زندگی ما و شما را شامل است. هیچ بخشی از زندگی نیست که انسان از نگاه قانون به اون نیاز داشته باشد که الله او را معالجه نکرده باشد. اونجا علاج شده، قانون روان شدگی است. اولین صفت کتاب دی ترغیب است که کتاب کامل به این چنگ ده. دوم لا ریب فیه، الله اعلان میکند در سرش هیچ شک و شبه در این نیست، خطایی در این وجود ندارد. این که از جانب الله است. مخلوق هر کتاب نوشته کند میگه در این شک و شبه با ما بگوین اگر کدام خطایی باشه. قرآن میگه هیچ شک و شبه در اینه، هیچ خطایی وجود نداره، اعلان کرد. این یک سوال پیدا میشه که شک نیست، مشتاق یعنی مرتابین خود زیاده، کسایی که شک میکنن زیاد هستند کافرها. چطور قرآن میگه در این شک نیست؟ سوال جوابش است که اینجا شک در این نیست که من انه من رب العالمین، این که از جانب رب العالمین است. الله در سورة سجده و در دیگه جای توضیح داده است. الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیه من رب العالمین. این که نزول این کتاب در این شک نیست که از جانب رب جهانیان است، در این شک نیست. اما این مردمایی که شک میکنن است، کسایی که شک میکنن، اما در این شک نیست که از جانب رب العالمین است، در این شک شبه نیست. چه معنا؟ این کتاب کلام الله است، کلام خالق جهان است، کلام ذات پرقدرت کائنات است، کلام انسان نیست، کلام مخلوق نیست، کلام محمد نیست، سخن محمد ابن عبدالله رسول الله سلام نیست، بلکه کلام الله است. توجه شدین؟ این در این شک نیست. شک چی را میگه؟ شکی را میگه که انسان نه تایید میکنه نه رد. پس در این الله میگه شک نداره وجود که شما ردش کنین یا تایید نکنین، تایید کنین. اگر کسی بگوید که من در یک موضوع شکیستم او آدم ایمان نداره. مثلا مومن بهی قرآن کلام الله، اگر کسی که بگوید من شک دارم ایمان خدا دست میته. شکی که نمیفهمم قرآن کلام الله است نیست، قرآن رد میکنی؟ نه. تایید میکنی؟ نه. پس ایمان نداری. نه تایید میکنم نه رد، این میره شک میگه و این شک قرآن رد کردگی است که اینطور نباید باشه که نه رد شوه و نه تایید شوه. این گپ صحیح نیست. هدن للمتقین کامل هدایت است برای متقیا. هدن مصدر است، سعی کن نسبت هدایت به کتاب داده شده، کتاب هدایت میکنه، ولی معنای کتاب نفهمی چی؟ معنایش بفهمی هدایتت میکنه. هدن مصدر است از نگاه مبالغه، یعنی گویا که خود قرآن هدایت، یعنی هادیان، نسبت هدایت به سوی عظیم و مجازن داده شده. یعنی هادی کی است؟ الله است، ولی کتاب یک وسیله سبب هدایت است. هدن للمتقین هدایت است از برای متقیا. این سومین صفت قرآن است. اول کامل کتاب است، دوم شک و شبه نیست دهی، سومی که کامل هدایت است. هدایت کی را میکنه؟ متقیا را. سوال پیدا میشه که غیر متقی را هدایت نمیکنه، فاسق فاجر کافر، کسایی که متقی نیست. سوال جوابش است که هست، بر اونام هدایت است. دلیلش چیز؟ در سوره بقره الله می فرماید شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس. ماه رمضان ماهی است که قرآن در این نازل شده، هدن للناس، برای کل انسانیت قرآن هدایت است. اما اینجا متقین چرا میگه؟ چون که منفعت فایده متقین میگیره، نفع شکی میگیره متقین. مثل که الله می فرماید که یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وهدى وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. هدایت برای قومی که ایمان میاره. یعنی یک کسی که ایمان آورد متقی شد، متقی قرآن قبول کرد، برای باز امی منفعت هدایت میرسه، فایدهش. او کسی که قرآن برش گفت کافر است، قبول نکرد، منفعت هدایت برش نمیرسه. فایده هدایت بر کافر رسیده؟ نه. چون که متقیا فایده میگیرن، منفعتش میرسه هدایت قرآن برازو، به این خاطر الله متقین خاص کرد.
پس اگر کسی میخواه متقی صحیح شود باید به چی چنگ دیا؟ به قرآن چنگ دیا. قرآن رو نخوانه متقی نمیشه. به قرآن عمل نکنه متقی نیست. متقی علم و عمل. ما شما دیروز خواندیم که صحابه میگه 10 آیت یاد نمیکردیم مگر علمش هم یاد میکردیم عمل هم هر دوش. علم و عمل هر دو سبب تقوا است، سبب هدایت است. متقی کی را میگه؟ 3 مرتبه دارد. مفسرین تعریف کرده. یکی است که از خود را از کفر و شرک نجات میکنه، دور میشه از کفر و شرک، عقیده توحید قبول میکنه. این را متقی میگه. این یک نوع است، یک درجه پایین متقی است. 4 درجه ضعیف. یک درجه است اگه این نباشه با تقوا نیست. دوم درجه تقوایی است که از کفر و شرک خود نگاه میکنه، از حرام چیزایی که الله منع کرده حرام کرده از او اجتناب میکنه، فرایض انجام میده. این یک درجه متوسط است. سوم درجه متقی کامل است، بسیار دارای مرتبه است، فرایض هم انجام میده، از حرام هم اجتناب میکنه، مستحبات هم انجام میده، آنچه که فرض نیست. پس تقوا در محرمات چیست؟ عمر رضی الله عنه میگه یک کسی که چی میکنه؟ دمی یک راه میره در یک زمین خار است، اونجا خار هم است، زمین پاک هم است، پاچای خود بلند میکند، یک پای خود میماند در یک جای دیگه. تقوا میگه که بسیار به احتیاط پیش بریم، بسیار به احتیاط نشوه که مرتکب یک حرام شوی. در هر گپت فکر کو، باز گپت بگو. اعمال انجام میتی دو تحقیق کو جایز است، همی عمل منی باز انجام بده. اگه باز تقوا از گناه صغیره هم اجتناب میکنه، گناه خرد و کوچک. این را متقی کامل میگه. اینجا یک شاعر است میگه بعضی از گناه کبیره خدا نگاه میکنه، از گناه صغیره اجتناب نمیکنه. چی میگه؟ میگه خل ذنوب صغیرها و کبیرها ذاک التقا. گناه را ترک کو، خردش هم بزرگش کوچک هر کدام میشه. ذاک التقا، اینی تقوا است. وصنع کماش فوق ارض شوک یحذر ما یرا یا یحذر ما یرا. وصنع، عمل بکو مثل یک کسی که میرود در بالای زمین خاردار. یحذر ما یرا، میترسه از آنچه که میبینه که پایش در خار نره. اینطور باش. لا تحقرن صغیرتا، کوچک نشمار گناه کوچکه. گناه کوچک حقیر نشمار. نگو که اوقع گناه کارت حساب نکن. نه، بعضی گناه میکنه میگی گناه، میگه قدر حساب میکنی؟ چرا؟ ان الجبال من الحصا، میگه می کوها که هست از می سنگریزهای کوچک جور شده. یعنی می سنگریزه یک کاست که کوره جور کرده، همین کوره که بزن اون سنگریزه است. فهمیدین؟ از گناه کوچک هم. همین قطره های آب مختلف کوها میاد دریا را جور میکنه. نه؟ پس تقوایی است. خب تقوایی است که از کل گناه انسان اجتناب کنه. الله ما شما را از زمین جمله بگردانه. باز جنت برای کی آماده شده؟ الله در قرآن میگه که وسابقوا وسارعوا الی مغفرة من ربکم، سوره آل عمران. وسارعوا الی مغفرة من ربکم و جنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. جنت برای همین متقی آماده شده. عرضش آسمان ها و زمین است. عرضش برش طولش الله میفهم. کل آسمان ها و کائنات سیارات هموار که عرضش میشه، طولش الله میفهم. تو جنت برای یک جنتی به اندازه یک دنیا داده میشه، به اندازه زمین. سبحان الله. این چقدر کلان است. به میلیون ها مسلمان تیر شده، نه؟ کلش جنت میره. عرضش آسمان ها و زمین، طولش الله میفهم. متقی تقوا بسیار کوشش کنین. تقوا کسی را میگه قرآن یاد میگیره، علمش سنت و با چنگ میزنه، خوب محکم عمل میکنه. عمل اینه که تنها نماز خوان متقی شد. کل اسلام عملی، کلش عملی کردی تقوا دار، غیر از اینه. ما و شما در این درجه تقوا نیستیم. کل اسلام ما و شما عملی نمیکنیم، امیال نیستیم، ماشه میکنیم، ماشه نیم. گپ ما بسیار کلان است، خدا بسیار صفت میکنیم،
در حالی که واقعا چیز نیست. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. حال متقی را تعریف میکنه. متقی کیست؟ الذين کسایی که یؤمنون بالغیب ایمان میارن به غیب و یقیمون الصلاة پابندی میکنن به نماز و مما رزقناهم ينفقون بعضی اموالی که ما برشان دادیم مصرف میکنن در راه الله. اولین صفت متقی چی است؟ یؤمنون بالغیب، ایمان میاره به چیزایی که غیب است، ندیده چشمش. چی است؟ جنت ندیدیم ایمان میاره. کسی جنت قبول نداره کافر است. جهنم، آتش، نار، دوزخ که میگه به ایمان میاره ندیده. پل صراط ندیدیم ایمان میاره. قیامت، دوباره زنده شدن ندیدیم ایمان میاریم. احوالش، تفصیلاتش ایمان میاره. جناس نمیبینیم ایمان میاریم. بعد قرآن میگه است. تجربه هم ثابت کرده کنه است. تجربه بکنه نکنه. کتاب های آسمانی سابقه را در وقت نزولش ما شما نبودیم، قرآن خبر داده، ایمان داره. انبیای گذشته که یک لگ یا اضافه کم و بیش ندیدیم ایمان داریم. باید ایمان. ملائکه را ندیدیم باید چی کنیم؟ ایمان بیاریم. غیب است، از ما غیب است. اینه. پس چیزایی که از حواسشان غایب است ایمان میارن. غیب. الله را ما شما ندیدیم، دیدیم؟ نه. ولی با دلایل میشناسیم، باید ایمان بیاریم. کسی ایمان نمیاره جایش را آتش است. نه. الله غایب است، نه از نظر ما. ملائکه غایب است، بسیار چیز است. ایمان همیره میگم. اگر یک چیز ببینی خب بیز ایمان بیاری. حال ما بگیم تو قبول داری که نمی آواز، کی گفته میتونه که نه؟ کسی بگویه نه؟ دیوانه است، میگه حساب ازی خراب. برو دیوانه شد. هیچ کس گفته نمیتونه یا نیست. این خود دیدی دیگه. اینی موبایل است، کسی بگه نه نیست. تو نیست. او را که خب میکنی قبول، او را که ندیدی ایمان امتحان همیست که نمیبینی ایمان بیار. ولی الله تو دلایل میگه که کل مشاهد، مثل که میبینی. کل همی چیزا ای تو راست که میبینی. انبیا خب به تواتر ثابت شده. کلگی با ما خبر داد که نبی بود. میلیون ها نفر میگه که موسی پیامبر تیر شده، عیسی تیر شد. کسی چیز متواتر کسی انکار کردن نمیتونه. امیال 20 نفر از امریکا میان میگه ما و شما امریکا رو ندیدیم، نه؟ ایمان داریم یا نه؟ قبول داریم که امریکا هست. ما خو نرفتیم امریکا ولی قبول داریم. چرا؟ به خاطر که 20 نفر 100 نفر خبر داد که امریکا هست. و نه. اینالی تو گفتن نمیشه که ما چیزی رو ندیدیم ایمان نمیارم. اوه. یک جوان گفت از میخیشای ما بود. گفت من ندیدم، نبینم ایمان قبول ندارم. نبینی قبول نداری؟ گفت نه. گفتم نکو بسیار چیزا رو ندیدی قبول داری؟ گفت نه ندارم. گفتم نکو داری؟ گفت خب. گفتم بگم یک مثال؟ گفت بگو. گفتم نظر به این فرمولت خیمام یک چیز ندیدیم قبول ندارم. گفت خیر است. گفتم خیلی تو حرامی استی، حلالی نیستی، از پدر و مادرت نیستی. به خاطر که من ندیده بودم که پدرت که مادرت نکاح کرده باشه، باید یک جای خواب شده باشن، تو پیدا شده باشی، میشه که تو دیگه باشه. تو هم نبودی. گفتم در وقت عروسی پدر و مادر. تو دیدی پدر و مادرت ازدواج کرده باشن؟ گفت نه. در وقت پیدایش دیدی؟ گفت نه. یادت است که پیدا شدی؟ گفت نه. گفتم خیلی چطور دیگه حرامی استی؟ پیش خودت هم باید حرامی باشی، پیش من باید حرامی باشی. گفتم حرامی بگویم خب قار نمیشی. گفت که اگه پا گفتی با جنگ میکنیم. گفتم خلاص دیگه. ندیدی قبول کردی، نه؟ به خاطر که مردم پدر و مادر گفت هستی، دیگران میگه بله ازمی هستی، خلاص قبول کردی. این چیزایی هست که انسان نمیبینه قبول داره. بسیار چیزا به تواتر به آدم میرسه، نمیشه که انکار کنه. گفتم خدا به دیوانگی نزن دیگه. اینا الله رو ندیدی، دلایل بسیار وجود داره. دیگه کسا انبیا دیدن، نه؟
آوازش شد. موسی علیه السلام خبر داد، آدم علیه السلام خبر داد، بسیار کسای دیگه دید با ما گفتن. رسول الله صلی الله علیه و خبر داد که اینو ما شنیدم، من رفتم در بالا. بسیار کساست دیگه، غیر از او دیگه دلایل زیاد است. الله میگه این قدرت ها نه باید قبول کنی. او را قبول داری را نداری؟ با تو گفت ولی عقیده ما شکی ساختی. گفت ما اول در وجود الله شک داشتم، ولی نه میگفتم نیست. این در ایران تیر کرده بود، در ایران کمونیست کافر زیاد داره. خب گفت آلی ایزار شکی شدم که شاید باشه. گفتم نه کافر هستی، خیلی نظام مسلمان نشدی، شکیستی. شک ایمان نیست، ها شک ایمان نیست، یقین کو دیگه. گفت یه ذره ما تو گپ بزنیم شاید خوب شویم. گفتم ما تو بیا اینجا در قرآن بشی خوب میشی دیگه، من زیاد وقت ندارم که تو بشینم گپ زده برم. اینجا بیا بشی در درس قرآن جور میشی. نه تو نبیایی خدا به دیوانگی زده رایستی. نه و با این عقیده گفتم اگر بموری جای داتش است بفهمی، خب امیال مردی داتش میری. یعنی قبول کو امیال فی الحال ایمان بیا، باز بیا بشی. حالا شک بعضی شک داره قرار آزاد میگرده. شکی آمد در موضوع عقیده شک داره آزاد میگرده، تشویش نیست. اوه خطرناک است. مرگت بیا چی جواب میتی؟ شک خو ایمان نیست. پس یؤمنون بالغیب، ایمان چی را میگه؟ تصدیق، باور. و ما انت بمؤمن لنا در لغت اینجا هم تصدیق میکنن. ایمان چی را میگه؟ که محکم شد. ایمان یقین، باور جازم و ثابت که به شک انداختن شک اندازنده دور نشه. این را میگه کسی شک انداخت خصوص نشه. ایمان باید به می درجه باشه، نبود خطر است. خب یکم تا ایمانش سرسری 3 سوال 4 سوال کردی در شک میره، این هم چندان ایمان نیست. مثل همین افغانای ما و شما مسلمانانه چه قسم ایمان بود؟ خدا هست، پیامبر هست، قربان پیامبرشم، قربان قرآنشم، قربان ایشم. نه وقتی که کمونیستا آمدن هورا که خدا نیست، گفت لکها نفر پشتش رفت گفت نیست. این ایمانی آسیب پذیر بود. نه مصیبت پذیر نباشه ایمانت. چند تا آمد گفت خدا نیست و میگی نیست. دیدین که می افغانا با چی میگفتن؟ درود بر لینین کبیر. حتی در کتابایشان نوشته کده می کمونستا. خب میگه امی خدا بودن اینا یک افسانه است. این تو میگه تو کتابش. یا این نفر گفت کتابش در اشغالی انداخته بود، جای خراب پیداش کردن. گفتم من برو به من بیار. گفتم این کابل چاپ شده. امی کمونستای داخلی خب خودشان نوشته کده. او بیرونی خو است. امیال آمد دینیم پانتون جوانا هست کار میکنن که بگوی الله است، خالق آفرینده، خانده میکنه. مارکس میگفت نیست، بنیانگذار کمونیسم. مارکس کار یهودی خب میگفت وجود نداره، فیلسوف بود، بیدین بود. خب اینا میگن مارکس صاحب گفته نیست، ما میگیم نیست. او کافر خطرناک. این تو کافرایی که از الله منکر باشه کم است. یهود از الله منکر نیست، نصارا نیست، بودایزم نیست، هندویزم نیست. فقط کمونستا یا سیکولارای عقیدتی اینا میگن. خب اینا میگن الله نیست، عقیدتی. یکی کمونستایی است که عقیدتی نیست ولی در نظام کمونیسم زیر بیرقش زندگی کرده، پیش مجاهدین او را کمونیست میگه. او کمونیست صدا میکنه، او را ما کمونیست نمیگیم. کمونیست عقیدتی کسی است که گناه خدا کرد، هرچی حال توبه کرده، نماز میخوانه دیگه. کمونیست عقیدتی کسی است که از الله منکر است، از پیامبر منکر است. دین افیون میگه، افیون ملت ها، افیون زر تریاک. اینی خطرناک است. گپ از اونا زیاد از دیگه وقت بیان میکنیم. یؤمنون ایمان میارن، باور جازم بالغیب، آنچه که از نظرشان غایب است از حواسشان. بسیار چیزا از غایب است ولی وجود داره. همیال سیارات، یک سیاره را 1 سال پیش کشف کردن، 7 قدر زمین بود، 7 قدر دنیای ما نو دیدندش. این قیه گفت معلوم میشه و نبوده. کمونیست طایفه چی میگفت؟ خدا را میگفت ما الله را نمیبینیم، نیست. او چشمت یک میده چشمت. ما شما که یک چیز کوچک است میشه ویروس است، میکروب است یا نه؟ میبینیش؟ نه. اگر بگویی نیست خود دیوانه هستی دیگه. نه هست، این میشه نمیبینیش. چشم ما بعضی چیزا بسیار کوچک است نمیبینیم، بعضی چیزا دور است، دور.
امی سیارات دور است نمیبینی، از امی زمین که دور میری دالت میرسی این زمین گم میشه، این زمین رو نمیبینی، بخاطر بسیار دور است. یک کمونیست در احسان درس میداد، خب شاگرده را گفته بود خدا است یا نه؟ بودند دوران کمونیستا. چرا نیست؟ گفتم. گفت خب میبینین؟ گفته بود نه نمیبینین. میشنوین گپش؟ نه. لمس میشه حواس خمسه؟ گفت نه. بوی میشه شما یک حواسی؟ نه. ذائقه چشیده میشه؟ نه. گفت یک چیزی که چشیده نمیشه، دیده نمیشه، بوی نمیشه، شنیده نمیشه، شما دیوانه هستین؟ چطور میگین است؟ سعی که فکرت چطور خراب میکن؟ باید یک مسلمان بود، می درساش اشته بود، یک جوان بود. گفت والا اگه استادی تو فرمول باشه خیمام یک سوال دارم، هر چیزی که دیده نشه نباشه. گفت باش ما از این بچه یک سوال میکنم. گفت بگو. گفت اجازه است بیم پیش تخته؟ گفت بیا. گفت شاگردا یک سوال است. گفت من همین استاد ما عقل داره یا نه؟ گفت چرا نداره؟ گفت میبینین؟ گفت نه والا نمیبینین. گفت میشنوین؟ گفت نه. لمس میشه؟ گفت نه. چشیده میشه؟ نه. بوی میشه؟ نه. گفت خیلی استاد ما عقل نداره. چطور عقل داره؟ یک دفعه استاد خیزت تو مرا بی عقل گفتی؟ گفت نه خودت بی عقل گفتی خدا. خودت به می فرمول عقل تو را ما نه بوی کده میتانیم نه دیده. گفت استاد که عقل نداره چطور به ما درس میته؟ عقل درس دادن داره؟ کلگی گفت نه. گفت برای دیگه استاد بی عقل شدی اصلا برای. استاد گفت همین بر آمد چنان شرمنده شد. کلگی گفت برای. گفت رفت دیگه در مکتب نمیامد، علاقه مکتب. اینی تو کمونیست ها یک بیعقلای جاهلی هستن. بعد مسلمان ها را میگم باران از کجا میشه؟ این تو کارا را هم کردن. میگم از آسمان میشه. با در تیاره میشن، یه عبر بود نه؟ سر عبر میبرد میگه فینا باران از عبر میشه، آسمان بالاست. شما را فریب داده کتابتا، هیچ موضوع آسمان نیست، باران از عبر میشه. بازو میگه والا شکی شدیم ما. شک. قرآن در حالی که میگه انزل من السماء از طرف آسمان و انزلنا من المعصرات، معصرات عبر میگه، از ابرها، من السحاب عبر نامش الله گرفت، از ابرها باران پایین میکنه. می کمونیست بیعقل ای تو کارا را میکنن، کارایی کردن اینا، ای تو مثالا، ای تو گپا. ولی کسی که علم نداشته باشه به می گپا بگه شکیش میکنه. شکی شدیم شک پیدا شد. الذین یؤمنون بالغیب، کسایی که ایمان میارن به غیب. غیب هست، بسیار چیزا از غیب است ولی باید قبول کنیم. و یقیمون الصلاة، پابندی میکنن به نماز. اول عقیده است. دوم از بزرگترین عمل در اسلام بعد از عقیده چیست؟ نماز است. نماز. به این خاطر رسول الله میگه العهد الذی بیننا و بینهم الصلاة فمن ترکها فقد کفر. رواه مسلم. امام مسلم روایت کرده که پیامبر صلی الله علیه و آله گفت که پیمان در بین ما و کافران نماز است. کسی ترک کرد بدون شک کافر است. ترک نماز کفر است. نظر مذهب امام احمد بن حنبل میگه کسی نماز ترک کرد مرتد میشه، واجب القتل است، کشته شد. اگر توبه نکرد میکشته شد. امام شافعی صاحب میگه وقت میگه مرتد نشده ولی واجب القتل شده. امام ابو حنیفه صاحب میگه حبس ابد شود تا که زنده در بندی خانه، تا که نماز نخوانده. نماز با جماعت است، نخوانید نمیشه، باید در جماعت بیایید. جماعت مسجد است، در خانه میخوانی نماز نمیشه. حال مردم ها میگن که مسلمانی خدا نماز نیست. چطور نیست؟ اقیم الصلاة قدر نماز مهم است. یک کسی نماز بخوانند در پلوش دزدی و رشوت و اینا بخوره، از او کسی که بی نماز است رشوت نمیخوره، همین نماز خوان رشوت خور 100 درجه سر از او فضیلت داره. رشوت میخوره ولی نماز میخوانه، بسیار درجه داره. اون که رشوت نمیخوره، دزدی نمیکنه ولی نماز نمیخونه، او ایمان نداره. او قدر خطرناک. یکم تا چی میگه؟ ما غیبت کسی را نمیکنم، دزدی نمیکنم، رشوت نمیخورم، نمازم نمیخوانم. کدام ما بهتر است؟ او ایمان نداری نماز نمیخوانی، هیچ مسلمان نیستی. نماز عشق کرده باشی، نماز تا بخوان. خدا به دیوانگی نزن، نماز تا بخوان. نماز بسیار مهم است.
از پیش خود گپ نزن، پیش خود فیصله نکن. قرآن میگه اقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین، نماز برپا کنین مشرک نشین. ترک نماز شرک اشارتاً گفته. در جهنم که میره جهنمیا پرسانش میکنه ملائکه، قالو میگه ما سلککم فی سقر، چی چیز شما را در آتش آورد؟ اونا چی میگن؟ قالو لم نکن من المصلین. سورت مدثر سعی کنید. لم نکن، نبودیم در دنیا، من المصلین از جمله نمازگزار، نماز نمیخواندیم. اول جرمش همیست، در آتش رفت. بسیار ترک نماز خطرناک گناه است. خب پابندی اقامه نماز چی؟ فرائض، واجبات، خشوعش، ارکانش انجام میده. نگفت الله یفعلون الصلاة، انجام میده. اقامه نماز. عرب ها میگن قامت السوق، بازار که خوب گرم شوه میگه قامت السوق. پابندی میکنن به نماز، فرائض با وقتش میخوانن، وقت بشناس، فرائض انجام میشه بفهم. فرائض محرمات نماز چی چیزاست، چی چیزا ممنوع در نماز، و به طریقه پیامبر سلام. نماز وقتی قبول است به خاطر الله باشد، اخلاص، و به طریقه پیامبر سلام. رسول الله صلی حدیث بخاری میگه صلوا کما رأیتمونی اصلی، قسم نماز بخوانین که مرا ببینین. نماز باید از رسول الله صلی یاد بگیریم، از احادیث پیامبر سلام. و مما رزقناهم ينفقون، بعضی اموالی که ما برشان دادیم مصرف میکنن. من تبعیضی است. من بعضی، ما از اموال رزقنا اعطینا، الله میگه ما بر از اینا دادیم. همین مالی که ما شما داریم این را کی داده به ما؟ الله داده. الله میگه ما مال ما الله میته به ما. از همین مالی که دادیم بعضش مصرف میکنه. مصرف چیست؟ مفسرین میگه زکات میته، صدقات میته، بیوه و یتیم اینا را کمک میکنه و در راه الله مصرف میکنه، به خاطر ترقی اسلام مصرف میکنه. خانم ها برشان موتر چیز کردیم، خب گپ زدیم، گفته وعده و اینا شده، ولی بعضش مسیر خود معلوم کنه و پیسه هم بعضی مسیرات باید پیسه بتن. ما 1000 روپیه مصرف کن به خاطر قرآن. 1000 روپیه مایی نسه ما نمیشه، نسه 1000 روپیه قرآن یاد میگیریم. حتی ما و شما کسایی هست که پیسه خدا مصرف میکنه که دیگرها قرآن بخوانه، حالا تو به خاطر خودت مصرف کن. حتی ما میگیم شما این مسجد آباد کنین، واقعا ماشاءالله بعضش کرده. بعضی می خانم‌ها رو صدا کردیم کانگانای خدا انداخت. یقین که در یک جای ما گپ زدم، یک خانم آمد امی چوریای خدا آورد، بردم فروختمش این 8 سال پیش 46,000 روپیه شده بود. 46,000 طلا را آورد، گفت بسیار یک چیز ناچیز از قبول کن. من گفتم الله قبول کنه. واقعا پول در میرای الله مصرف کردیم، الله شاهد است. در راه الله ای تو خانم 46,000 میاره، میگه در راه دین مصرف کن. حالا ما میگیم مگه او قدر میارین خانه تان آباد، بسیار. اگر نمیارین اقلا امیدمیز جان خودتان مصرف کنین که میجا بین آرام موتر بیا پشت خانه تان شما را اینجا بیاره. انشاءالله که این خانم ها یک ذره حال جرأتمند میشن. بعضش میگه که بسیار سخت است، 100 روپیه خودم مصرف نمیکنه. گفتم نه میکنه، چرا نمیکنه؟ باز ببینی همی خانم ها چی میکنن، پیسا رو جمع کرده و طلا در اینجا چوری پرتو ای پرتو نمیده، خوش اصلا همی طلا در دستای ما باشه و در گوشای ما و در گردنای ما باشه. طلا خود اختلاف است دایی خود که زن طلا را در گردن پرته نپرته. شیخ البانی میگنه ممنوس. خب احادیث جمع کرده گیست، خصوصا برای شهرت که باشه خطرناک. کل علما میگه خطرناک. یگام خانما در روسیه که میرن طلا را تو چند منزله است، میگه 3 منزله انداخته، به دیگران نشان میده. گوشای خدا چادر خدا ایسو میمونه آویزان میکنه که ببینید، دیگه دستای خودم پر کرده نشان میده. این بسیار خطرناک، بسیار گناه کلان است، گناه کبیره. افتخار کردن و طلا نشان دادن و اینا. خب مال ما و شما کل ما مصرف کنیم، شما هم مصرف کنین در میجه مین از راه دور. الله برتان ثبات خانمان بکنم. چی ما بیشینیم که یک سرمایه دار بیا، خود ما چرا نکنیم؟ 1000 روپیه هزار جای بین موتر میاره تا خلاص دیگه. والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون.
سومین صفتشان چیست؟ والذین کسایی هستند که ایمان میارن به ما انزل الیک، به او کتابی که نازل شده به تو، ما انزل قرآن و سنت، و ما انزل من قبلک آنچه که نازل شده پیش از تو دیگه کتابا، و بالآخرت هم یوقنون، بر روز قیامت آخرت اینا یقین دارن، یقین کامل. یکی خو ایمان به غیب آورد، اینجا تفصیل میته. ایمان میاره به ما انزل الیک. اگر کسی بگه کل کتابا را قبول دارم قرآن ندارم، کافر است، ایمان نداره. اگر بگه قرآن قبول دارم دیگهش قبول ندارم، بازم کافر میشه. اگر بگه که غیر از محمد آخری پیامبر قبول ندارم دیگهش دارم، مؤمن نیست با کلش. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله. در بین هیچ رسول هیچ کتاب فرق نکن. کسایی که ایمان میارن، ایمان باور کامل دارن به ما انزل الیک، به او کتابی که به تو نازل شده پیامبر. الیکی فهمیده میشه که تو رسول هستی. تماما آنچه که نازل شده، یک کلمه قرآن انکار کنی ایمان تا دست میکنی. یک کلمه ما عام است، تماما آنچه که نازل شده. یکم تا خانما داریم میگه کل می آیتای قرآن قبول دارم، همی آیتی که میگه یک شوهر 4 زن بگیره همیشه قبول ندارم. ایمان نداری. ها چی میگن؟ یا خدا یا خانم. این دلایل منطقی میگی، یا خدا یا خانم. خیلی او تو باشه یا خدا یک جور لباس، تو هم یک جور، چرا 10 جور لباس در بکسایت پر کردی؟ نه یا خدا یک جور لباس، نه یک تو بود، تو چرا خیلی زیاد کردی؟ ها این گپای فلسفی است. ها الله 4 زن که میگه بگیرین به خیر خود خانم هست. حالا من اینم شوهر نه ازدواج کردم، یک خانم بسیار دوستش دارم اولاد نداره، چی کنم؟ مشکلم دمی خانم پیدا شد، تداوی هم کردم. حالا به خاطر که یک خانم همی خانم ما طلاق بتم دیگه را بگیرم، چی کار کنم؟ نه همی خانم هم باشه در پالیش یک تا دیگه. بسیار حکمت های دیگه هم هست، نمیگم. جنگ میشه در یک کشور 5 میلیون مرد میموره، حالا 5 میلیون زن اینجا اضافه بس شد، نه شوهرش مرد، چطور شوهر مینا؟ این بیچاره چی کنن؟ حالا همی 5 میلیون زن اگر بشینه خب بسیار سخت است. غریزه جنسی مثل غذاست. حتی امام مالک میگه غذا نان نخوری میموری، میگه ازدواج هم نشه انسان مثل مشکلات. اگر نمبره میگه نیم مرده نیم جان است، چندان زندگی نداره. واقعا میتونه. زنی هم که شوهر نداره و هم بسیار در تشویش است. اگر که نمیگه که نه من در قصیش نیستم، خدا نکنه، ای تو میگه از پیش خود، ولی الله دلش خبر است که چی گپ است. بسیار مشکلات داره. فهمیدین؟ اینا اگر بشینه خو مشکل، و اگر دست به فحشا دید و خطرناک. نه اسلام میگه امی یک شوهر یک زن داره، حفظ حقوق قدی 2 ماه بگیره، پس خیرش به خود میزنه شد. می تعدد ازدواج یک زن گرفت بازم 1-2 میلیون مونده، 2 تایی بگیرن 3 تا شوهر خلاص میشه. نشد 4 تا گرفتن خلاص کل شوهر داشت. نه و همی تو کسا هست که 2 زن 3 زن نان میته عدالت. این که عدالت نمیکنه، گپش بعضی ظالما عدالت نمیکنن، باز خانم میتونه طلاق خود بگیره. اینمی شوهردار ازدواج کو اگر عدالت نکرد طلاق گرفتن خواستانه با یک شوهر دیگه بگی. در حالی که 2 زن 2 خانم باشه بسیار فواید صحی دیگه هم داره، طبی داره. ولی یکم تا را ببینی مثلا یک خانم است وظیفه دار، 7 صبح میبره میره شو میاد، یا شو و حالا چطور میشه؟ و میگه تو نان بکو، میگه تو بکو. اگه میگه یک خانم دیگه باشه نانم تیار کرده چقدر خوب، از بیرون می نان تیار. دیگه هم فایده داره. یکم فایده طبی صحی است گفتن نمیتونم، بسیار فواید داره. پس هر حکم الله بر خیرتان است. الله حکیم است، علیم حکیم. در هر کار الله حکمت و فایده است. در هر کار الله حکمت و فایده است. با یکم تا میگه که خیلی خانم هم شوهر حقوقش پورا کردن نمیتونه، اسلام میگه طلاق بگی.
برو یک شوهری را بگی که حقوق تا پورا کنه. طلاق گرفتن در دوران صحابه کدام گپی نبود، حالی را بیخی اگه چیز جور کردن. میگه زن مرده را مچم زن بته، زن طلاق نتی، چه قسمی چه گپ است؟ طلاق که دادی کل فامیلای از او سوتا را گرفته میآید. طلاق دادی؟ حال چی گپ شده؟ طلاق خو الله میگه یا ایوه نبی اذا طلقتم النساء، خو جایز است طلاق دادن. شوهر هیچ وقت نمیخواه خانم خدا دست بده، مجبور میشه چی کنه؟ پس والذین یؤمنون بما انزل الیک، با کل آنچه که الله نازل، ایمان 100%. و آنچه که پیامبر صلی الله علیه و آله گفته. الله در سورة النساء چی میگه؟ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. قسم است بر ربت که ایمان ندارن تا اینکه فیصله کنن در آنچه که واقع شده در بین زینا. ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت، با در قلبش هیچ کدام خفگی پیدا نشه. و یسلموا تسلیما، کامل تسلیم شه تا که می تو نشدی ایمان نداری. خب یکم تا خانما میگن که اگر برای خانمت یک شوهر دیگه باشه چطور؟ کارتان میشه یا نه؟ توبه. والله اگر الله اجازه میداد که یک خانم 2 شوهر بگیره، ما والله قار نمیشدم، ایمان میره. چرا قار شوی؟ اگر الله اجازه بده، ولی الله اجازه نداده. الله میفهمه دمی خیر خانم یک شوهر است، الله اجازه نداده. حتی رسول الله صلی الله علیه و میگه که قل ان کان لله ولد فانا اول العابدین. شرک چقدر خطرناک است. اگر برای الله اولاد می بود، ما اولین کسی می بودم که عبادتش میکردم، ولی الله اولاد نداره. اگر الله می گفت که یک خانم 2 شوهر بگیره فرض است، ما حتمی قبول چرا نمیکنم؟ تو وقت قبول نکنم. ایمان امیره میگه. خب نگام دفعه دوم ایمان باید داخل شویم. خب این منافعی که ما یک شوهر و آرام باش، خوراکم زیاد باشه و این پا، به خاطر بعض منافع دنیا احکام الله را چی نکنین. خب منافع دنیا، خب در این کارهایی که الله یک حکم صادر کرده او بسیار فواید است، بسیار حکمت هاست. صحابه را که شما ببینین یک زنه پیدا نمیکنین، کلش 2-3 زن داشت، 2 3 4 از ابوبکر گرفته تا هم و دمی خیر بوده. و در او وقت اما مردم هم که بود دخترای خدا نه با کسایی میداد که زندار میداد. دختره میگه فی تجربه داره، صحیح تربیت میکنه، بسیار خوب است، فوایدش هم میفهمیدن. حالا غربی ها دسته که میگه که 2 زنه و ای تو رد کرده، والله ای غربی ها یک زنه نیستن، ای را بفهمین. همین غربی ها بیدینا کافرها یک زن رسمی دارن، 100 تا دیگه غیر رسمی، 10 تا دیگه غیر رسمی، به نام معشوقه و به نام این و آن دارن. به یک زن پابند نیستن، به یک زن والله پابند نیستن، وفادار نیستن. یک کسی گفت در کشورهای اروپایی اینجا بودم، اونجا یک زن است، یا امریکا بود، گفت یک زن گرفته بودم، یک زن دیگر هم خواستم ازدواج کنم، غیر رسمی ازدواج کردم، غیر رسمی. گفت وقتی که در خانه هم زن دومم رفتم، پلیس مرا تعقیب کرد، فکر کرد که ازدواج کرده، شک بود. گفت که می دروازه را باز کرد، گفت کی است اینجا آمدی در خانه ازی؟ گفت ما دیدم اگر بگویم خانمم است ازدواج کردیم بندیم میکنه. گفتم این معشوقه است. گفت آیم ساری. گفت بسیار. گفت معذرت میخوایم، من فکر کردم که زن تاست ازدواج کردی. گفت نه زنم نیست، معشوقه است. گفت برو خیر آزاد هستی. اینی عقل کافر است. خب اگر رابطه نامشروع برقرار میکنی هیچ، انوس خوش میشه. این میگه بسیار مدرن است و مترقی و روشن فکر و خوب روشن کفر است میگه. اما اگر یک خانم 2 خانم عروسی کردی باید بندیت میکنه. این کافره را ببین. شما دیدین رئیس جمهور روسیه خانمش گفت 10 سال است که شوهرم پیش من نزدیک نشده، 10 سال. گفت که 1 سال بعد مرا میبینه، دور می تو اشاره میتم، میگه میبینیم، باز گم میشه میره. 10 سال شده، 10 سال کسی نزدیک خانمش نبیه، او چی میکنه؟ عیاش است بیبند و بار. تا رابطه شکت خانما پیدا کن. یکی از کلانای امریکایی قماندانش در اینجا بود، جان آلن میگه. خب چرا برکنار شد؟ که چند دانه خانما رابطه نامشروع، 30,000 مسیجش پیدا کرد، زنا و فحشا میکرد. خب
گفتنی در زنا و فحشا مصروف است، این جنگ خراب میکنه، نمیتونه اداره کنه. رئیس جمهور ایتالیا، رئیس جمهورش صدر اعظمش که الان صدر اعظم داره که حتی 8 خانم گیرش کردن که رابطه نامشروع داشت، عمرش هم 70 ساله. زنش که خبر شد زوف کرد، بعد باوشش کردن، گفت چی میکنی؟ گفت برو خیر است، فرهنگه. رئیس جمهور امریکا همین شوهر کلینتن، هیلری کلینتن وزیر خارجه بود، خدا کاندیدام کرده بود، شوهرش بیل کلینتن می پیش از جورج بوش 2 دور ریاست جمهوری کرده، با همراه سکرترش تجاوز جنسی کرد که حتی رسوای جهانی شد. این که مخفی چی کارا میکنن خوب حساب نمیشه. دنیا سرش خبر شد، آخر چی کرد؟ یک عفو خواست، گفت ملت امریکا عفو میخوایم که کتی خانمشان تجاوز به زور زنا کرد. سنش هم 65 ساله، زن هم داره. یا که میگن یک خانم یک شوهر، دروغ از دروغ، بیدار شوین ببینید. ولی تو نیست که هر شوهر، یکم شوهرها ضرورت پیدا میکنن 2 دانه میگیرن، ضرورت ها مختلف. هیچ خانم باید مانع نشه، فقط عدالت شرطش است. قرآن میگه فان خفتم الله تعدلوا فواحد، ترسیدین عدالت نمیتونی، عدالت خلاص. بعضی مردا چی میگن؟ مردا میگن کلی گپ قبول داریم، یگام نشیا امی چرس دیگه نمیتونیم اعلا کنیم. چرسیا نه؟ او چرسی بدبخت نه. چرس میگه آرام نگو، بوتی فقیریست، قلندریست، مچم چیست، 1000 نام سرش میفهم. شراب نمیتونم میگه، سود نمیتونم، پیسیم در بانک است چوچه میکنه. یک استاد گفت خب، گفتم سود است سود، گفت والا میره نمیتونم. گفتم ایمان تا دست میتی، قبول داری سود حرامه یا نداری؟ گفت خب، گفت چوچه میکنه، گفتم بکشش از بانک، چوچهش نگیری که خطرناک. گفت که زیاد شده میره. گفت 5000 ماندیم زیاد میشه. چقدر؟ گفتم $5000 ماندیم زیاد شده میره. گفتم بکشش. بس کل اسلام باید قبول کنیم و کوشش کنیم که عمل کنیم. در قبولیت دیگه شک و شبهه نباشه، قبول دارم. در عمل تلاش کنیم که عمل کنیم. خب فاتقوا الله ما استطعتم. باش که عقیده جور شوه، خب ما عقیده خودم جور میکنیم، از کل گیره دیگه پا خفه نشین. خب ایمان همیست، قرآن هم میخوانیم باید. والذین، کسایی که ایمان میارن به ما انزل، ما کلمه جمع به تمام آنچه که به تو نازل شد. قرآن سنت هر دوش منزل است. و ما انزل من قبلک، با تمام کتابایی که پیش از تو نازل شده، تورات، انجیل، زبور، در دورانش اونا کتابای حق قبول داره. و بالآخرت هم یقینون، بر روز قیامت یقین دارن. قیامت آخرت قیامت است، یقین و باور دارن. قیامت چی؟ دوباره زنده شدن، حساب و کتاب. این که یقینت خوب محکم باشه، اما قدر عملت جور میشه. دنیا خوی چند وقت است، یک چند وقت است میره. اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون. اولئک اینمی کسا علی هدی، به هدایت هستند، من ربهم از جانب ربشان، و اولئک هم المفلحون، و اینا خاص اینا کامیاب هستند. پس متقین قرآن که بیان میشه، یک گروه متقی میشه که متقی شد. اولین صفتش چی بود؟ ایمان به غیب، ایمانیات. دوم پابندی به نماز، عبادات بدنی. سوم ينفقون، عبادات مالی، مال مصرف کن. چهارم صفتش والذین یؤمنون بما انزل الیک، به قرآن و به روز قیامت، به کتابای آسمانی روز قیامت. 5 صفت. نتیجهش چی شد؟ اولئک علی هدی. اینا اولئک نحویا میگن عرب ها، نگاه گرامر عربی، اشاره به سوی امو صفات میشه، به مو انسانایی که موصوف به می صفات باشه. اولئک اینمی متقیایی که دارای امی صفات هستند، علی هدی، به هدایت استوار هستند. من ربهم، این تو هدایتی که از جانب ربشان است. یکی هدایت های پیر و مرید و این گپاست، و هدایت ها رو سکن. هدایت که از جانب رب باشه، یعنی با استقامت و نور و روشنی و راه درست استوار است. و اولئک، و اینمی کسایی که دارای همی صفات هستند، هم خاص اینا المفلحون، فلاح و کامیابی و نجات از آتش برمیا منحصر است. جنت بین می مردم است.
که چی هستند؟ دارای امی صفات هستند. الله ما و شما را به این صفات ثبات بده. خب این صفات های بزرگ است. عبادات بدنی که گفتیم تمام، عبادات مالی گفتیم ایمانیات، کل دی داخل. عبادات یا توسط بدن میشه، مالی کلش است. ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. بدون شک کسای کافر هستند، کفر انکار کردن، زدن و اینادن، سواء برابر است، علیهم با بالای زینا، انذرتهم این که میترسانی اینها را، ام لم تنذرهم یا نمیترسانی، دعوتشان نمیتی ای پیامبر، لا یؤمنون ایمان نمیارن. ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم، مهر زدگی است الله به دلهایشان، و علی سمعهم به گوشه شنواییشان، و علی ابصارهم غشاوة و در چشمای زینا پرده است، حق نمیبینند. و لهم عذاب عظیم، از برای زینا عذاب بزرگ است همیشه و دائم. دومین گروه مردم بیان میکند. قرآن که بیان میکنی یک گروه متقیا میشه، صفاتش بیان. دوم گروه کافرای است علنی، هیچ قبول ندارم. میم قبول میکنی؟ نه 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 ندارم قبول. بازی کافرام دو نوع است. یکی کافرای است که ضدی و عنادی است. ضدی و عنادی کدام کافر میگه؟ همون کافری که حق شناخت، فهمید، قبول نکرد، این را ضدی و عنادی میگه. این تو کافرا هیچ قابل هدایت نیست. الله در قلب از اینا مهر زده، حق دو داخل نمیشه. گوششان حق شنیده نمیتونن که قبول کنن، چشمشان حق دیده نمیتونن. الله میگه ای تو کافرها را بشناسین. بعض کافرها هست هر قدر دعوتش بیتی هیچ ایمان نمیاره. هر قدر دلایل بگویی، فلسفی، منطقی، هیچ معجزات نشان بده قبول نداره. فرعون موسی علیه السلام چقدر معجزات نشان داد، قبول نکرد. چوب انداخت اژدها شد، قبول نکرد. ابراهیم علیه السلام دیدن آتش افتید، آتش نسوختاندش، ایمان آورد؟ نه. این تو کافر ضدی و عنادی سر از این مردم میگه تو جگرخون نشو. دعوت که میتی یک گروه مردمی تو کافرها باقی میمانن. این آیت میفهمین چی از سبب نزولش. رسول الله صلی الله علیه و بسیار حریص بود که کل ایمان بیاره. بعضی ایمان نمی آورد، غمگین میشد. الله خبرش میده که بعضی کافرها هست جگرخون نشو، دعوتش بده، حجت مبالش قایم میشه، دیگه پشتش نگرد. برو سر کسایی کار کو که استعداد پذیرش حق دارن. شما هم میتو بعضی را به می عقیده توحید و سنت دعوت میتین، نمی زیدیست، پشت از اون نگرد. دیگه کسایی است که اونا حق قبول میکنن، انابت در اونا است، طلب حق است، استعداد پذیرش حق است، توانایی شنیدن حق دارن، که تو اونا سرش کار کنیم. یکم تا چی میگه؟ من سر از این کار کردم نشد، بسیار جگرخون است. پشت از این کار کردی نشد، جگرخون نشد، ایلاش بته پشتش. این آیت پیامش همیست. بعضی ضدی و عنادی کافر هم داریم، بعضی مسلمان های ضدی و عنادی هم داریم. هر قدر برش بگویی چه امیری سفیدایی که از کار رفتیدن، نه؟ اون دیدی. ای مولوی صاحب که میگه تو امیری سفیده بگو، خمارم میگفت دیگه. مولوی صاحب متوکل. ما ذکر داریم، میگه این چه ساتیری داره که کلکای خود، نه. ذکر میگه ساتیری، چرا دعا نمیکنه؟ دعای بعد از فرض جمعی دست بالا کنه. این سفیداره که هر قدر بگویی مغز از یا کاپ راست، هیچ. یه از قصای سابقه را زیاد شنیده و نمود مغزش پر است. میگه قبول ندارم. بعضی کافرها هم میتوست. اگر نمی رئیس جمهورای دنیا می کافرها خوب حق آمد. تا حق برش بیان کنی قار میشه. نگو به من، نگو به من، نگو. برو یک جای دیگه بگو. ان الذين كفروا، بدون شک کسایی که کافر انکار، کفر به معنای پت کردن، پنهان کردن، اینا هم حق پنهان کردن، نعمتای الله را پنهان کردن، الله را شناختن ولی از فرمانش انکار کردن، از توحید، از قرآن انکار کردن. در قرآن آمده کفر به معنای پنهان کردن. لیغیظ الله بهم الکفار، کفار که میاد به معنای زراعت آمدگیست. زاری را دیقان کافر میاد به خاطر همین دانه را در زیر چی میکنه؟ پت میکنه. خب بعضی دیقان ها را در لغت کافر گفته میشه. معنای لغوی، معنای شرعیش چیست؟ که از قرآن انکار کنه، از قرآن انکار کنه، از پیامبر، از ارکان ایمان. سواء علیهم، سواء یعنی مستوی علیهم، برابر است با بالای از اینا. چی برابر است؟ انذرت،
انذرتهم، این که تو دعوت میتی اینها را، ام لم تنذر یا دعوت نمیتی، لا یؤمنون ایمان نمیارن. انذار چی را میگه؟ اعلام، خبر دادن با تخویف. دعوت میتی که میترسانی، میترسانیش که اگه عقیده را داری در آتش میری میابان برو، نمیترسانیش هیچ ایمان نمیاره. پس چی معنا؟ جگر خون نشو. بعضی کافر هم تو زیدی و اینادیست تسلی میته رسول الله صلی الله علیه و با ما و شما هم پیامش میست که شما بعضی کافرای زیدی و اینادیست پشت از اونا نگردین و ایمان نمیاره. چی گپ شده سری کافرها چرا ایمان نمیارن؟ ختم الله مهر زده علی قلوبهم بدلهای از اینا. ختم چی را میگه؟ که یک ظرف محکم میکنی با مرلاکش میکنی، نه که هیچ دیگه چیز دی داخل شده نمیتون. یک ورق است مکتوب، نه یک پاکت، دو خط انداختی تا پس سرش مهر که زدی کسی وازش نکنه، یعنی هیچ امکان نیست که چیزی دی داخل شود. اینی را میگه. قلب از اینا را الله تشبیه داده به ختم. ای تو مهر زده شده، قلب از اینا ظرف است که هیچ حق داخل نمیشه. کفر و شرک دو پر است، هر قدر کوشش کنی حق داخل کنی نمیشه. این مهر کی زده؟ الله زدگی است. چرا الله این مهر زدگی است؟ به خاطر که اینا کفر کسب کردن، الله برش مهر زد. سببش کی شده؟ خود انسان شده. اگر اینجا سوال پیدا میشه که الله مهر زده در گوش و چشمش، خیلی گناه زینا چیست؟ بسیاری میگه مهر زده الله، و الله که مهر زده در قلبش، خیلی گناه زینا چیست؟ گناهش چیست که اینا کفر چی کردن؟ کسب کردن. سعی کنین در اینجا یک عقیده بد داره معتزله میگه که ختم الله نسبت مهر به الله دادن صحیح نیست. چرا؟ میگه به خاطر که باز در اینجا اگر الله مهر بزنه اینا بیگناه میشن و نسبت ظلم به الله میشن. نه گپ نیست، الله مهر میزنه ولی سببش خود انسان است. یک قرآن یک آیت دیگه خود تفسیر میکنه، بسیار آیت های دیگه است. بعض جا الله اینمی قلب از اینا را که درکش بند میکنه ختم تعبیر کرده، بعض جا طبع میگه، بعض جا ران میگه. کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون، زنگ زده شده در قلبای از اینا به سبب چی کسب کردن؟ صورت مطففین. در دیگه جای الله میفرماید بل طبع الله علیها، بلکه الله مهر زده در قلبای از اینا به سبب چی؟ به کفرهم، به سبب کفرشان. اول اینا کفر انکار کسب کردن، دعوت داده شد قبول نکردن، کفر کردن بالاخره در نتیجه چی شد؟ که مهر زده شد. گناه از کیست؟ از کافر. باز الله جزای کفرشان چی شد؟ ختم شد. این جزای کفر است. جزای کفر طبعا مهر شد، حال هیچ حق سر از او تأثیر نمیکنه. ما حال براتان اینجا یک چند موضوع را بیان میکنم که چی است. سدی میگه طبع الله، قتاده میگه استحوذ علیهم شیطان سر از اینا غالب شده وقتی که اطاعتش کردن. فختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم غشاوة لا یبصرون، در قلبشان مهر زده شده، تعقل کرده نمیتونن، فکر نمیتونن. در گوششان زده شده، هیچ شنیده نمیتونن. در چشمایشان پرده است، دیده نمیتونن. به این درجه شده. مجاهد میگه ختم الله علی قلوبهم قال الطبع، همی مهر که میاید در قلب این بسیار خطرناک است، الله نجات بده. ثبتت الذنوب علی القلب، قلب ها گناه در قلب ثابت شده میره. فحفت به، می پوشاند من کل نواحیه، از هر طرف قلب می پوشاند. حتی تلتقى علیه، تا اینکه کل جایش می پوشاند. التقایش طبع میاد، ختم میاد، بعد از او هیچ حق داخل نمیشه. مثل که یک چیز فولادی شود، نه هیچ چیز آب داخل کنه میتونی، نه نمیشه. و بعضی جا مجاهد میگه الله تعبیر کرده بران، زنگ زده میشه. وقتی که زنگ زده شد هیچ. مجاهد چی میگه؟ میگه تو اعمش میگه مجاهد به ما نشان داد کانوا یرون ان القلب مثل هذه، میگه قلب مثل این کف است، یک تشبیه ده. فاذا اذنب العبد ذنبا، وقتی که انسان یک گناه را میکند، ذم منه، میگه می قلب جا یک گناه که کرد ایتو میشه. دیگه گناه که کرد قال بسبیل الخنصر، میگه دیگهش جمع، دیگه گناه کرد، دیگه این قلف میشه. بعد از او باز این را پوشانید. هر قدر برش بگویی باز بیفایده، هیچ.
مثل که اگم تا میگم ما عاشق شدم، نه بازی تو عاشق که میشم با بیخی اختیار از دست میته، شب و روز در ذهنشون همو است. حتی میگه که دیار دپاره در امثال جوڑاوم، به خاطر یار اگر این دو است در امثال جور میکنم، میرم عبادت میکنم. اگر در کلیساست میرم عبادت میکنم تا که امی مرا قبول کنه. این کافر میشه عاشق. حالی عشق چطور کسب کرد؟ قرآن میگه که قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. مؤمنین بگو نظر تا پایین کن. زنهای مؤمن هم بگو که نظر شهوت نکنن. مردم یک بار نظر کردی یا پایین کردی شهوت هم نبودی، دوم بار نظر کردی شیطان، سوم بار تیرای شیطان در قلبت میخوره. تیر میخوره قلبت پریشان. دیگه باز نظر باز گپ زدن و ارتباط قصه و نزدیک شو چکر و این گپ ها. باز میگه حوصله خو خلاص شد دیگه، نه باز دیگه کارهای ابتدایی را شروع میکنه. بعد از او باز چی میشه؟ عاشق میشه. حالا باز این بچه است اگه هست میگه غیر از این دختر دیگه هر کسی بگیرین قبول ندارم. اگه میگیری امین نمیگیری در دریا میپرتم، خدا در دار میزنم. دخترام میگه غیر از این امی تک کنم یک توتیم از فلانیست. این تو دختران هم شنیده یک توتیم از فلانیست. اگه بگو این خب فاسق است، بیدین است، هر چی که است، شب و روز باز ببین نه نماز نه دیگه در زیر ذهنم میای گاهی زنگ بسیاری رو ببینیم استا صبح زنگ میزن در فیسبوک های سو بزن روان کده رایست. این عکست بسیار خوبش است، این گپایت بسیار خوب، این تو رست، این تو نیم قصه کده رایست. والله که ابن قیم میگه عشق انسان کافر میکنه. حتی میگه که اگر هر امری میکنی من میکنم. بازو میگه اگر اینی آدم بکشی میکشم. میگه اگر تو بازو میگه خود ریشت بسیار مزاحم است، امیره کلش میکنه. شراب ما خوش دارم میخورم، میگم شراب. خب باز میگه والا تو بسیار قرآن و سنت میگه میره الابت هیلایش میتم ببین چیز کفر است. میگه باز میگه خیبیه که من تو کارم میکنم. میگه ابن قیم میگه عشق انسان به شرک میرسانه. واقعا نمیدونم اینا لمی که عاشق شد آل اختیار رفت، نه واقعا اختیار رفت. کس با کی کرد؟ خودش کرده. یک است پس میدوانی اول به اختیاره به اندازه بدم. یک دفعه که خوب زدی دیگه یک دفعه سر ورداشت. حالا هر قدر کش میکنی بالاخره در یک کوم اگر بیا متو دریات خیس میزنه در دریا. اول به اختیار خودت بود. امیر به این درجه کی رسان؟ خودش رسان، کسب خودش کرد. کفر هم این میگه که یک گناه کردی بالاخره بند میشه. در این باره حتی بسیار احادیث هم هست. کسایی که میگن الله این کار نمیکنه، مثلا زمخشری در جارالله زمخشری در تفسیرش کشاف است، معتزلی است. این میگه که نه هدف از ختم میگه است که مثل که میگه ما میگیم که این آدم کر است، یعنی در گوشش گپ کار نمیکنه. میگه الله مهر نزده ولی در گوشش گپ کار نمیکنه. باز ابن کثیر میگه کاش که جارالله این آیت میفهمید فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم. هر وقت که اینا کج شدن الله قلبایشان چی کرد؟ ازاغ الله. تا که خودت کج نشی الله کجت نمیکنه. و نقلب افئدتهم و ابصارهم. الله میگه قلب و چشمای از اینا را میگردانیم که ما لم یؤمنوا به اول مره، مثل که ایمان ناورده. و نذرهم فی طغیانهم یعمهون. در سرگردانیشان پریشان میگردن. اینجا ما یک حدیث صحیح در بخاری است. سعی کنین رسول الله چی میگه؟ تعرض الفتن علی القلوب. امی فتنه در قلب میاین. فتنه امی گناه کل حسیر مثل چی واره؟ امی چند حدیث گوش کنین میریم. مثل امی حسیر بوریا. خب عودن یک چوب بوریا را میاری، نه دیگه ش میاری دیگه از این بوریا جور میشه، نه میپوشانیش. فایو قلب اشربا نکتا. هر قلبی میگه که امی گناه را فتنه را نوشید، فتنه آمد تیرش کرد، نه بسیار فتنه است. باز مثالش نکتا فی نکته سودا. رسول الله میگه یک داغ سیاه در قلب زده میشه که نوشیدش. و ایو قلب انکرا. هر قلبی که فتنه آمد انکارش کرد، ردش کرد. نکتا فی نکته بیضا. یک داغ سفید در قلب زده میشه.
حتی تسیر علی قلبین علی عیبیس، تا اینکه میگم دو انسان دو قلب، یکی ابیض سفید مثل صفا، یک انسان که فتنه آمده ردش کردم تو صاف است. فلا تضر فتنه، هیچ فتنه برای ضرر نمیرسانه. ما شما میبینیم چقدر فتنه است، نه؟ هر فتنه را که ما رد میکنیم هیچ قلب می تو روشن است، دمی تو جای زندگی میکنی فتنه برات نمیاد. میگم مثل هیچ فتنه نمیاد ما دامت السماوات والارض، تا که آسمان و زمین. سبحان الله. فتنه گناه آمد ردش کو، قلبت می تو روشنی میده تا که زنده است آسمان و زمین تا مرگ. والآخر و اسود دیگه سیاه میشه، مربادن کلکوزی مچخیان، میگه مثل کوزه‌ای که دانش پوت شده، نه نیکی را میشناسه ولا ینکر منکرن. یک گناه میاد دیگه میاد تو سیاه میشه، مثل کوزه را بند کنی دیگه خلاص، دیگه هیچ حق دو تاثیر نمیکنه. ما به خاطر یگام تا آدم است که ما میگیم بوت برنجی واری ششتنه دیوال واری، هرچی میگه او قلب ازو نمی تو چیز زده شده است. در دیگه حدیث ابو هریره میگه قال رسول الله صلی الله علیه و حدیث است ان المؤمن اذا اذنب ذنبا، اینم گوش کنید، مؤمن وقتی که یک گناه را کند کانت نقطه سودا فی قلبی، یک داغ سیاه در قلبش زده میشه. فان تاب، اگر توبه کرد و نزع از گناه دور شد و استعتب خود ملامت کرد، سقله یا سقله، سیقل میشه، پاک میشه از این گناه. توبه کرد ملامت کرد خدا، سقل قلبو، سیقل میشه. و این زاده، اگر زیاد دیگه گناه کرد زادت، دیگه هم سیاه، دیگه حتی تعالو کل قلبش میپوشانه. فذلک الران، یونمو زنگ است الذی قال الله تعالی کلا بل ران علی قلوبهم، زنگ در دلشان زده شده. هر قدر که باز برش بگوی هیچ. ما همی تو آدم ها را زیاد دیدیم، میانم برشان گپ میزنم میتو میکنم، آخر با چی میگم؟ ولی مولوی صاحب گپای بسیار خوب است، ولی اینجا بسیار گپای دیگه است. چی گپ است؟ قربان شما مولویاش هم شما فقط یک جهت میبینید، سر گپای خود بسیار عاشق هستید. اینجا بسیار گپ است، این گپا رو ما نمیتونیم قبول کنیم. دان خدا یک فاجعه میکشه، من میفهمم که آدم چی شده، دیوال گشته کلا بل ران علی قلوبهم. بعض دیگه سر از آدم کار نکو. خب دیدی که دمی درجه هست پشتش نگرد، برو سر دیگه کس کار کن. پس اینجا الله ختم الله مهر زد، نه بس مهر چیز؟ جزای کفرشان، جزای شرکشان، جزای گناهشان. علی قلوبهم، به دلهایشان هیچ فکر کرده نمیتونه، و علی سمعهم، به گوشا هیچ نمیشنوه، اگر بشنوه میچ. حالا کافرها چقدر میشنون؟ هیچ. و علی ابصارهم، در چشمایشان پرده است، حق دیده نمیتونه. خو این حکم دنیویشان، چرا ایمان که ناوردن لا یؤمنون شد ختم الله، دعوت شد ایمان ناورد ختم الله. خو حکم دنیویشان چی بود؟ اسباب درکشان بنده آخرت، ولهم عذاب عظیم، عذاب بزرگ، عذاب دائمی برشان تعیین است. الله ما شما را از قسم کفر شرک نجات بده، بر ما شما ثبات بده که هر فتنه ها گناه دور شویم، اگر شد توبه بکنیم. و صلی الله علی نبی محمد و آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخضعون إلا أنفسهم وما يشعرون. آیت 8 سورة بقره. این سورت نامهای زیادی داشت و مدنی سورت بود. وقت نازل شده که مؤمنین حکومت داشتن، نظام داشتن، جامعه داشتن و رسول الله صلی الله علیه و سلم در رأس حکومت قرار داشت، رئیس دولت بود. پس این احکام بیان میکند. در آیات اولی خلاصی صورت قبلا براتون گفته بودیم،
تعریف کرد الله کتابه، ترغیب میکنه، تشویق میکنه که کتاب یاد بگیرین. ذالک الکتاب، قرآن کامل کتاب است، لا ریب فیه، هیچ شکی در این نیست که از جانب خالق انسان ها آمده، از جانب مخلوق نیست، کلام مخلوق نیست، کلام انسان نیست، کلام محمد صلی الله علیه وسلم نیست، بلکه کلام خالق انسان، خالق محمد است. هدی للمتقین، کامل هدایت است. پس متقیان را صفاتش بیان کرد، 5 صفت: یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون، یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک. 4 و بالآخرة هم یوقنون. 5 حکم دنیویش در دنیا چیستن؟ به هدایت استوار است. کسایی که این صفات داره، ایمان داره و عمل میکند، این را الله از گمراهی نجات میده و در آخرت کامیاب است. در دنیا هم الله نصرتشان میکنه، در آخرت هم، در دنیا و آخرت کامیابی نصیبشان است. در برابر قرآن بعضی کسای کافرای ضدی و عنادی است که دعوت بیتی یا نتی ایمان نمیاره. وقتی که ایمان نآورد، الله جزا داده اینا را که ختم الله، مهر زده در دلهایشان، قوی شنواییشان، بیناییشان پرده است. در دنیا این اسباب درکشان الله بند کرده. اسباب علم چی است؟ کلگی میفهم. اولین سبب بسیار عالی عقل است، نه؟ ختم الله علی قلوبهم، قلب قرآن است. عقل، قوی تعقل تعبیر به قلب کرده. کسی که عقل نداره، دیوانه باشه، چیزی را میفهمه؟ نه، هر قدر که بگویی. دوم سمع است، و علی سمعهم، گوش بسیار مهم، شنویدن. نه کسی چشمام نداشته باشه، گوش باشه، نه میفهمه، حق میشناسه، علم میفهمه، درک میکنه، علم یاد میگیره، مختلف علوم یاد میگیره. بسیار ما چی داشتیم تو علمایی که چشم نداشتن، گوش داشت، بسیار علمای کلام. پس ای که بند باشه، یعنی ای را از این استفاده نتانی، نه علم حاصل میشه، نه. و سوم چی است؟ چشم است. و علی ابصارهم غشاوه، در چشم هم پرده باشه. چشم انسان میتونه حق ببینه، علم حاصل کنه، درک کنه، مختلف علوم، مختلف هنرها را کسب کرده میتونه چشم. اینان الله میفرماید قوی تعقل از اینان بند شده، قوی شنواییشان بند است، بیناییشان حق دیده نمیتونن، شنیده نمیتونن، سرش فکر کرده نمیتونن. پس این جزای دنیایشان. در آخرت عذاب عظیم عذاب با صفت عظمت، عذاب دائمی را میگن، عذاب دائمی همیشگی بر اینا است. اینجا بعضیا اینطور میگن که سوال جواب دادیم ما که الله که مهر زده خی گناه از اینا چیست؟ ما جواب دادیم قرآن خودش جواب میده که بل طبع الله علیها بکفرهم، الله به سبب کفرشان مهر زد و این جزای کفره و مثالایش بیان کردیم. حدیث رسول الله صلی الله علیه و کسی که یک گناه را میکند در قلبش چی زده میشه؟ یک داغ سیاه. اگر توبه کرد، پشیمان شد، عمل خود اصلاح کرد، سعی قلب میشه، پس پاک میشه. اگر نه که نکرد، دیگه داغ سیاه بالاخره قلب پوشانیده میشه. بعد از این حق هیچ وقت سرش تاثیر نمیکنه. این عذاب الله است، این عذاب دنیاست. بعضی کافرها هیچ نمیشنوه، حتی بعضی مؤمنین هم همین تو گناه کرد باز که الله بل ران علی قلوبهم، الله میگه زنگ زده شده در قلب هایشان. چرا؟ ما کانوا یکسبون، به سبب اعمالی که کسب کرد. انسان گناه را کسب میکند، باز الله قلبش چی میکند؟ زنگ میزنه، مهرش میکند، تابش میکنه که هیچ باز حق تأثیر نمیکنه. پس پیامشی بود که هر گناهی که از ما و شما سر میزنه باید توبه بکنیم، پشیمان شیم. و من الناس، بعضی از انسان ها، من کسایی هستند یقولو که میگویند آمنا، ایمان آوردیم، بالله، به الله، و بالیوم الاخر، و بر روز قیامت، و ما هم بمؤمنین، در حالی که نیستن اینا مؤمنین قلبا ایمان ندارن، صرف به زبان میگن. خب در این آیت الله صفات سومین گروه مردم یاد میکنه. سومین گروه مردم چی بود؟ که کافرها بودن، ولی کافرهایی که ضررشان بسیار زیاد بود.
از این کافرای کاشکارا در میدان خود کافر میگه، از این که در اینا ضررش زیاد بود. اینا کافرای پنهانی بودن، قلبا کافر، در ظاهر مومن. در ظاهر میگفتن ما ایمان داریم، نماز هم میخواندن. ان المنافقین یخادعون الله و اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، نماز هم میخوان. یراؤون الناس ولا یذکرون الله الا قلیلا. حج میرفتن، در جهاد میرفت، در جهاد خودش کافره، جهاد هم میکرد، میرفت تا جای پس میامد، در جنگ یک گب میشد فرار میکرد، در گریز اول میبود، دمو جنگات آخر میبود، مقصد میرفت. چرا یه اعمال میکرد؟ تا که بر مردم نشان بده، تا که نشان بده که من ایمان دارم. در نماز میامد، در جماعت میامد، در جماعت نماز اعلان میکرد، قرآن میگه نماز میخوان. اما در غیاب پنهانی مسلمان ها را جامعهش اسلام از ضربه میزد، توطیه میکرد، گپای بد میزد، مسلمان ها را میخواست که در بینشان بجنگانه، قوتشان ختم کنه، از داخل کار میکرد. این طور کافر ضررش زیاد است. به می خاطر الله در قرآن اینا را منافق گفتن. منافق کسایی که چل فریب اینا میکنن، خد و فریب میگه، نفاق. الله در قرآن میگه جزای از اینها در آتش جهنم در پایین ترین طبقه. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. منافق در طبقه پایین ترین آتش است، هیچ کس نجاتش داده نمیده. چند قسم منافقین است در از نظر قرآن و اسلام؟ سوال جوابش است که 3 قسم منافق است. یکی منافقایی بودن که در قلبشان شک بود. در سورة انفال الله بیان کرده است. یک منافقایی بودن در قلبشان چی بود؟ شک بود. شک که شک میکردن. شکی معنا که نه این طرف تایید میکنه نه اورا، هر دوش میگه صحیح است. کافرم میگه تو خوب آدم هستی، ایران میگه، ولی اسلام قبول نداره. زیادتر مسلمان ها را رد میکنه. در سورة انفال الله یاد کرده است یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض غر هؤلاء دینهم ومن يتوکل الله فإن الله عزیز الحکیم. فإن الله هو العزیز الحکیم. این منافقا حتی در مکان بودن، اینا منافقین شکی بودن. ما شما را بد نمیگیم، اونا را کل شک ایمان نیست، این مؤمن نیست، همین کافره. دوم منافقایی هستند قلبا کافر، شک نداره، یقین داره که اسلام حق نیست، قرآن نیست، به ضد اسلام است، ولی تظاهر به اسلام میکنه، در جامعه زندگی در صف مسلمان ها، در صف نماز است، در صف حج، در صف جهاد، در صف دعوت، در کل شخص تو میگرده. خب میگرده در صف مسلمان هستم، میگم من مجاهد هستم، میگم ما وجیز، این تو گفت ما عالم هستم، این تو میگم، ولی قلبا کافره، به ضد اسلام کار میکنه، به ضد مؤمنین کار میکنه. توجه شدین؟ الله این منافقینه که قلبا کافره صفاتاشون اینجا بیان میکند، 10 صفات میگه. جزا مثال کافرها اینا بسیار خطرناک. هدف چیست؟ که تو کافرایی که در داخلتون زندگی میکنه، پیام از این قرآن چیست؟ کافرایی که داخل صفتان زندگی میکنه بشناسین، فریب نخورین، از چل و نیرنگ و توطیه و دسیسه هایشان. قرآن منافقین معرفی کرده. واقعا قرآن تو گپ میزنه که منافق گپ دیم میفهمیش. تعرفونهم فی لحن القول، دمی چالاکی که زبانشان میفهمی. قربان اسلام شام، قربان قرآن شام، قربانی کتاب ما چش میکنه، تیز میمانه. بسیار خوب تو از این گپاش فهمیده میشه که از قلب نمیبرایه، خب فقط به زبان است. نام خوشبون مسنده، چوبایی که سادش کنی، چوب باری برش بگوی هیچ میفایده، سرش گپ حقی تاثیر نمیکنه. این تو کافرها باید مؤمنین رای داخلی را
داخلی که در جامعه است، در تحت نظام است شناخته شود. هدفی است مسلمان باید خواب برده نباشه. نگوید که هر کسی که چی میگه یگام تو؟ هر کسی که الله اکبر گفت ما میگیم جل جلاله. هر کسی که الله اکبر گفت ما میگیم جل جلاله. هر کسی که اسلام گفت ما پشتش میدویم. نه، ما باید بشناسیم این واقعا اسلام میخواد نمیخواد. این چه قسم آدم است؟ الحمدلله منافقه که کتش بشینی گپ دیم. من خودم در می درجه هستم، کتش بشینم 10 دقیقه گپ دیم میفهمم که ایمانش در کجاست، در کدام درجه داره نداره. میفهم. حالا چند دانه سوالش کنم میفهم چه قسم آدم. و کسای منافقین وسط دنیا هست. منافقین وسط دنیا، به خاطر دنیا در اینجا 6 تا عالم مفتی هستن، منافق هستن، ایمان ندارن، مفتی